کتاب‌های گویای آوای بوف تقدیم می‌کند. کتاب ترس و لرز اثر غلامحسین ساعدی، نشر قطره، گوینده سپندار مهر. avayaboof.com قصه اول. آفتاب وسط روز بود که سالم احمد از خواب بیدار شد. هوا دم کرده بود و عوض خنکی اول صبح گرمای شدیدی از سوراخی سقف بادگیر به داخل اتاق میریخت. سالم احمد بلند شد و لنگوته‌اش را از کنار دیوار برداشت و دور سر پیچید و رفت توی تنشوری و سطل‌ها را برداشت و آمد روی ایوان. چند لحظه منتظر شد تا به روشنایی تند ظهر عادت کند و بعد سطل‌ها را زمین گذاشت و دوچرخه‌اش را که به درخت کنار تکیه داده بود آورد توی سایه. تناب پشت دوچرخه را باز کرد و سطل‌ها را به ترک دوچرخه بست و کفش‌های چوبیش را پوشید و در حالی که دوچرخه را با دست راه می‌برد از حاشیه ایوان به طرف بیرون راه افتاد و همینطور که میرفت نیمتنه و دوچرخه و پاهای خودش را در شیشه‌های تاریک اتاق‌های زمستانی تماشا می‌کرد. نزدیک در حیاط که رسید صدای سرفه ناآشنایی بلند شد. سالم احمد ایستاد و گوش خواباند. صدای سرفه تکرار شد و به دنبال آن صدای غریبه‌ای که انگار پاروی شکسته ماشوعه‌ای آب را شکافت. سالم احمد دور و برش را نگاه کرد. شاخه‌های کنار حرکت می‌کرد و به نظر می‌آمد که سایه تاریکی خود را لای برگ‌ها پنهان می‌کند. سالم احمد عقب رفت و به خودش مسلط شد و به طرف بیرون راه افتاد. از در که می‌خواست بیرون برود چشمش به دربچه رو به حیاط مضیف افتاد که نیمه باز بود. سالم ایستاد و گوش داد. خبری نبود. فکر کرد چه کسی دریچه مضیف را باز کرده. سالها بود که کسی وارد مضیف نشده بود. آهسته روی انگشتان پا نزدیک شد. داخل اتاق نیمه تاریک بود و تکه‌ای از آفتاب ظهر از شکاف در آستانه را روشن کرده بود. سالم زیر لب دعا خواند و با عجله از در حیاط بیرون رفت. گاو محمد حاجی مصطفی آمده بود و زباله می‌خورد و روی ساحل آمله‌ها کنار هم چیده شده بود و چند سایه دور و بر آنها می‌چرخید. لیغ‌های پهن شده زیر آفتاب تند ظهر به نظر می‌آمد که زنده هستند و حرکت می‌کنند. سالم احمد دوچرخه‌اش را به سکوی خانه بغلی تکیه داد و با وحشت دور و برش را نگاه کرد. در و پنجره‌های بیرونی مضیف باز بود و سالم مطمئن شد که حتما یکی وارد مضیف شده است. با قدم‌های بریده رفت طرف مضیف. سایه‌اش هم رفت طرف مضیف. بوی خوشی از اتاق شنیده می‌شد. سالم را از دریا صدا کردند. سالم برگشت و پشت سرش را که خالی بود نگاه کرد. جهاز کوچکی به اندازه قوطی کبریت روی افق بی حرکت ایستاده بود. سالم با احتیاط روی پنجه پا بلند شد و سرش را برد بالا و از کنار پنجره داخل مضیف را نگاه کرد. سیاه لاغر و قد بلندی کنار اجاق نشسته بود که کله بسیار کوچکی داشت و دشداشه بلندی تنش بود. پاهایش را که یکی چوبی بود دراز کرده بود جلوی اجاق و پای دیگرش را زیر تنه خود جمع کرده بود. آتش تندی توی اجاق روشن بود و سیاه قهوه جوش بزرگ مضیف را روی آتش گرفته بود. بوی تند قهوه تمام اتاق را پر کرده بود. سالم عقب رفت و بی آنکه به فکر دوچرخه باشد با عجله دوید طرف خانه‌های آنور میدان. صالح کمزاری توی تنشوری خوابیده بود که سالم احمد آمد تو. صالح لنگوته را از روی صورتش کنار زد و همانطور که کف تنشوری دراز کشیده بود چشمایش را باز کرد و گفت چه خبر سالم؟ سالم احمد گفت هی صالح بلند شو، زود باش، بلند شو. صالح کمزاری بلند شد و نشست و پرسید چی شده سالم؟ چرا اینجوری شدی؟ سالم کنار مدخل تنشوری نشست و حوله کهنه‌ای را که جای پرده به دیوار زده بودن توی مشت جمع کرد و گفت هی صالح، میرفتم برکه آب بیارم که گرفتارش شدم. صالح گفت گرفتارش شدی؟ کجا؟ چه جوری؟ و جا به جا شد. سالم گفت اول صدای سرفش رو شنیدم. دست و پام تخته شد و نتونستم تکون بخورم. فکر کردم که رو درخته، اما رو درخت نبود.
صالح گفت پس کجا بود؟ تو تنشوری بود؟ سالم گفت نه، تو تنشوری هم نبود. صالح گفت لابد سر چاه گرفتارش شدی. سالم گفت نه پدر آمرزیده، این موقع روز مگه دیوونم که سر چاه برم؟ صالح وحشت زده جایش رو عوض کرد و روبروی سالم احمد نشست و گفت یا محمد رسول الله، پس کجا بود؟ صالح احمد گفت تو موزیف نشسته بود. صالح نیمخیز شد و گفت تو موزیف؟ سالم گفت آره به خداوندی خدا، اگه دروغ بگم نشسته بود جلو اجاق و داشت قهوه درست میکرد. صالح گمزاری گفت خدا خودش رحم بکنه. صالح پرسید حالا چیکار کنم صالح؟ چیزی نمونده بدجون بشم و تن و بدنم تخته بشه. و شروع کرد به لرزیدن. صالح گفت قلیون میکشی برات بیارم؟ سالم پرسید برام خوبه؟ صالح گفت البته که خوبه، دود حالتو جا میاره، قلیون برای همه چی خوبه. سالم گفت بیار بکشم، شاید تنباکو بهترم بکنه. صالح گمزاری بلند شد و اتاق بیرون رفت و سالم احمد با ترس و لرز 4 گوشه تنشوری را نگاه کرد و دلفهای خالی و سوراخ پای دیوار را که سایه کوچک و تیره‌ای داخل آن می‌جنبید. عرق سردی بر پشت سالم نشست و با احتیاط خود را به بیرون تنشوری کشید. دیوار بادگیر اتاق ریخته بود و سفره‌ای از آفتاب روی خاک‌ها افتاده بود. دهانه گشاد شده بادگیر صدای دریا را جمع می‌کرد و توی اتاق می‌ریخت. صالح گمزاری آمد تو. قلیان را جلو سالم احمد گذاشت و گفت بکش سالم. و سالم گفت دلم پر هول شده، خدا کمکم بکنه. صالح گفت انشاءالله که کمکت میکنه. بعد هر دو ساکت شدند. سالم احمد قلیان را کشید و تمام کرد. هر دو نفر بلند شدند و آمدند. سالم گفت صالح میبینی؟ صالح پرسید چی رو میبینم؟ سالم گفت خونه منو، موزیف خونه رو میگم. صالح گفت نه من خوب نمیبینم. سالم گفت حالا چیکار کنیم؟ صالح گفت نمیدونم. سالم گفت من حالا زهره ترک میشم، نمیتونم طرف خونه برم. صالح گفت هیچ صلاح نیست بری خونه سالم احمد، بهتره بریم جماعت رو خبر کنیم. و از توی زباله ها رد شدند و رفتن طرف مسجد. صالح گفت تو بشین زمین و دیگه کارت نباشه. سالم نشست زمین و سرش را آویزان کرد. صالح رفت روی تابوت و با صدای بلند داد زد لا اله الا الله محمدن رسول الله. صدای صالح که بلند شد جماعت به خیالشان که کسی مرده دربچه ها را باز کردند و لنگوته به دست ریختند بیرون. مردها جمع شدند و آمدند دم خانه کت خدا و دور هم نشستند. کت خدا گفت این کار هیچ کدوم از ماها نیست، باید بفرستیم سراغ زاهد. محمد حاج مصطفی گفت خیال نمی کنم این موقع روز زاهد تو کپرش باشه. سالم احمد نالید یا ارحم الراحمین، خدا کنه که باشه. زکریا گفت هیچ هم معلوم نیست که نباشه، حالا یه نفر بره و خبرش بکنه. صالح گفت حالا کی بره؟ عبدالجواد گفت محمد احمدعلی بره خبرش بکنه. محمد احمدعلی گفت اگه خواب بود چه کارش کنم؟ زکریا گفت هیچی، صداش کن بگو بیاد اینجا. محمد احمدعلی بلند شد و وسط خانه ها گذشت و به پشت برکه ایوب پیچید و از خرابه های خانه مرحوم ناخدا بن علی گذشت و رسید جلو کپر زاهد. پرده کپر آویخته بود و هیچ صدایی به گوش نمی رسید. محمد احمدعلی جلو رفت و سرفه کرد. خبری نشد. محمد احمدعلی با صدای بلند گفت زاهد، یا زاهد. صدای زاهد از توی کپر بلند شد و گفت هی محمد احمدعلی بیا تو. محمد احمدعلی پرده کپر را کنار زد و رفت تو. زاهد نشسته بود روی حصیر، کیلیا و تنباکو درست می‌کرد. محمد احمدعلی گفت سلام علیکم زاهد. زاهد بیان که سرش را بلند کند گفت علیکم السلام محمد احمدعلی، بفرما. و محمد احمدعلی نشست و مقداری کیلیا برداشت و ریخت پشت لپش. زاهد هم همان کار را کرد و آب کیلیا را خورد. زاهد به محمد احمدعلی گفت چطوره؟ کیلیای خوبیه نه؟ محمد احمدعلی گفت خیلی تنده، خیلی هم خوبه. زاهد گفت یه گدای هندی بهم فروخت. محمد احمدعلی پرسید عوضش چی دادی؟ زاهد گفت یه چوب خیزرون. محمد احمدعلی گفت خوب معامله کردی زاهد. و مقداری کیلیا برداشت و گوشه لنگوته‌اش گره زد. زاهد گفت کیلیا نداشتم اما خیزرون خیلی دارم. محمد احمدعلی برگشت و دهل‌ها و بخوردان‌ها و خیزران‌های زاهد را نگاه کرد. زاهد گفت
دریا که میرم پاهم ورم میکنه. دریا با من بد شده. محمد احمدعلی گفت آره، دریا با همه دشمن شده. چرا اینجوری شده زاهد؟ زاهد گفت چه میدونم، دریاست دیگه، اسمش روشه. یه وقت خوبه، یه وقت بده، یه وقت دوسته، یه وقت دشمنه. و محمد احمدعلی دیگر چیزی نگفت و ساکت نشست به تماشای زاهد که با انگشتان سیاه و بلندش کیلیا را خرد میکرد. یک مرتبه صدای زکریا پشت کپر بلند شد. ای محمد احمدعلی، زاهدو پیداش نکردی؟ زاهد صدای زکریا را شناخت و گفت هی زکریا، بیا تو، کلیای خوبی گیرم اومده. زکریا سرش را کنار پرده آورد تو و گفت هی محمد احمدعلی، تو اومدی اینجا زاهدو خبر کنی یا کلیا بجویی؟ بعد رو کرد به زاهد و گفت هی زاهد، یه دقیقه بیا بیرون، جماعت منتظر تو هم. زاهد بلند شد و لنگوته‌اش را از روی دهل برداشت و با محمد احمدعلی آمدند بیرون. جماعت همه آمده کنار برکه ایوب منتظر ایستاده بودند. محمد حاجی مصطفی که عقب‌تر از دیگران ایستاده بود با صدای بلند گفت کجایی جنگلی؟ همه اینجا زیر آفتاب ایستادن و تو زورت میاد دقیقه بیای بیرون؟ زاهد خندید و گفت همه بفرمان تو، یه مش کیلیا هست و به همه میرسه. صالح کمزاری سالم احمد رو نشان داد و گفت حالا بیا یه دقیقه به درد این بدبخت برس. زاهد به تعجب پرسید چی شده؟ صالح گفت هیچی، یه ساعت پیش گرفتار شده. زاهد با خنده گفت مزاح که نمی کنی؟ صالح کمزاری گفت نه خیر، این موقع روز مگه وقت مزاحه؟ زاهد جلوتر آمد و ایستاد و به تماشای سالم احمد که روی خاک‌ها افتاده بود. همه ساکت شدند. زاهد خم شد و دستهای سالم احمد را به دست گرفت. صالح کمزاری و محمد حاجی مصطفی در دو طرف زاهد چون باطمه زدند. چیزی از دور می آشفت، انگار سالم را از دریا صدا می کردند. جماعت برگشتند و پشت مسجد دور هم جمع شدند. زاهد گفت عجله خوب نیست، باید منتظر بشیم و ببینیم که چی میشه. محمد حاجی مصطفی گفت تا کی منتظر بشیم؟ زکریا گفت حالا اختیار دست زاهده، هرچی اون گفت باید قبول کنیم. زاهد بالا سر سالم احمد نشست و گفت هی سالم احمد، حالا همه را خوب برام تعریف کن ببینم چه جوری بوده. سالم احمد گفت من نمیدونم چه جوری بوده زاهد، من فقط دیدمش. زاهد گفت چه جوری بود آخه؟ سالم گفت نپرس زاهد، اگه بخوام بگم تمام تنم تخته میشه. زاهد گفت حالا که اینطوره پس نگو. بعد رو به مردم کرد و ادامه داد حتما مضراتیه و ممکنه به همه ضرر بزنه. و سالم شروع به لرزیدن کرد. محمد احمدعلی که عقب‌تر از دیگران ایستاده بود گفت حالا چه کار میخوای بکنی زاهد؟ زاهد گفت حتما باید بیرونش کرد. کدخدا پرسید چه جوری باید بیرونش کرد؟ زکریا گفت این کار ماها نیست، کار خود زاهده. محمد احمدعلی با صدای لرزان گفت من میترسم. زاهد گفت اول باید هیچکی نترسه، غیر سالم احمد که گرفتار شده. بعدش یه کاری بکنین که دل و جرأت داشته باشین و الا همه بدجور میشیم و میافتیم. زکریا با صدای بلند داد زد هی محمد احمدعلی، میشنفی زاهد چی میگه؟ زاهد میگه هیچکی نترسه، هیچکی دست و پاشو گم نکنه. صالح کمزاری گفت حالا چی کار میکنی زاهد؟ میخوای دهل بکوبی؟ عبدالجواد گفت اگه میخواد دهل بکوبه من میرم و دهلاشو میارم. زاهد گفت این وقت روز که نمیشه کوبید. زکریا گفت پس چی کار کنیم؟ زاهد گفت تا شب همینجا میمونیم. صالح پرسید یعنی هیچ کار نمیکنی؟ زاهد گفت نه، تا شب هیچ کار نمیکنم، هر کی دلش میخواد بره. سالم احمد میمونه، منم میمونم و هر کی هم خواست میمونه. صالح گفت کی برگردیم؟ زاهد گفت شب که شد برگردیم. جماعت بلند شدند. سالم و زاهد و محمد احمدعلی همانجا ماندند. محمد احمدعلی گوشه لنگوته‌اش را باز کرد و کمی کیلیا بیرون آورد. زاهد سر انگشتی کیلیا برداشت و پشت لپش ریخت و به سالم احمد گفت کمی از این وردار، برات خوبه. سالم احمد گفت میترسم، بعد جوری میترسم. زاهد گفت اگه کیلیا بخوری حالت جا میاد. محمد احمدعلی گفت خیلی تنده، خیلی هم خوبه. زاهد اینا رو از یه گدای هندی خریده. سالم احمد سر انگشتی کیلیا برداشت و پشت لپش ریخت و با ترس و لرز آسمان را نگاه کرد که از آتش آفتاب شعله‌ور بود و هنوز خیلی مانده بود که شب بیاید. گاو محمد حاجی مصطفی آمد و میدان را دور زد و به داخل کوچه‌ای روبرو رفت.
یک مرتبه حال سالم احمد به هم خورد و بالا آورد. ترس تو دلش ریخته بود. زاهد بلند شد و سالم احمد را روی زمین دراز کرد و با کمک محمد احمدعلی تابوت را آورد و بغل دست سالم گذاشت تا روشنایی تند روز اذیتش نکند. شب که شد همه آمدن جلوی مسجد و نماز خواندن و دور سالم احمد جمع شدند و هیچ کس به دریا نرفت. زاهد گفت حالا باید بریم لب دریا دهل بکوبیم. شاید رم کنه و در بره. سالم نالید. من میترسم. من از صدای دهل میترسم. زاهد گفت چرا میترسی؟ طوری نشده. یکم هول کردی و دست و پات لرزیده. صالح گفت امشب دریا بد جوری شلوغه. خیال نمی کنم صدای دهل شنیده بشه. زاهد گفت یه کاریش میکنیم. حالا یکی بره و دهل و نقاره منو بیاره. زکریا گفت محمد احمدعلی پاشو برو. نقاره و دهل زاهدو بیار. محمد احمدعلی گفت تنهایی برم؟ و بلند شد. صالح گفت آره تنها برو. یه وقت نگیری تو کپر بخوابی. محمد احمدعلی گفت من میترسم. واهمه دارم. عبدالجواد گفت خیلی خوب منم باهات میام. این همه ناله نکن. محمد احمدعلی و عبدالجواد راه افتادن طرف برکه ایوب. محمد احمدعلی به عبدالجواد گفت خیال نمی کنم سالم احمد حالش خوب بشه. پشت تابوت که خوابیده بود چند دفعه بالا آورد. عبدالجواد گفت خدا کنه که این جنگلی بتونه کاری براش بکنه. محمد احمدعلی گفت انشالله که میکنه. عبدالجواد گفت تعویض هم براش بد نیست. محمد احمدعلی گفت خیال نمی کنم. زاهد گفت تعویض و دعا کاری نمی کنه. باید دهل کوبید. از پشت برکه ایوب رد شدند و رسیدند به تاریکی غلیظی که همچون گرهی هوا را تیره کرده بود. محمد احمدعلی و عبدالجواد تاریکی را دور زدند و رسیدند دم کپر زاهد. هوا آشفته بود و دریا بالا رفته جلوی افق را گرفته بود. عبدالجواد به محمدعلی گفت برو تو دهل‌ها رو بیار. محمد احمدعلی گفت چرا خودت نمیری تو؟ عبدالجواد گفت خوش ندارم این وقت شب برم تو کپر یه جنگلی. محمد احمدعلی گفت من فقط از سایه ها میترسم. عبدالجواد گفت حالا من این گوشه وایسادم و مواظبم. محمد احمدعلی پرده رو کنار زد و رفت تو. چند لحظه بعد صدای قررش دهلی بلند شد و محمد احمدعلی با دهل بزرگی بیرون آمد. عبدالجواد دهل را گرفت و محمد احمدعلی دوباره رفت توی کپر و با یک دهل و نقاره دیگر آمد بیرون. نقاره و دهل را گذاشت روی زمین و دوباره وارد کپر شد و با یک مشت چوب دهل آمد بیرون. محمد احمدعلی دهل را روی دوش انداخت و نقاره را زد زیر بغل و عبدالجواد با دهل بزرگ کنار به کنار هم راه افتادند. تاریکی را دور زدند و رسیدند دم برکه ایوب. صدای غریبی از توی برکه می آمد. انگار جسم ناپیدایی توی آبها در حال باد کردن بود. محمد احمدعلی و عبدالجواد به طرف آبادی سرازیر شدند. جلوی مسجد خلوت بود و کسی دیده نمیشد. محمد احمدعلی گفت کجا رفتن؟ نزدیک ساحل روشنایی کمسویی به چشم می‌خورد. عبدالجواد و محمد احمدعلی با عجله به طرف ساحل راه افتادند. جماعت دور قایق وارونه‌ای جمع شده بودند و زکریا فانوس به دست بالای قایق رفته بود. زاهد توی کاسه‌ای به سالم احمد آب میداد. عبدالجواد و محمد احمدعلی دهل‌ها را روی زمین گذاشتند و منتظر شدند. زاهد برگشت و تا آنها را دید گفت یالله یا محمد حالا باید تا صبح بکوبیم. همهمه دریا بیشتر شده بود. باد می آمد و دهل‌ها می نالیدند. آفتاب که زد مردها خسته شدند و دهل‌ها را کنار گذاشتند و نشستند روی زمین. دریا خاموش شده بود و داشت رنگ عوض می کرد که یک مرتبه سالم احمد نعره کشید و عقب رفت. مردها برگشتند و نگاه کردند. دولنگه در مضیف خانه سالم احمد باز بود و سیاه لاغری با 2 چوب زیر بغل جلوی مضیف ایستاده بود. لنگوته قرمزی به سر داشت و دشتاشه بلندش تا روی زمین می رسید. جماعت بلند شدند و با ترس و لرز عقب رفتند. سیاه بیان که تکان بخورد ایستاده بود و آنها را تماشا می کرد. زاهد با صدای بلند داد زد به حق دین و ایمان و خدا بیا از این آبادی راهتو بکش برو. همه ساکت شدند. سیاه همچنان بی حرکت ایستاده بود. زاهد یک قدم جلوتر رفت. دیگران هم یک قدم جلوتر رفتند. زاهد دوباره داد زد صدای منو میشنفی؟ سیاه چیزی نگفت. زاهد داد زد صدای منو میشنفی یا نمیشنفی؟ صالح گمزاری گفت شاید نمیفهمه تو چی میگی.
زاهد هوار کشید چرا اومدی اینجا؟ از کجا اومدی؟ صالح گفت صدای تو ضعیف زاهد، بذار زکریا حرف بزنه. زکریا چند قدم جلوتر رفت و با صدای بلند نعره کشید. چرا اومدی اینجا؟ از کجا اومدی؟ چی میخوای؟ سیاه چیزی نگفت. زکریا پرسید صدای منو میشنوی؟ آره؟ زاهد گفت بهش بگو ما که کاری به کار تو نداریم، بیا و راه تو بکش و برو. زکریا عصبانی داد زد بیا و برو. صالح گمزاری هم داد زد بیا برو دیگه، بیا برو. و جماعت داد زدن برو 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 دیگه، برو. سیاه به کمک چوب‌های زیر بغل چند قدمی جلو آمد. مردها عقب‌تر رفتن. زکریا داد زد یه چیزی بگو، بلد نیستی حرف بزنی؟ صدای ضعیفی شنیده شد و به نظر آمد که سیاه میخندد. محمد احمدعلی پرسید چی میگه؟ زکریا داد زد چی میگی؟ هر چی میخوای بگی بلندتر بگو. سیاه جلوتر آمد و ناله سالم احمد از پشت سر دیگران به گوش رسید. زکریا و جماعت یک قدم جلوتر رفتن و زکریا داد زد چی میخوای؟ سیاه گفت کمکم کنی. زاهد پرسید چی گفت؟ زکریا گفت میگه کمکم کنی. صالح آهسته زیر لب گفت کمکت کنی؟ خدا کمرتو بزنه. عبدالجواد از زاهد پرسید کمک چی میخواد؟ زاهد رو به جماعت کرد و گفت محلش نذارین، به حرفش گوش ندین، داره مکر و حیله میکنه. سیاه جلوتر آمد و مردها عقب‌تر رفتن. زکریا داد زد کجا میای؟ سیاه دستش را به التماس دراز کرد و نالید کمک، کمک. زکریا گفت کمک چی؟ محمد احمدعلی گفت یا رسول الله، همینجوری داره میاد جلو. زاهد که عقب میرفت گفت نمیشه فهمید، معلوم نیست چه کار میخواد بکنه، مواظب باشین، داره نقشه میچینه. زکریا گفت چی میخوای؟ اگه حرف حسابی داری بگو، اینجوری هم نیا جلو. سیاه گفت نون میخوام. زاهد گفت دروغ میگه، نون نمیخواد، میخواد جلوتر بیاد و گرفتارمون بکنه. زکریا داد زد دیگه چی میخوای؟ صالح گفت این حرفا چیه میپرسی؟ زکریا گفت میخوام بفهمم واسه چی اومده. زاهد گفت خب خوب میکنی، بپرس و ببین دیگه چی میخواد. زکریا داد زد غیر نون چیز دیگه نمیخوای؟ سیاه گفت نون میخوام، ماهی میخوام، ماهی هم میخوام. زکریا گفت دیگه چی میخوای؟ سیاه گفت خرمام میخوام، خرمام دوست دارم. محمد احمدعلی گفت چه پر رو. زاهد گفت خدا ذلیلش بکنه، من میدونم چی میخواد، اون خرما و نون نمیخواد، یه چیز دیگه میخواد. زکریا داد زد پنیر چی؟ پنیر نمیخوای؟ سیاه گفت پنیرم میخوام. زکریا گفت برنج چی؟ برنج دوست نداری؟ سیاه گفت دوست دارم، برنج خیلی دوست دارم. زاهد گفت خدا کمرتو بزنه، همش دروغه، من میدونم چی میخواد، اون برنج نمیخواد، یه چیز دیگه میخواد. محمد حاجی مصطفی گفت لا اله الا الله محمدن رسول الله. کدخدا رو به زاهد کرد و پرسید حالا چه کار بکنیم زاهد؟ زاهد گفت ازش بپرسین که چه کار میخواد بکنه، میخواد بره یا نمیخواد بره. سیاه آرام آرام به آنها نزدیک میشد. جماعت در حالی که هوای همدیگر را داشتن از سیاه فاصله میگرفتن. زکریا با صدای بلند نعره کشید چی کار میخوای بکنی؟ میخوای از اینجا بری یا نمیخوای بری؟ سیاه گفت نه، نمیخوام از اینجا برم. از دریا سالم را صدا کردند. زاهد پرسید چی گفت؟ محمد حاجی مصطفی گفت خیال رفتن نداره. بعد برگشتند و زاهد را نگاه کردند. زاهد گفت اگه نخواد بره وای به حال سالم، وای به حال همه. محمد احمدعلی پرسید یعنی همه رو گرفتار میکنه؟ زاهد گفت البته که میکنه. کدخدا پرسید نمیشه یه جوری بیرونش کرد؟ زاهد گفت همین کارم باید کرد. محمد حاجی مصطفی گفت بگیریم و بندازیمش تو دریا. زکریا گفت خیال نمیکنم بتونیم این کارو بکنیم. محمد احمدعلی گفت داره میاد جلو، یه فکر دیگه بکنیم. زکریا گفت اگه بکشیمش گناه داره؟ زاهد گفت اگه مضراتی باشه گناه نداره. محمد حاجی مصطفی گفت معلومه که مضراتیه. عبدالجواد گفت اگه مضراتی نبود که سالم بدجون نمیشد. زاهد گفت اون اگه هم اینجا کشته بشه یه جای دیگه ظاهر میشه. تا دنیا دنیاست، اینا دست بردار نیستن. زکریا گفت هی داره نزدیک میشه، نگاش کنی؟
سیاه جلوتر آمده بود. صورتش هیچ پستی و بلندی نداشت. انگار چیزی لب و دماغش را جویده و صاف کرده بود. زاهد خم شد و سنگی برداشت و با صدای بلند گفت به اذن الله و به اذن رسول و سنگ را انداخت طرف سیاه. سیاه وحشت کرد و عقب عقب رفت. زکریا به جماعت هی زد داره فرار میکنه، داره در میره، امانش ندین. سیاه داد زد گرسنمه. و جماعت خم شدند و سنگ برداشتند و انداختند طرف سیاه. سیاه ناله کرد من نون میخوام، خرما میخوام، پنیر میخوام. زاهد گفت نون نمیخواد، خرما و پنیر نمیخواد، من میدونم اون چی میخواد. سیاه دوباره ناله کرد گرسنمه. زاهد گفت امانش ندین. صالح سنگ بزرگی انداخت به طرف سیاه که به پای چوبیش خورد و سیاه روی زمین غلتید. زاهد داد زد به اذن الله امانش ندین. همه سنگ برداشتند و هجوم بردند طرف سیاه. 3 روز و 3 شب گذشته و حال صالح محمد بدتر شد. دور خانه ها می‌دوید و فریاد می‌کشید و ناله می‌کرد. چیزی نمی‌خورد و از سیاهی نخل‌ها وحشت داشت. زاهد به مردها گفته بود که کسی دریا نرود و کسی دریا نرفته بود. عامله ها همه روی خشکی بود. جماعت دهل زده، تعویض و دعا کرده بودند، فایده نکرده بود. همه چیز ناآرام بود و چیز بدی شبها دریا را از درون به هم میزد و همه را میترساند. شب سوم صالح محمد را تنها پیش کردند و آوردند دم در مسجد. زاهد گفت به خیالم بیچاره صالح محمد دیگه خوب نشه. محمد حاجی مصطفی گفت دیگه هیچ کارش نمیتونی بکنی زاهد؟ زاهد گفت دست من دیگه کاری ساخته نیست. خدا خودش باید شفا بده. سالم نعره کشید و تکان خورد. تناب‌ها دور دست و پایش پیچیدن. زاهد رو به جماعت کرد و گفت میگم بهتره ببریم پیشش. محمد احمدعلی گفت ببریم پیشش چه کارش بکنیم؟ عبدالجواد گفت هی زاهد اگه بخوای بلایی سر این بدبخت بیاری که من از همین حالا بگم که نیستم. زاهد گفت باید ببریمش اونجا و از خودش شفا بگیریم. صالح گفت بد فکری نیست، شاید شفاش بده. مردها بلند شدن و صالح محمد را کشان بردن طرف تل سنگ ها. جماعت هرچه نزدیک می شدن ناله صالح محمد بلندتر می شد. به تل سنگ ها که رسیدند زکریا طرف آزاد تناب را بست به لنگر یک جهاز کهنه و آن وقت همه از صالح محمد فاصله گرفتن. زاهد گفت حالا یکی بره براش خوراکی بیاره. چیز بدی در هوا بود و دریا داشت به رنگ تیره‌ای در می آمد. زکریا به محمد احمدعلی گفت برو خونه ما یه جعله آب و یه مش خرما بگیر و بیار. محمد احمدعلی با عجله دور شد و جماعت به طرف آبادی راه افتادند. چند قدمی دور نشده بودند که یک مرتبه صدای ناله سالم احمد برید. همه برگشتند و او را نگاه کردند. سالم روی سنگ‌ها نشسته بود و دریا را نگاه می‌کرد. محمد حاجی مصطفی گفت چطور شد؟ زاهد خوشحال گفت داره خوب میشه. به امید خدا حالش بهتر میشه. سالم بی حرکت رو به دریا نشسته بود. دریا می آشفت و صدای مهربانی از دور او را صدا می زد. کتاب‌های گویای آوای بوف تقدیم می کند. کتاب ترس و لرز اثر غلام حسین ساعدی، نشر قطره، گوینده سپندار مهر. avayaboof.com قصه دوم، بخش اول. زکریا و محمد احمدعلی تازه از دریا برگشته بودند و داشتند زورقه را به خشکی می‌کشیدند که پیکاب کهنه‌ای بی سر و صدا پیچید و پشت خرابه ها آمد بیرون. به شیب ساحل که رسید ترمز کرد. راننده که مرد ریشویی بود سرش را از پنجره آورد بیرون. اول دریا و بعد آن دوتا را نگاه کرد. 2 نفر دیگر بغل دستش نشسته بودند. هر دو مثل راننده خپله و چاق بودند و عینک به چشم داشتند. محمد احمدعلی آهسته گفت یا ارحم الراحمین، اینا دیگه کیان؟ زکریا گفت کارت نباشه، نگاهشون نکن، هر کی میخوام باشن. محمد احمدعلی گفت مال این طرفا نیستن، یه جور غریبن، واسه چی اومدن این طرفا؟
زکریا گفت حالا اومدن، دلشون خواسته اومدن، تو که نمیتونستی بگی نیان، میتونستی؟ محمد احمدعلی گفت همینجوری ایستادن و ما رو میپان. زکریا گفت بازم که از همه چی میترسی. اگه خیلی هول برات داشته بزن به دریا و در رو. محمد احمدعلی گفت میگم زکریا ممکنه عرب باشن؟ زکریا گفت عرب باشن؟ از کی تا حالا از عرب میترسی؟ محمد احمدعلی گفت نمیترسم زکریا، از عرب نمیترسم، همینجوری میگم. زکریا گفت همینجوری هم نگو محمد احمدعلی، تو وقتی ترس برات میداره خیلی پرت و پلا میگی. محمد احمدعلی در حالی که سینه زورقه را گرفته بود و زور میزد گفت خدا کنه که راهشونو بکشن برن، من حوصله‌شونو ندارم. پیکاپ بوق زد. زکریا و محمد احمدعلی دست از زورقه کشیدند و برگشتند طرف غریبه ها. مرد 40 ساله‌ای که کاسکت نظامی به سر داشت کله‌اش را از چادر عقب ماشین بیرون آورده بود و با حرکت دست آنها را صدا می‌زد. محمد احمدعلی گفت زکریا نریا. زکریا گفت چرا نرم؟ مگه من مثل تو هستم که از همه چی بترسم؟ محمد احمدعلی گفت من از همه چی نمیترسم، فقط از غریبه ها میترسم. زکریا گفت من از غریبه هام نمیترسم. لنگوترش رو پیچید دور سر و رفت طرف پیکاپ. مرد کلاه به سر که کله‌اش را از حاشیه چادر بیرون آورده بود و ریش زیادی داشت گفت سلام علیکم. زکریا گفت سلام علیکم و علیکم السلام، مرحبا. مرد کلاه به سر گفت این آبادی چقدر خونه داره؟ زکریا گفت خونه زیاد داره. مرد کلاه به سر گفت نخل چی؟ نخلستان هم داره؟ زکریا گفت آره البته که داره. مرد کلاه به سر گفت مردمش چه کار میکنن؟ زکریا گفت بیشترش دریا میرن و ماهی میکشن. مرد کلاه به سر گفت جای خوبیه ها؟ نه؟ زکریا گفت برای ما که خوبه، برای دیگران نمیدونم. مرد کلاه به سر خندید و گفت برای دیگرون هم خوبه. هر جا که آدمیزاد باشه برکت هست و حتما خوبه. و پاهایش را گذاشت این ور پیکاپ و پرید پایین. قد کوتاه، تنه پهن و چارگوش، کله گرد و دستهای بسیار بزرگ داشت و پاهایش قد پای یک بچه بود. کیف چرمی کهنه‌ای را با طناب به گردن آویخته بود و 2 قلم به جیب پیراهنش زده بود. زکریا نگاهش کرد و از اینکه مردی با آن سن و سال آنچنان کوتاه و خپل مانده تعجب کرد. مرد کاسکت به سر با دست به راننده اشاره کرد و 2 نفر بغل دستی سرهاشان را تکان دادند. راننده عینکش را جابجا کرد و پیکاپ را افتاد. زکریا جلو و تازه وارد پشت سر او رفتند طرف محمد احمدعلی که همانطور کنار زورقه مانده بود. کنار زورقه که رسیدند تازه وارد محمد احمدعلی گفت السلام علیکم. زکریا به محمد احمدعلی گفت زود باش راه بیفت بریم آبادی، مهمون اومده. تازه وارد نشست کنار سبد پر از ماهی محمد احمدعلی و کیفش را باز کرد و سیگاری درآورد. زکریا و محمد احمدعلی سینه و تفر زورقه را گرفتند و کشیدند طرف خشکی. تازه وارد سیگارش را روشن کرد و با محمد احمدعلی گفت از اون چیزا نداریم بذارین زیر سینه‌ش رو راحت بکشیم بیرون؟ محمد احمدعلی گفت چرا داریم، برای جهاز بزرگ داریم، به این یکی زورمون میرسه. زکریا لنگر زورقه را برداشت و انداخت روی شنها. طناب لنگر زورقه را تکان داد. محمد احمدعلی هیزم نیم سوخته‌ای را گذاشت زیر فرو رفتگی سینه زورقه و منتظر ایستاد. تازه وارد بلند شد و بعد هر 3 نفر راه افتادند طرف آبادی. تازه وارد پاهایش را گشاد برمی‌داشت و چند قدم جلوتر از زکریا و محمد احمدعلی راه می‌رفت. محمد احمدعلی آهسته از زکریا پرسید سراغ کی اومده؟ زکریا گفت نمیدونم، لابد سراغ یکی اومده. محمد احمدعلی گفت اومده چیکار؟ واسه چی اومده؟ زکریا گفت نمیدونم واسه چی اومده. محمد احمدعلی گفت نیومده سربازگیری؟ زکریا گفت نه، تفنگ نداره. محمد احمدعلی گفت شاید تو کیفش چیزی باشه. زکریا گفت مثلا چی؟ محمد احمدعلی گفت یه چیزی که بتونه بترسونه.
زکریا گفت باز داری خیالات میبافی؟ محمد احمدعلی گفت خیالات نمیبافم، کلاشو نمیبینی؟ زکریا خندید و سرش را تکان داد و گفت همیشه ژاندارم میاد سربازگیری، این که ژاندارم نیست، شاید اومده سجل بنویسه. محمد احمدعلی گفت نمیدونم، راستی زکریا اگه بخواد سجل بنویسه چیکار بکنی؟ زکریا گفت هیچ کار نمی‌کنی، بذار هر قد دلش خواست سجل بنویسه. محمد احمدعلی گفت من یکی نمیخوام، اگه بخواد به زور برای من سجل بنویسه فرار میکنم. زکریا گفت چرا فرار میکنی؟ محمد احمدعلی گفت نمیخوام اسممو تو دفتر بنویسم. تازه وارد برگشت و گفت شما خسته هستین یا عقب‌تر میان که گپ بزنین؟ زکریا گفت کار دریا آدمو خسته میکنه. محمد احمدعلی گفت چیزی به نماز مغرب نمونده، گپ میزدیم که بریم مسجد. از وسط دو ردیفخانه گذشتند و رسیدند دم سکوی مسجد. تازه وارد برگشت و از بلندی دریا را نگاه کرد و خندید. محمد احمدعلی هم برگشت دریا را نگاه کرد. زکریا آهسته زد به بازوی محمد احمدعلی و محمد احمدعلی ترسید و خودش را جمع جور کرد. مردها زیر سایبان منتظر غروب نشسته بودند و محمد حاجی مصطفی وضو گرفته با آستین‌های بالا زده نشسته بود روی تابوت تا موقع اذان برسد. جماعت تا آن 3 نفر را دیدن بلند شدند و منتظر ماندند. تازه وارد سلام کرد. محمد حاجی مصطفی گفت خوش اومدی، سلام علیکم، مرحبا. کدخدا گفت چه عجب از این طرفا و 1-2 قدم جلوتر آمد. تازه وارد گفت یه دفعه دلم هوای این آبادی رو کرد، میگن آب خوبی داره. آره؟ کدخدا گفت بخور و نمیری هست، 3 تا برکه و یه چاه داریم. تازه وارد گفت ملا چی؟ ملام داریم؟ محمد احمدعلی گفت ملا رو میخوایم چیکار؟ نه نامه میفرستیم، نه دعا و تعویض لازم داریم الحمدلله رب العالمین. تازه وارد گفت خوب شد که ملا نداریم، واسه اینکه من ملامو خط می‌نویسم. اگه کسی از شماها خواست نامه بفرسته یا دعا بگیره بیاد پیش من، یه مدت میخوام اینجا بمونم. کدخدا گفت ملا نداریم، ما زاهدو داریم که یه سیاس، آدم خوبیه، کارایی بلده بکنه، دوحل میزنه، دعا میخونه، اما نوشتن بلد نیست. تازه وارد گفت من کارای دیگم بلدم، باطل و سحر هم هستم، بهره هم دارم، یه کارایی هم میکنم، پولم دارم. محمد حاجی مصطفی گفت نه بیچاره زاهد اینجوری نیست، اون خیلی فقیره، توی کپر پشت برکه ایوب زندگی میکنه. کدخدا گفت حالا بفرما خستگی در کن. ملا کیفش رو در آورد و رفت بالاتر از همه روی حصیر نشست و گفت آفتاب اینجا کی غروب میکنه؟ زکریا برگشت و آسمان و دریا رو نگاه کرد. محمد احمدعلی به ملا گفت هر وقت دلش خواست میره، یه جور غریبیه. نماز که تمام شد پا شدند و رفتند خانه کدخدا. از خانه محمد حاجی مصطفی چراغ آوردند. اول ملا و بعد کدخدا و دیگران وارد شدند. ملا دور و برش را نگاه کرد و رفت بالای اتاق و نشست جلو پشتی‌ها و پاهایش را جمع کرد. پسر کدخدا آب آورد. ملا دستهایش را توی لگن شست و بعد کلاهش را برداشت و گذاشت روی متکا و کیفش را در آورد و گذاشت دم دستش. زکریا و محمد احمدعلی از اینکه مهمان در خانه کدخدا ماندنی شده بود خجالت می‌کشیدند. کدخدا رفت سفره آورد و جلو ملا پهن کرد. بعد خودش همراه دیگران از اتاق بیرون رفت. ملا سفره خالی را نگاه کرد. بعد بیرون را که سیاهی شب مثل پرده ضخیمی جلوی در آویزان بود. پسر کدخدا با سینی بزرگی از توی تاریکی پیدا شد. بوی پیاز تازه و ادویه توی اتاق پیچید. ملا جابجا شد و سینی را در هوا از دست پسر کدخدا گرفت و گذاشت روبروی خودش. پسر کدخدا بیرون رفت. جماعت توی تاریکی پشت سکوی خانه نشسته بودند. کدخدا پرسید آب براش بردی؟ پسر کدخدا گفت آبم بردم. کدخدا گفت خب برو دم در منتظر باش، شامش که تموم شد خبرمون کن که بریم تو یک گپی بزنیم. پسر کدخدا آمد و در آستانه در ایستاد. ملا تونتون مشغول خوردن بود، بی آنکه غذا را به جوت می‌بلعید و بعد از هر لقمه جرعه‌ای آب می‌خورد. غذا را تمام کرد و دستش را توی لگن شست. سرش را بلند کرد و پسر کدخدا را که در آستانه در ایستاده بود دید و خندید. پسر کدخدا گفت
چیز دیگه نمیخوای؟ ملا گفت نه، بیا جا بنداز، من میخوام بخوابم. پسر کدخدا گفت پدرم میخواد بیاد تو بشینه گپ بزنه. ملا گفت حالا دیر وقته، دیگه وقت گپ زدن گذشته. پسر کدخدا رفت تو و رخت خواب پهن کرد. ملا دراز کشید و خوابید. پسر کدخدا چراغ رو برداشت و آمد بیرون و رفت آنور سکو پیش جماعت. زکریا گفت چراغو چرا آوردی؟ پسر کدخدا گفت نمیخواد گپ بزنه، میخواست بخسبه که خسبید. صبح وقتی جماعت از نماز برگشتن ملا را ندیدن. کدخدا سرش را از سوراخ کنار در برد توی اتاق که ملا را صدا بزند. دید ملا نیست، اما رخت خوابش همانطور وسط اتاق پهن بود. کدخدا به پسرش گفت ملا رفته. پسرش داخل اتاق را نگاه کرد و گفت کجا رفته؟ کدخدا گفت من نمیدونم، شاید از ده رفته باشه. پسر کدخدا گفت از ده که نمیتونه بره کجا میتونه بره؟ کدخدا گفت حالا که نیستش. پسر کدخدا گفت لابد رفته بیرون که نماز بخونه. کدخدا گفت حالا که ما از مسجد میایم اونجا که نبود. پسر کدخدا گفت شاید رفته کنار دریا نماز بخونه. کدخدا برگشت و کنار دریا رو نگاه کرد. کنار دریا هیچ کس نبود. در انتهای افق چند جهاز کوچک مثل قوطی کبریت روی آب پخش و پلا بودند. کدخدا گفت اونجام نیستش. پسر کدخدا گفت هیچ جا نمیره، دلواپس نباش. اساس و خورجینش همینجاست. کدخدا گفت دلواپس چی باشم؟ اگم رفت که رفت. تو فکر اینم که چایی درست بکنیم یا نکنیم. پسر کدخدا گفت درست بکنیم بهتره. اگه اونم نخوره خودمون که میخوریم. کدخدا گفت مهمون چایی نرم میخوره، من چایی تند دوست دارم. پسر کدخدا گفت حالا یه امروز تو هم چایی نرم بخور. کدخدا یک دفعه گفت اونهاش داره میاد. سر و کله ملا از توی کوچه پیدا شد که با پاهای گشاد راه میرفت و دستهای بلند و بزرگش را تکان تکان میداد. نزدیک که شد گفت سلام علیکم کدخدا، حال و احوالت خوبه؟ کدخدا گفت علیکم السلام، سلامت باشی انشاءالله. حال و احوال شما چطوره؟ کجا رفته بودی؟ ملا گفت رفتم بیرون آبادی و نماز خوندم و بعد رفتم نخلستان و بعد کنار برکه ها و بعدم توی آبادی چرخی زدم و برگشتم. کدخدا گفت انشالله که خوب بوده. ملا گفت خیلی خوب بود، نخلاتون رو دیدم، ماشاءالله چقدر شکری و مسلی دارین. کدخدا گفت آره، غیر شکری و مسلی زامردون هم داریم. ملا گفت زامردون هم داریم؟ چه خوب، من ندیدم. غیر زامردون دیگه چی داری؟ پسر کدخدا گفت کبکاب خوب هم داریم. ملا گفت راستی کبکاب هم داریم؟ خیلی خوبه، من خیلی دوست دارم کبکاب بخورم. کدخدا گفت سلامت باشین انشاءالله. ملا پرسید غیر کبکاب و زامردون دیگه چی داریم؟ کدخدا گفت شکری هم داریم، مسلی هم داریم. پسر کدخدا گفت تو باغ محمد حاجی مصطفی 50 تایی هم قنطار هست. ملا گفت 50 تا قنطار؟ ماشاءالله 50 تا قنطار، چه خوب، ماشاءالله. کدخدا گفت آره ماشاءالله، هزار ماشاءالله، 50 تا قنطار تو باغ محمد حاجی مصطفی هست. ملا گفت تو باغ شما چی هست؟ خوبشو میگم ها. کدخدا گفت تو باغ ما شکری هست، مسلی هست، 4 تا کبکاب هست. ملا گفت زامردون چی؟ زامردون هم هست؟ پسر کدخدا گفت چرا، زامردون هم هست. ملا گفت ببینم تو این آبادی پنگ دراز پیدا نمیشه؟ میدونی چی رو میگم؟ کدخدا گفت ها باریکلا، پنگ دراز خیلی خوبه. پسر کدخدا گفت پنگ دراز پیدا میشه آنور برکه ایوب، یه باغ کوچکی هست که صاحب نداره، مثلا مال زاهده، همون سیاهه رو میگم که دوغل میکوبه ها. ملا گفت خب. پسر کدخدا گفت تو اون باغ من یه وقت چند تا پنگ دراز دیدم. زاهد شعورش نمیرسه، دیگران میچینن. ملا گفت خوب شد، حسابی شد. کدخدا گفت عزت شما زیاد، خدا طول عمر بده انشاءالله. ملا گفت میدونی کدخدا، من خیلی دوست دارم اینا رو بخورم. پسر کدخدا گفت چیها رو؟ ملا گفت همینا که گفتم، زامردون، کبکاب، دگل، شکری، مخصوصا شکری زرد رو خیلی دوست دارم. کدخدا گفت خوبه، بخور، همشو بخور. ملا گفت من هر وقت زامردون بخورم تمام درد کمر و درد دست و پام تموم میشه. کدخدا گفت ها شفاست دیگه.
ملا گفت کپکاپ سر حالم میاره، نه که نرمه، تا میخورم خوشم میاد و دلم وا میشه. کدخدا گفت اینو دیگه نمیدونستم. ملا گفت اگه کپکاپ رو بعد از تخم مرغ سرخ کرده بخوری خاصیتش خیلی بیشتره. خاصیت‌های جور و جور رو خیلی خوب داره. کدخدا گفت اینا رو نمیدونستم ملا، لابد این جوریه که تو فرمایش میکنی؟ ملا گفت آره پدر، این نعمت‌های خدا هر کدوم یه خاصیت داره. یکی درد کمر رو رفع میکنه، اون یکی سردرد رو علاج میکنه، سومی واسه آدم زندار مناسبه. مثلا اگه صبح شکری بخوری و عصر مسلی، حالت از همیشه خوشتره. کدخدا گفت اینش که معلومه، اگه آدم پیدا بکنه و بخوره حتما حالش از همیشه بهتره. اما ملا اینجا اونقدرام پیدا نمیشه که همیشه بخوری. اینجا فقط محمد حاجی مصطفی دستش به دهنش میرسه، ولی باغ اونم خیلی بزرگ نیست. اونم عائله‌منده، به سیاها و نداران میرسه، آدم با خداییه. ملا گفت ایناش درست، ولی من تو کتاب خوندم که این همه نخل که تو باغ‌ها هست هیچ کدوم بی حکمت نیست. نخل‌ها این آدما چطور جور با جورن؟ اونام همینطورن. خدا کار بی حکمت نمیکنه. کدخدا گفت باریکلا ملا، خیلی خوب میدونی. پسر کدخدا گفت برم چای بیارم؟ چای نرم دوست داری یا چای تند؟ ملا گفت فرق نداره. پسر کدخدا گفت پس چای تند بخوریم و رفت طرف خانه. کدخدا گفت بشین ملا، سر پا خسته میشی. کدخدا نشست، ملا هم نشست، اما ملا بعد از نشستن تنها یک وجب کوتاه‌تر شد. ملا گفت میدونی کدخدا، هر آبادی که زن خوب و خرمای خوب و آب خوب نداشته باشه باید ولش بکنی و بری. فکر می‌کنی من چند سال داشته باشم خوبه؟ من خیلی از تو بیشتر سن دارم. نگاه کن یه موی سفید تو تمام سرم نیست، اما تو یه موی سیاه نشونم بده ببینم. میدونی چرا؟ هیچ وقت به خودم بد نگذروندم. هر جا رفتم زن خوب پیدا کردم، خوبم خوردم. راستی کدخدا، اون در بزرگ کوچه اولی مال کیه؟ کدخدا گفت کدوم در؟ ملا گفت 2 شاخ بالاش زدن و گل میخای درشت هم داره. کدخدا گفت آها فهمیدم، خونه زکریاست. چطور مگه؟ ملا گفت من که از کنار برکه می اومدم یه زن همچی چاق و درشت داشت آب می آورد. من همچی بی خیال که می اومدم دیدم رفت اون خونه. راستی کدخدا، اون زن شوهر داره؟ کدخدا گفت ها، خواهر زکریاست و شوهرم نداره. یعنی داشت اما طلاقش داده رفته جزیره. ملا خندید و گفت فهمیدم که شوهر نداره، از راه رفتنش معلوم بود. میبینی کدخدا چه جای خوبی اومدم؟ یه ساعت دیگه برو خونه زکریا و بپرس ببین خواهرش میخواد شوهر بکنه یا نه. بعد بهش بگو یه بنده خدایی هست که ملاست، خط داره، پول هم داره و میخواد زن بستونه. اگه گفت بله، تو هم بگو مبارکه و قضیه رو ختم کن. کدخدا گفت میرم، باید صبر کرد که آفتاب بزنه و زکریا از دریا برگرده تا بهش بگم. ملا گفت به نظرتون میگه بله؟ کدخدا گفت حتما میگه، چاره نداره. ملا گفت باریکلا کدخدا، به تو میگن آدم با فهم و شعور. من تا حالا خیلی زن گرفتم، دیگه میدونم خوبش کدوم و بدش کدوم بهم میسازه و کدوم نمیسازه. بعضی زنها آدمو خوشحال میکنن، بعضیام نه. بعضیا آدمو از کنفی در میارن و بعضیا کنف میکنن. اما تو کتاب خوندم که زن جماعت همشون خوبن. همه دردای یه مرد عزبو چاره میکنن. حال خراب آدمو فقط یه زن میتونه خوب بکنه. بله، کارای خدا بی حکمت نیست. کدخدا گفت مرحبا ملا، اما عیب کارا اینجاست که زن ستوندن پول میخواد و الا منفعتش رو همه میدونن. ملا گفت مرحبا کدخدا، اما من همیشه پول دارم. حالا برو این یکی رو هم واسم بگیر. پسر کدخدا با آفتابه پر آب پیدا شد. ملا چون باطمه زد و مشتهایش را پر آب کرد و زد به صورت. با مشت دوم دهنش را پر کرد. دندانها و لثه‌هایش را شست و آب را که ریخت بیرون دهنش را باز نگه داشت. چند ثانیه بعد یک مشت مگس ریز از ته حلق ملا پریدند بیرون. کدخدا رفت خانه زکریا و برگشت. ملا که نشسته بود جلو پنجره و پاهای کوتاهش را زیر تنه سنگینش جمع کرده بود پرسید چطور شد؟ کدخدا گفت زکریا هنوز نیومده، رفته دریا، ماهی کشی، هنوز برنگشته. ملا گفت کی برمیگرده؟ کدخدا دریا رو نگاه کرد و گفت با محمد احمدعلی رفته، گمونم حالا دیگه برگردم.
ملا گفت بریم کنار دریا پیداشون کنیم. کدخدا و ملا راه افتادن و رفتن کنار دریا و نشستن روی قایق و منتظر شدن. ماهیگیرها روی دریا پخش و پلا بودن و قایق‌ها همه ایستاده روی آب بی حرکت، عین لاشه‌هایی که توی یخ مانده باشن. ملا گفت فکر می‌کنی کی برسن؟ کدخدا گفت هر وقت بخوام میرسن. زکریا همیشه زودتر از دیگرون میرسه. ملا گفت این دوتا نیستن که دارن میان بیرون؟ کدخدا دستش را گرفت جلوی چشم و گفت آره خودشون هستن. و با صدای بلند داد زد زکریا، آی زکریا. صدای محمد احمدعلی آمد که جواب داد های های. کدخدا دوباره داد زد زکریا زکریا. محمد احمدعلی و زکریا آمدن طرف آنها و سلام کردند. کدخدا و ملا جواب دادند. کدخدا گفت دریا چطوره؟ خوبه انشالله؟ زکریا گفت خوبه، خدا برکتش بده. اگه یه روز خوب نیست روز دیگه مهربونه کدخدا. کدخدا گفت خدا را شکر. حالا بشین زکریا، من و ملا واسه مطلبی اومدیم اینجا. ملا خواهر تو رو میخواد، میگه پول داره، یه چیزی هم به تو میده و خواهرتو میگیره. یعنی یه نونخور از سرت باز میکنه. چی میگی؟ خواهرتو میدی به ملا یا نمیدی؟ زکریا نشست و پاهای کوتاه و دستهای بلند ملا را نگاه کرد و گفت بیادبی میشه کدخدا. من عیالم سنگینه و چیزی به فراغتش نمونده. خواهرم میره سر برکه و آب میاره. اگه شوهرش بدن که کسی نیست برامون آب بیاره. کدخدا به ملا گفت راست میگه ملا، اگه خواهرشو به تو بده دیگه کسی نیست که براشون آب بیاره. ملا گفت این مشکل بزرگی نیست، بهش میگم هر روز دوبارم بره برای شما آب بیاره. زکریا گفت یه چیز دیگه، شوهر آخر خواهرم که حالا رفته جزیره گفته آخر تابستون که برگشت میاد و دوباره میگیرتش. حالا وعدهشو به اون دادم، چیکار کنم؟ ملا سیگاری روشن کرد و گفت تو تا آخر تابستون، یه عمر مونده تا آخر تابستون. تا زگی اومد بهش میگی مرد خوبی پیدا شد و بهش دادم، کاری نداره. حالا تو شوهر نقدی رو رد میکنی؟ زکریا گفت اما یه چیز دیگه، اولا که تو خونه نداری. ملا گفت تو چیکار داری؟ یه خونه دست و پا میکنم، یکی از همین خونه های خالی رو میگیرم و درست میکنم، یا یکی دیگه میسازم، یا اگه نشد حالا که هوا رو به گرمی میره یه کپر میزنم تا هوا خوب بشه. زکریا گفت بعدش هم این که خواهر من، نه که من تعریفشو بکنم، همه میدونن بهترین زن اینجاست. میدونی که مخارج یه همچو زنی خیلی هم سنگین میشه. تو میتونی از عهده‌اش بر بیای؟ ملا گفت مخارجشو خودم میکنم، تو که نمیکنی. سنگینم باشه میکنم، سبکم باشه میکنم. بازم حرفی داری؟ زکریا فکر کرد و بعد سر تا پای ملا رو نگاه کرد و گفت والا نمیدونم. ملا گفت چیه دودلی؟ اگه نمیخوای بدی بگو که نمیدم، نترس. زکریا گفت آخه راستش رو بخوای من هنوز نمیدونم تو کی هستی. ملا گفت من معلوم که کی هستم، خط دارم و ملا هستم، پولم دارم. زکریا گفت ایناش درست، تو خط داری و کاغذ مینویسی و بالاخره یکی هستی، اینو میدونم، اما. ملا گفت اما نداره، من یه مرد مسلمونم، در این که شک نداری. همه جا میرم و انصافم دارم. من که نمیخوام یه نونخور درست کنم و خودمو به دردسر بندازم. من به شریعت رسول خدا علیهم السلام معتقدم و میخوام زن بستونم. کدخدا و محمد احمدعلی صلوات فرستادن. ملا گفت حالا برای من یکی که فرق نمیکنه، من یه زن لازم دارم. حالا خواهر تو یا خواهر کدخدا یا خواهر یکی دیگه، هیچ فرق نداره. فرقش در اینه که میگن خواهر تو بهتره. حساب تو بکن، اگه دیدی صرف میکنه که یه نونخور از سر وا کنی، بسم الله. کدخدا گفت بعد حرفی نمیزنه زکریا، یه نونخور از سرت باز میشه. زکریا مردد برگشت محمد احمدعلی را نگاه کرد. محمد احمدعلی گفت لابد کدخدا هم بد نمیگه، شریعت رسول علیهم السلام همینه و کارش هم نمیشه کرد. زکریا فکر کرد و گفت مبارکه. ظهر بیا خونه من، یه تیکه ماهی و یه مش خرما پیدا میشه که با هم بخوریم. محمد احمدعلی به ملا گفت بیا ملا، منم میرم خونه زکریا. زکریا خودش گفته بود که اگه دریا خوب بود یه روز بیا سر سفره منم میرم سر سفرهش. ماهی الحمدلله خوب شده، خدا بده برکت. دیروز و امروز دریا خیلی مهربون شده. مردها برگشتن و با مهربانی دریای صاف و آرام را تماشا کردند.
کتاب‌های گویای آوای بوف تقدیم می‌کند. کتاب ترس و لرز اثر غلام حسین ساعدی، نشر قطره، گوینده سپندار مهر. avayabooth.com قصه دوم، بخش دوم. نهار که خوردن خواهر زکریا آمد تو و رفت و در گوشه تاریکی نشست. پیش از نهار سیغه خوانده بودند و محمد احمدعلی بعد از خوردن ماهی و خرما رفته بود و ملا نشسته بود بالای اتاق و پاهای کوتاهش را جمع کرده بود زیر تنه بزرگش و چنان به نظر می آمد که اگر بلند شود قدش از زکریا بلندتر خواهد بود. کاسکتش را برداشته و کیفش را درآورده گذاشته بود دم دستش. خواهر زکریا رو به دیوار نشسته بود و هیچ جا را نگاه نمی کرد. ملا دست به شکم کشید و گفت: من توی کتاب خوندم که هیچ چیز به اندازه غذا برای حیات لازم و واجب نیست. زکریا گفت: اگه توی کتاب نوشته باشن که حتما لازم و واجبه. ملا گفت: آره، توی کتاب نوشته که هر کس خوب بخوره حالش خوب میشه. سردرد و پادرد نمیگیره. باد تنش راحت میشه. زکریا گفت: لابد همین جوراست که تو میگی. ملا گفت: آره، غذای امروز ظهر خیلی با مزاج من جور در اومد. حالا میبینم حالم خیلی خوبه و خیلی هم خوشه. سنگین نیستم، خیلی هم سبکم. زکریا گفت: خدا رو شکر. ملا گفت: منتها من یه عادت دیگه هم دارم. هیچ وقت بعد از غذای خوب، اصلا بعد از هر چیز خوب نمیخوابم. غذای بد بخورم میخوابم. این کار چند فایده داره. اولا که طعم و هر چیز دیگه غذا یاد آدم میره. دوم که شکم بهتر کارشو میسازه و زود هضم و حل میکنه. سوم که خواب زهر غذای بد رو میگیره. اما غذای خوب که بخورم نمیخوابم. اولا که طعم غذا یادم نره. دوم که زود حل و هضم نشه. سوم که غذای خوب زهر نداره که خواب لازم داشته باشه. غذای خوب یا هر چیز خوب به آدم قوت میده. قوت که گرفتی بلند میشی و راه میافتی. میفهمی یعنی چی؟ یعنی سر حال میای. همه اینا رو توی کتاب نوشته. زکریا گفت: من که نمیدونم. من غیر از کار دریا هیچ چیز نمیدونم. زاهد چیزایی میدونه ولی اینا رو نمیدونه. ملا گفت: نه، کتاب لازمه. بدون کتاب هیچ چیز فایده نداره. زکریا گفت: درسته، برای تو کتاب لازمه. برای منم زورقه و تور و میداف و ماهی. ملا گفت: آره زکریا، برای هر کس یه چیز لازمه. خیلی حرف حسابی زدی. زکریا گفت: معلومه. مثلا اگه خونه نباشه آدم چه کار میکنه؟ تو بیابون میخوابه یا روی دریا؟ ملا گفت: راست گفتی. ببینم زکریا، حالا از این خونه خالی ها میتونیم یکی رو صاحب بشیم؟ زکریا گفت: چرا نمیشه؟ تو هر کدومو بخوای میتونی. اما همشون خرابن. ملا گفت: قصه نخور، پول میدم و درست میکنم. زکریا گفت: کی؟ ملا گفت: همین امروز عصر. حسیر و گپه و چیز دیگه هم لازمه که پیدا میکنم. زکریا گفت: از کجا میخوای پیدا کنی؟ ملا پرسید: مگه نمیفروشن؟ زکریا گفت: اینجا که بازار نداره. ملا گفت: باشه، غروبی تو مسجد میگم هر کی گپه بخواد بفروشه، تشک و حسیر و ظرف بخواد بفروشه، من خریدارم. زکریا گفت: خیر باشه. ملا گفت: آره زکریا، شریعت رسول میگه زن که ستوندی باهاش فکر راحتیش هم بکنی. هرچی باشه زن هم مسلمونه و بنده خداست. خواهر زکریا برگشت. اول برادرش و بعد ملا را نگاه کرد. ملا سرش را انداخت پایین و نخواست در حضور زکریا خواهرش را تماشا بکند. غروب که شد ملا و زکریا با هم رفتن مسجد. خانه را درست کرده بودند. ملا مزد زکریا و محمد احمدعلی را که در تعمیر خانه کمکش کرده بودند همانجا داده بود. صدای صالح که روی بلندی کنار تابوت اذان میگفت از همه جا شنیده میشد. ملا کاسکتش را به دست داشت و کیف بزرگش همانطور حمایل بود و با پاهای کوتکش قدم‌های بلند برمی‌داشت. توی مسجد چراغ نبود. روشنایی گردی از سوراخ وسط سقف به وسط مسجد افتاده بود که محمد حاجی مصطفی و عبدالجواد زیر آن نشسته بودند. مهتاب کمرنگی از سوراخ وسط محراب پیدا بود و همه آنها که به نماز ایستاده بودند چشم به آن داشتند. نماز که تمام شد، ملا رفت توی محراب و جلوی روشنایی ایستاد. صالح گفت:
ببینین چی میگه. ملا گفت جماعت، من 2 تا گپه، چند تا بادیه، یه جفت جعله، یه دونه چراغ، چند تا حسیر، 2 تا تشک و چند تا پتو لازم دارم. پول میدم و میخرم. هر کی داشته باشه و بخواد بفروشه من خریدارم. زاهد گفت این غریبه کیه که اینا رو میخواد؟ کدخدا گفت ملاست. خواهر زکریا رو ستونده و میخواد خونه رو براه کنه. هر کی هر چی داره بفروشه ملا. صالح گفت همه چی رو که نمیشه فروخت کدخدا، خودمون چی کار کنیم؟ کدخدا گفت هر چی که لازم نباشه ملتفتین، هر چی که اضافه باشه و کسی نخوادش. عبدالجواد گفت آها، هر چی که لازم نباشه. من 2 تا شمشیر دارم و میخوام بفروشم. ملا گفت من شمشیر نمیخوام، شمشیر لازم ندارم. عبدالجواد گفت نمیخوای به دیوار اتاقت بزنی؟ کدخدا گفت ملا شمشیر نمیخواد عبدالجواد، میدونی یه چیزی میخواد که باهاش زندگی کنه. عبدالجواد گفت من که نگفتم حتما بخره، گفتم همینها رو دارم، اگه خواست بهش میدم، اگه هم نخواست که خودم نگرش میدارم. کدخدا گفت خدا عمرت بده عبدالجواد. عبدالجواد گفت عزتت زیاد. محمد احمد علی گفت کدخدا من چیزی ندارم بفروشم، چیکار بکنم؟ صالح گمزاری گفت هیچی، وقتی چیزی نداری چی رو میخوای بفروشی؟ پسر کدخدا گفت من یه دونه صندوق بزرگ دارم که در نداره، اگه بخواد بهش میفروشم. زاهد گفت اگه دهل یا خیزرون بخواد من دارم و میفروشم. کدخدا گفت حالا شبه، تو تاریکی که نمیشه معامله کرد. فردا صبح که دریا برگشتین هر چی داریم ورداریم بیارین جلو خونه من. ملا هر کدوم که خواست میخره. ملا گفت احسنت احسنت. از مسجد آمدند بیرون. دریا شلوغ بود و ماه سایه سنگینی بر دریا داشت. ملا و پشت سرش زکریا راه افتادن طرف کوچه اول. محمد احمد علی با خوشحالی گفت قوس میاد کدخدا. همه ایستادند و با خوشحالی سینه‌هایشان را از نسیم خنک اول شب پر کردند. وقتی ملا و زکریا جلوی خانه کدخدا رسیدند جمعیت زیادی جمع بودند. زنها دورتر و مردها نزدیکتر. اسباب اساسه زیادی را در هم و بر هم ریخته بودند وسط میدانچه. ظرف‌های شکسته و چراغ و گپه و دیگ و سپایه و پتوی کهنه و حسیر و باد بزن، کاسه‌های بحرینی، شمشیر قدیمی و عصا و دهل، آسیاب دستی و قمه و قهوه جوش‌های کوچک و بزرگ و دلو آب و حبانه و جعله و وسایل نانپزی و استکان‌های کمرباریک عربی و چند کیسه آرد کهنه و آفتابه و چند تا پاروی جهاز و چند تا صندلی عمانی. وقتی ملا پیدا شد زنها جمع‌تر شدند. ملا پاهای کوتاهش را باز می‌کرد و تا آنجا که می‌توانست قدم‌های گشاد برمی‌داشت. جلوی جمعیت که رسید کیفش را درآورد و نشست روی سکو. کدخدا اومد توی مردم بلند شد و رفت و نشست بغل دست ملا. محمد حاجی مصطفی همونطور که چنباتمه زده بود گفت های ملا، اینا رو داشتیم که آوردیم. ملا اسباب اساسه در هم و بر هم رو نگاه کرد و گفت همه رو برای من آوردیم؟ محمد حاجی مصطفی گفت البته برای تو آوردیم و انشالله که تو خوشت بیاد و همه رو بخری. ملا گفت من این همه چیز لازم ندارم. 1-2 تا گپه و چند تا حسی رو همونایی که دیشب تو مسجد گفتم. بعد بلند شد و رفت وسط جمعیت و دیگچه کوچکی را برداشت و گفت این مال کیه؟ صالح گفت مال یه پیرزنه و با دست به زنها اشاره کرد. ملا گفت با این من چی کار بکنم؟ بیا نگاه بکن زکریا، ته اینو ببین، همش سوراخ سوراخه. این تو چی میشه درست کرد؟ برنج، ماهی یا فخاره؟ بیا مادر، این به درد من نمیخوره. وسط زنها صدایی گفت حالا محض رضای خدا اونو وردار و یه چیزی به من بیچاره بده. ملا گفت وردارم چی کارش بکنم؟ مگه این به درد کسی میخوره که به درد منم بخوره؟ زکریا به اینا بگو که من همیشه سراغ چیزای خوب میرم و خوبشو برمیدارم. بعد پایه شکسته چراغی را که دم دستش بود برداشت و پرسید این دیگه چیه؟ صالح گفت پایه چراغه. اولش چراغ بوده، افتاده شکسته و اینش مونده. ملا گفت خب اینو چیکارش بکنم؟ صالح گفت میتونی بذاری روی تاقچه جلو پنجره، همین جوریش هم خوبه. شاید یه وقتی هم یه روغندان پیدا کردی و چسبوندی بهش و شد یه چراغ درست حسابی. ملا گفت عزتت زیاد، من چراغ میخوام، پای چراغ که نمیخوام. صالح گفت حالا که اینو نخواستی یا این بندها رو بخر، بند جهازه، اگه یه روزی حوری، شوعه یا حتی یه زورقه بزرگ داشتی اینو میبندی بهشون میکوبی و ساحل که باد نبردش یا دریا نخوردش. ملا گفت نشد، من هرچی بگم شما نمیفهمید.
صالح گفت چرا ملا؟ ما خیلی چیزا داریم که به درد تو بخوره. تو حبانه نمیخوای که آب خنک بخوری یا شمشیر نمیخوای که بزنی به دیوار اتاقت؟ ملا گفت نه، من اینا رو نمیخوام. من چیزی میخوام که به دردم بخوره. من هر آبادی که برم چیزای خوب و زن خوب میستونم. حالا هم که اینجا هستم خوبشو میخوام. صالح گفت آخه خوبشو خودمون میخوایم. ملا گفت خودتون میخواین چیکار بکنین؟ من پول دارم، عوضش به شما هم پول میدن. صالح گفت یعنی خوبا و سالماشو بفروشیم به تو؟ کدخدا گفت حالا فکرتو بکن صالح، ببین کدوم بهتره، کدومو بیشتر دوست داری؟ پول یا دیگ، پول یا گپه، پول یا حسیر، کدوم خوبه؟ محمد احمدعلی که داشت چرت میزد زیر لب گفت حتما پول بهتره. ملا گفت اینجوری نمیشه. من زکریا رو میفرستم میاد و خونه ها رو یک به یک میگرده، هر چی رو دید و پسند کرد میخره. کدخدا گفت باشه، حرفی نیست. جماعت بلند شدند و اسباب اساسیشان را برداشتند و راه افتادند طرف خانه هایشان. شب شلوغ بود، دریا ضربه زده بود و همه چیز میآشفت. زاهد و محمد احمدعلی با 2 تا دهل بزرگ کنار قبرستان منتظر نشسته بودند. ردیف سایه ها توی کوچه ها میپیچید و در هم میرفت و صدای قدم ها از همه جای آبادی به گوش میرسید. زاهد گفت ملا گفته که نباید بکوبن، ولی زنک گفته که من هیچ وقت بی دهل شوهر نمیکنم. محمد احمدعلی گفت حرف حساب زده، نه زاهد؟ زاهد گفت البته که حرف حساب زده، اما حیف که ما فقیریم و نداریم که زن بستونیم. محمد احمدعلی گفت اگه من میتونستم 7 روز میکوبیدم، نه زاهد؟ ولی حالا دیگه تموم شده. و خندید. زاهد گفت عوضش در آن دنیا کارت راحت و سبک محمد احمدعلی، اجرت بیشتره. محمد احمدعلی گفت سال قبل قحطی یادت میاد؟ زاهد گفت ها. محمد احمدعلی گفت من همون سال که ماهی زیاد شده بود تونستم چند ماهی زن داشته باشم. زاهد گفت گوش کن، صدای پاشون نزدیک میشه. محمد احمدعلی گفت هیچکس حرف نمیزنه، زنا کل نمیزنن، این که عروسی نشد، عین این که مرده میارن. بی حال و حوصله. چرا اینجوریه زاهد؟ زاهد گفت همه عروسی‌ها که نباید خوب باشه، بعضیاش هم اینجوریه دیگه. محمد احمدعلی گفت حرف حساب زدی زاهد. جماعت ساکت و بیحال از توی کوچه پیدا شدند که رو به آنها پیش می آمدند. زاهد گفت پاشو محمد احمدعلی، پاشو بکوبیم. زنها تا قبرستان را دیدند با هلهله و خوشحالی کل زدند. 2 روز بعد هوا خنک شد و گله‌ای ماهی ریز آمدن کنار دریا. زکریا و محمد احمدعلی دام دستی برداشتند و رفتند که ماهی بکشند. لب دریا که رسیدن، ملا را دیدند که با کیف و کلاه روی قایق وارونه نشسته منتظر است. زکریا گفت و السلام علیکم ملا. محمد احمدعلی دورتر ایستاد. ملا کلاهش را پایین کشیده بود و داشت چرت میزد که سرش را بلند کرد و گفت این وقت روز اومدین چی کار بکنین؟ زکریا گفت ماهی اومدیم ماهی بکشیم. محمد احمدعلی گفت اگه زیاد آوردین یه چارکم به تو میدیم. ملا گفت من نمیخوام، من دارم میرم یه جای دیگه، کار دارم. زکریا گفت پس خونه عیال تو چی کار میکنی؟ ملا گفت اونا اینجا هستن، من خودم میرم. زکریا گفت خرج و مخارجش رو چی کار میکنی؟ ملا گفت تو کاری به این کارا نداشته باش، من همه رو خودم درست کردم. زکریا گفت عزت زیاد، من حرفی ندارم. محمد احمدعلی لنگش را ورچید و کوتاه کرد و رفت توی آب. زکریا هم تورش را باز کرد و انداخت روی شانه. در حالی که پاچه‌های شلوارش را بالا میزد گفت خدا عمرت بده. محمد احمدعلی دام را از روی شانه برداشت و انداخت روی آب. زکریا هم دام را انداخت روی آب. تورها خیس خورده پایین میرفتند که زکریا برگشت و دید پیکاپ کهنه جلوی پای ملا ترمز کرده است و راننده ریشو سرش را از پنجره بیرون آورده بود و آنها را تماشا میکرد. 2 نفر دیگر هم پهلو دستش نشسته بودند و هر سه عینک به چشم داشتند. محمد احمدعلی گفت یا ارحم الراحمین، باز که اومدن؟ زکریا گفت نگاهشون نکن، کارتو بکن. ملا دستش را گرفت، به لبه پیکاپ و خودش را کشید بالا. توی پیکاپ چند نفر دیگر هم نشسته بودند. ملا دستش را تکان داد. زکریا هم دستش را تکان داد. پیکاپ بی سر و صدا لغزید و ناپدید شد. محمد احمدعلی گفت های زکریا.
زکریا که دید دامش به ته دریا می‌رود خم شد و شروع کرد به دست کردن دام. محمد احمدعلی هم تورش را گرفت و کشید بالا. زکریا گفت هی محمد احمدعلی. محمد احمدعلی گفت دامتو نگاه کن. تور محمد احمدعلی و زکریا پر بود از ماهی‌های ریز و سیاه و خاردار که با سماجت زور می‌زدند و می‌خواستند خود را از شبکه‌های دام رها بکنند. اول محمد احمدعلی و بعد زکریا با ترس تورهایشان را محکم تکان دادند و ماهی‌ها ریختند توی دریا و با عجله از آب آمدند بیرون. عصر که مردها جلوی مسجد دور هم نشسته بودند، جهاز کوچکی روی دریا پیدا شد که سرگردان روی آبها می‌گشت. گاه به خشکی نزدیک می‌شد و گاه فاصله می‌گرفت. می‌ترسید و از خاک واهمه داشت. محمد حاجی مصطفی گفت چه خیالی داره؟ میخواد بیاد یا میخواد بره؟ چیکار میخواد بکنه؟ محمد احمدعلی گفت رو آب نایستاده، تکون میخوره، پارو میزنن. خدا گفت از کدوم آبادی اومده؟ صالح گفت هیچ کس نمیدونه از کدوم آبادی اومده. محمد حاجی مصطفی گفت منم نمیدونم از کدوم آبادی اومده. خواهر زکریا پیدا شد که با جعله بزرگ آب آمد و از جلوی مردها رد شد و رفت طرف خانه زکریا. مردها با گوشه چشم او را نگاه کردند. محمد احمدعلی گفت میشنفی؟ زکریا که کنار تابوت نشسته بود گفت چی رو؟ محمد احمدعلی گفت از دریا صدا میزنن. همه گوش دادن. صالح گفت آره صدامو میزنن. خدا گفت پاشیم بریم لب آب. پا شدند و راه افتادند. لب دریا که رسیدن جهاز نزدیکتر آمد، طوری که با ساحل چند قدم بیشتر فاصله نداشت. عامله کهنه و شکسته بسته‌ای بود که به زور سیم و میخ و رنگ‌های جور و جور مانده بود روی آب و وا نمی‌رفت. از سینه جهاز لاشه یک مرغ دریایی آویزان بود که کله‌اش شبیه کله جغد بود. 2 قایق کوچک به دنبال جهاز بسته بودند که توی هر کدام یک سیاه پای اجاق حلبی نشسته بود و قلیان می‌کشید. توی عامله 10-12 نفر نشسته بودند. بیشترشان کور بودند. همه رو به ساحل ایستاده بودند و آنها که چشم داشتند جلوتر از کورها بودند و همه با تکانهای کوچک پارو سعی می‌کردند جهاز را بی حرکت روی آب نگه دارند. مردی که روی سینه جهاز خم شده بود داد زد های! یه غریبه به این طرفا نیومده؟ کدخدا از صالح پرسید چی میگه؟ صالح گفت میگه یه غریبه این طرفا نیومده؟ کدخدا گفت بگو نه نیومده. صالح داد زد نه هیچ غریبه این طرفا نیومده. از روی جهاز گفتن یه نفر ملا رو میگیم نیومده این طرفا. صالح به جماعت گفت اومدن سراغ ملا. زکریا داد زد چرا ملا اومده بود اینجا 2 روز پیش رفت. از روی جهاز گفتن رفت کجا؟ زکریا گفت به ما نگفت. رفت همین جوری رفت. آنهایی که روی جهاز بودن هم همه کردند. زکریا داد زد چه کارش داشتین؟ مردی که روی سینه جهاز خم شده بود گفت اومده تو آبادی ما و زن گرفته. حالا زنش سر زا رفته و اومدیم بهش خبر بدیم. جماعت هم دیگر رو نگاه کردند. هیچ کس چیزی نگفت. پاروزنها پاروها را روی سینه دریا فشردند. جهاز دور زد و برگشت طرف افق. ضربه پاروها تندتر شد. 2 نفر سیاهی که پای اجاق‌ها قلیان می‌کشیدند برگشتند و ساحل را نگاه کردند و همه منتظر ماندند تا جهاز دور شد و به اندازه یک لنگه کفش روی دریا درآمد. اول همهمه‌ای شنیده شد و بعد صدای بوق ماشین بلند شد. عبدالجواد سرش را بلند کرد و داد زد ملا اومد. مردها که زیر سایبان مسجد دراز کشیده بودند بلند شدند. زکریا جلوتر و دیگران پشت سرش با عجله به طرف ساحل راه افتادند. پیکاپ کنار ساحل ایستاده بود و راننده آرنجش را بیرون گذاشته بود و دریا را تماشا می‌کرد. وقتی جماعت نزدیک شدند، راننده برگشت و عینکش را برداشت. تنها بود و کسی بغل دستش ننشسته بود. زکریا رفت پشت پیکاپ و چادر را بالا زد و نگاه کرد. توی پیکاپ هیچ کس نبود. یک تابوت بزرگ و یک گونی بزرگ و پر و مقداری پیاز گوشه دیگر ریخته بودند. زکریا رفت طرف راننده و راننده پرسید خونه ملا کجاست؟ زکریا گفت ملا خیلی وقت رفته. خودت اومدی و بردیش. راننده گفت خونه‌شو میخوام نه خودشو. زکریا قبرستان را نشان داد و گفت اون طرفاست. راننده گفت برو عیالشو خبر کن بیاد اینجا، یه امانتی براش دارم. زکریا گفت نمیتونه بیاد، سنگینه. امروز و فردا فارغ میشه.
راننده گفت قوم و خویش نداره؟ زکریا گفت من برادرشم. راننده بسته ای را که پارچه سیاهی دورش پیچیده بود داد به زکریا و گفت اینو بهش بده. زکریا بسته را گرفت. راننده برگشت و راه افتاد و پشت خرابه ها گم شد. زکریا و جماعت به طرف خانه ملا راه افتادند و وسط راه به زن زکریا برخوردند که از برکه ایوب برای زن ملا آب می‌برد. چند روز پیش از زایمان خواهر زکریا حالش به هم خورده بود. با دست و پای ورم کرده افتاده بود و نمی‌توانست نفس بکشد. زنها جارو به دست پشت بام و دور خانه کشیک می‌دادند و هر چند دقیقه با جارو به هدف نامعلومی حمله می‌کردند و داد می‌زدند کیش کیش برو. زن زکریا و زن صالح کمزاری با دختر بزرگش توی آستانه نشسته بودند که خواهر زکریا ناله بلندی کرد. زنها جلو رفتند و با ترس و لرز نوزاد را بیرون کشیدند. نوزاد کله بزرگ و پاهای کوتاه داشت و روی کمرش خال گنده‌ای بود با موهای بلند و سیاه و پایین خال بزرگ برآمدگی نرم و شفافی بود که مثل چشمگاه بیرون را نگاه می‌کرد. زن زکریا گفت یا محمد مصطفی یا رسول الله این دیگه چیه؟ زن صالح گفت بذار زمین، دست بهش نزن، این بچه نیست. نوزاد نفس که میکشید لپایش باد میکرد و چشمهایش باز میشد و زیر پلکها چشمهای سرخ و زندهی بیرون را نگاه میکرد. زن زکریا با ترس و لرز بچه را توی ننوی حسیری گذاشت و گفت چیکار کنم؟ زن صالح گفت صداشو در نیار که زو وحشت میکنه. زن زکریا ننو را برداشت و از اتاق رفت بیرون و زیر نخل کهنه‌ای گذاشت. زن و دختر بزرگ صالح هم رفتن زیر نخل. زن زکریا به دختر صالح گفت برو بیرون و خبرشون بکن. دختر صالح بیرون رفت و چند لحظه بعد زنها جارو به دست ریختن توی حیاط و اطراف نخل و ننو جمع شدن. زن محمد حاجی مصطفی گفت چجوریه؟ ناخوناشو میبینی؟ زن صالح گفت کمرشو ندیدیم. یه چشم و یه چیز غریب دیگه رو کمرشه. زن کدخدا گفت از همون اولش معلوم بود که اینطوری میشه. خودش معیوب بود و معلوم بود که بچه‌ش هم معیوب میشه. زن زکریا گفت دهنشو که اینجوری میکنه نفس میکشه ها. زن صالح گفت این نفس کشیدن نیست، این یه حال عجیبیه. ندیدین ماهی چجوری دهنشو پر میکنه؟ زن محمد حاجی مصطفی گفت حالا فکری براش بکنیم. زن زکریا گفت چه فکری براش بکنیم؟ زن صالح گفت یه دونه سنگ بذاریم رو سینه‌اش که نفسش بند بیاد و تموم بکنه. زن کدخدا گفت نه خواهر، از کجا معلوم که گناه قتل نفس گردنگیرمون نشه؟ زن زکریا گفت نه بذارین همینجوری بمونه ببینیم چی پیش میاد. زنها روی ننو خم شدن. نوزاد چشمایش رو باز کرد و خندید. بعد آرام آرام باد پشت لپایش خالی شد و چشمایش رو بست. زن صالح گفت خدا رو شکر تموم کرد. زن زکریا پارچه خونالودی انداخت روی لاشه. زنها خوشحال همدیگر را نگاه کردند. زن صالح گفت حالا بریم سراغ زاو ببینیم در چه حاله. زنها هجوم بردن طرف اتاق. جاروها را دم در گذاشتند و رفتند تو. خواهر زکریا وسط اتاق چارچنگول سیاه شده مونده بود. زن زکریا داد زد وای خدایا نگاه کنی ببینید چی شده. زنها جلو رفتن و با احتیاط به جنازه نزدیک شدند. زن کدخدا پرسید تموم کرده؟ زن صالح کمزاری گفت آره خواهر بشینین گریه کنیم. خواهر زکریا مرحوم شده. گریه بکنیم. زنها نشستند و های های گریه کردند. زن محمد حاجی مصطفی در حالی که گریه می‌کرد بلند شد و گپه بزرگ بالای اتاق را آورد و انداخت روی جنازه و دوباره نشست به گریه. خوب که گریه کردن زن زکریا گفت بریم و خبرش رو به مردا بدیم. زن محمد حاجی مصطفی و زن کدخدا بلند شدن و از اتاق آمدن بیرون. جاروها را برداشتن و از در حیاط آمدن توی قبرستان. صدای گریه زنها از بادگیر بالا می اومد و توی آبادی میپیچید. زنها از کنار بته‌های صبر که رد شدند، محمد احمدعلی و زاهد و محمد حاجی مصطفی را دیدند که تابوت به دوش با عجله می آمدند طرف خانه ملا. صبح که شد پسر کدخدا با 10-12 نفر از جوانها عامله را به آب انداختند تا برای پیدا کردن ملا سری به آبادی‌های اطراف بزنند. محمد احمدعلی هم همراه آنها می‌رفت. زکریا که لب آب آمده بود با صدای بلند تکرار می‌کرد هر طوری شده پیداش بکنیم. بهش بگین زنش مرده و بیاد و خاکش بکنه. پسر کدخدا پایش رو گذاشته بود روی سینه عامله و جوانها که توی دریا عامله را عقب عقب می‌بردند
حرکات دست او را نگاه می‌کردم. عامله که راه افتاد، پسر کدخدا نشست کنار سکان و دستش را گذاشت روی بازوی سکان. محمد احمدعلی پشت به خشکی نشسته بود و سرش را وسط دو دست گرفته بود. جوانها تون تون پارو می‌زدند. پسر کدخدا گفت: محمد احمدعلی چرا اینجوری می‌کنی؟ محمد احمدعلی سرش را بلند کرد و در حالی که دریا را نگاه می‌کرد گفت: هر وقت یکی میمیره حال من خراب میشه. لرز میگیرم و وهم تو جانم میفته. همیشه اینجوریم و ناچار میرم دریا. دریا خوبه. وقتی زیر پام خاک نباشه دیگه واهمه ندارم. لرز نمی‌کنم. حالا مگه شما نبودین من خودم تنهایی میومدم روی دریا. چند ساعتی میگشتم و دعا میخوندم و ماهی میگرفتم. خودمو مشغول میکردم. حالا نمیتونم برگردم و خاک را ببینم. تازه حالم مگه خوب بشه برگردم ساحل، پامو که روی زمین بذارم دلم میریزه. زهر ترک میشم. من خوش ندارم پا روی مرده بذارم. پسر کدخدا گفت: خدا خودش رحم بکنه. محمد احمدعلی گفت: آمین یا رب العالمین. یکی از جوانها گفت: ما بی خود میریم سراغ ملا. تازه اگه هم پیداش کنیم که طوری نمیشه. حالا که زنش مرده، چه اون بیاد و چه نیاد دیگه کار از کار گذشته. محمد احمدعلی گفت: صحبت سر اینه که اون صاحبشو باید به خاکش بسپاره. تا یه شب و روز اگه پیداش نکردن که خودشون این کارو میکنن. دم غروب جلوی یک آبادی رسیدن که ساحل بریده و خانه‌های گلی دور از هم داشت. یک عده پای دیوار خرابه‌ای منتظر بودن که آفتاب برود و موقع نماز برسد. و آفتاب در افق دریا مثل جهازی که راهی سفر دور و درازی باشد خوشحال و بیخیال خود را سپرده بود به دست موج‌ها که کوتاه بلند می‌شدند و به سر و صورتش می‌پاشیدند. پسر کدخدا پایش را گذاشت روی سینه جهاز و با دست اشاره کرد که پاروزنها آهسته پارو بزنند. محمد احمدعلی همچنان رو به دریا نشسته بود. پسر کدخدا هوار کشید. از ساحل جواب دادند. با آنها که پای دیوار خرابه نشسته بودند بلند شدند و آمدند کنار دریا. پسر کدخدا با صدای بلند پرسید: آهای، یه غریبه این طرفا نیومده؟ یک نفر از ساحل پرسید: کدوم غریبه؟ پسر کدخدا گفت: یه نفر ملا رو میگم نیومده این طرفا. همون صدا جواب داد: چرا؟ ملا اینجا بود. چند شب پیش عروسی کرد و دیروز هم از اینجا رفت. پسر کدخدا گفت: کجا رفت؟ همون صدا گفت: نفهمیدیم. جوانها به پسر کدخدا گفتن: حالا چیکار کنیم؟ محمد احمدعلی گفت: هیچ کاری نمیتونیم بکنیم. از ساحل پرسیدن: چه کارش داشتین؟ پسر کدخدا گفت: زنش مرده، اومدیم خبرش بکنیم. آنها که روی ساحل بودن همدیگر را نگاه کردند و چیزی نگفتند. پسر کدخدا دستهایش را باز کرد و بال زد. پاروزنها پاروها را بالا بردند. عامله چرخید و حاشیه سرخ دریا را در پیش گرفت. کتاب‌های گویای آوای بوف تقدیم می‌کند. کتاب ترس و لرز اثر غلام حسین ساعدی. قصه سوم. avayaboof.com دم غروب مردها رفته بودند بیرون آبادی به تماشای قربتی‌ها که توی دره مطربی می‌کردند و می‌زدند و می‌خواندند و عید گرفته بودند. چلنگرهای چادرسیاه هم قاطیشان بودند که کار نمی‌کردند. جلوی چادرها زانوها را بغل کرده قنبرک ساخته بودند. قربتی‌ها که نیمبون و دایره و کمانچه می‌زدند و زنها می‌رقصیدند. چادرهاشون پایین تپه بود، همه کوتاه و پاره پاره، و از پشت چادرها گاهی وقتها دود غلیظی بلند می‌شد که خیلی زود فروکش می‌کرد و می‌خوابید. کدخدا و زکریا و محمد حاجی مصطفی نشسته بودند روی یک بلندی و مردهای دیگر حلقه زده بودند دور آنها. زکریا که سر حال بود به کدخدا گفت: به زاهد بگید بیاد اینا رو ببینه و یاد بگیره که چجوری میکوبن. کدخدا گفت: زاهد که مطرب نیست زکریا. اگه دهل میکوبه واسه اینه که سیاس، اگه نکوبه چه کار بکنه؟ محمد حاجی مصطفی گفت: از اینا گذشته، زاهد دیگه پیر و گداست، ازش گذشته. اگه یه وقتی هم چیزی بلد بود حالا دیگه نیست، یادت باشه. زکریا گفت: این قربتی‌ها چه قیامتی میکنن؟ کدخدا گفت: اینا دیگه کارشون همینه زکریا. نعوذ بالله خداشون گفته که اگه نکوبن نخونه این بنده من نیستیم. یه قربتی به هم گفت:
اگه یه قربتی چند روز نکوبه و خوشی تو کار و بساطش نباشه، از یورت بیرونش میکنن که باهاس بره چادر سیاه بشه و چلنگری بکنه. و برگشتن طرف 3 زن لاغر و سیاهی که جلو دایره زنها میرقصیدن و دستمال تکان میدادن. پسر کدخدا که پایینتر از آنها نشسته بود برگشت و گفت: های زکریا، میخوای یزله بری؟ زکریا گفت: با این قربتیا؟ پسر کدخدا گفت: مگه چطور میشه؟ زکریا بلند شد که پایین برود. یک مرتبه محمد احمدعلی را دید که عرق ریزان از آن ور بلندی بالا می آید. زکریا خندید و گفت: محمد احمدعلی چه خبرته؟ محمد احمدعلی ایستاد و نفس تازه کرد و گفت: ها زکریا، عیال عبدالجواد هوایی شده. همه برگشتند و محمد احمدعلی را نگاه کردند. کدخدا از زکریا پرسید: چی شده؟ زکریا گفت: عیال عبدالجواد هوایی شده. مردها بلند شدند، جوانها برگشتند و آنها را نگاه کردند. پسر کدخدا گفت: کجا می‌خوایم بریم؟ محمد حاجی مصطفی گفت: میریم آبادی، زن عبدالجواد هوایی شده افتاده. پسر کدخدا گفت: میرین چیکارش بکنین؟ زکریا گفت: شما بشینین تماشا بکنین. پسر کدخدا گفت: اگه طوری شد خبرمان بکنین. مردها از تپه سرازیر شدند. محمد احمدعلی بازوی زکریا را گرفت و کشید طرف خودش و گفت: های زکریا، فکر می‌کنی چه جوری میشه؟ زکریا جواب نداد. محمد احمدعلی دوباره گفت: خیال می‌کنی طوریش بشه؟ اگه خیال می‌کنی به من بگو. زکریا گفت: من چه میدونم؟ اگم یه وقت طوریش بشه شده دیگه. محمد احمدعلی گفت: چرا اینجوری شد زکریا؟ انگار همه میخوان بمیرن. زکریا گفت: تو چقدر مرگ میترسی محمد احمدعلی؟ پس چجوری میخوای بمیری؟ از مرگ میترسی، از مرده میترسی، آخرش باهاش مرد دیگه، مگه نه؟ محمد احمدعلی گفت: درسته زکریا، من که نمیگم نباس مرد. مرگ ارث پدره. آخر سر همه باید بریم، اما دست این خاک. زکریا گفت: اگه خاکو دوست نداری برو توی آب زندگی کن. محمد احمدعلی گفت: دست خودم نیست زکریا، من هر وقت خبر مرگ یکی رو میشنفم دلم تکون میخوره. زکریا گفت: حالا که دلت تکون میخوره دیگه این همه از مرگ نگو. محمد احمدعلی گفت: خیلی خوب زکریا، تو یه چیز خوبی بگو که من این حرفا یادم بره. زکریا گفت: حالا چیز خوب بلد نیستم، بریم ببینیم چطور شده. شب هم دوتایی میریم دریا و لیغ میریزیم. محمد احمدعلی گفت: امشب آب خوبه. زکریا گفت: آره خوبه، امشب یه مد بزرگ میاد، مد خیلی بزرگ. هر دو برگشتند و آسمان را نگاه کردند. ماه رنگ پریده گوشه راست آسمان بود، با لبه‌های ناصاف، عین تکه‌ای پوست ماهی که زیر آفتاب مانده باشد. محمد احمدعلی گفت: خدا را شکر. به آبادی که رسیدن، زکریا به محمد احمدعلی گفت: های محمد احمدعلی، اگه حالش خوش نیست تو نیا خونه عبدالجواد، برو مسجد. محمد احمدعلی خوشحال شد و بازوی زکریا را رها کرد و از مردها فاصله گرفت و با عجله دوید طرف مسجد. مردها از کوچه رد شدند و رسیدند به میدانگاهی آبادی که گرگول‌های خواب را رو هم جمع کرده بودند و عبدالجواد را دیدند که نشسته و سرش را وسط 2 تا دست گرفته و غمبرک ساخته. عبدالجواد تا مردها را دید بلند شد و جلو آمد. کدخدا گفت: ها عبدالجواد، چه خبر شده؟ عبدالجواد گفت: نمیدونم. میگم بچه آورده و بعدش خورما خورده، باد افتاده به کلش. زکریا گفت: کی بچه آورده؟ عبدالجواد گفت: دیشب. زکریا پرسید: بچه سالمه؟ عبدالجواد گفت: مرده به دنیا اومد. زکریا برگشت و دور و برش را نگاه کرد. محمد احمدعلی را ندید و نفس راحتی کشید. مردها آمدند و چنباتمه زدند جلو خانه عبدالجواد. محمد حاجی مصطفی گفت: حالا چه کار میکنه عبدالجواد؟ عبدالجواد گفت: زنها بالا سرش هستن. وقتی آرومه مادرم جوشانده بهش میده، اما وقتی باد تو کلش میپیچه دیگه هیچکی حریفش نیست. میزنه، میشکنه، میخونه و گریه میکنه. محمد حاجی مصطفی گفت: نکنه بچه را مرده دیده اینطور شده؟ عبدالجواد گفت: خدا میدونه. محمد حاجی مصطفی گفت: نمیذاشتی بفهمه، اگه نمیفهمید اینجوری نمیشد. عبدالجواد گفت: پیش از اینکه بفهمه اینجوری شد. کدخدا گفت: زاهدو خبر نکردی؟ عبدالجواد گفت: زاهدو برای چی خبر کنم؟ کدخدا گفت: بد نیست، نفس خوبی داره، شعر میخونه، دهل میکوبه و یه کارایی بلده. عبدالجواد گفت: اینا حرف کدخدا، زاهد اگه بلده واسه خودش بکوبه، هوای خودشو زیر بکنه.
غیر خدا کی زورش میرسه؟ محمد حاجی مصطفی گفت اینجوری نیست عبدالجواد. خدا درد داده و درمونم داده. خدا ارحم الراحمینه. عبدالجواد گفت اینا درست، اما شرک وسیله نیست حاجی. اگه حکیم و دوا تو کار باشه من حرفی ندارم. تازه اگه زاهد براش بکوبه من حتم دارم حالش بدتر میشه. کدخدا گفت حرف حسابی میزنی عبدالجواد، اما حالا حکیم و دوا از کجا بیاریم؟ اگه اسحاق حکیم این نزدیکیا بود که خب یه جوری میرفتیم سراغش. صالح کمزاری گفت من شنیدم که دیگه از گورزه نمیره بیرون. هر کی مریض داشته باشه میبره پیشش. دیگه خیال نداره برگرده بیت المقدس. عبدالجواد گفت چه کار میشه کرد؟ میشه ببریمش گورزه؟ زکریا گفت چرا نشه؟ حتما میشه. یک مرتبه داد و فریاد زنها از خانه عبدالجواد بلند شد. مردها برگشتند و نگاه کردند. در خانه عبدالجواد باز شد و زنها در حالی که همدیگر را عقب میزدند ریختند توی میدانچه و پا به فرار گذاشتند. مردها بلند شدند و زکریا گفت های عبدالجواد ببین چه خبره. عبدالجواد با عجله رفت تو و مردها پشت کردند به خانه تا عیال عبدالجواد را که نیمه لخت و چوب به دست در آستانه در پیدا شده بود نبینند. صبح روز بعد زن عبدالجواد را زنجیر کردند و بردن لب آب که سوار عامله بکنند. هوا و دریا خوب بود. صدای غریبی از افق می آمد و آب را می لرزاند. دست و پای زن عبدالجواد را بسته و توی چادر سیاهی پیچیده بودند. مردها دور تا دور ایستاده بودند و در این خیال بودند و فکر می کردند که چگونه مریض را توی جهاز ببرند. هر وقت که زن عبدالجواد نعره می کشید یا تکان می خورد مردها می ترسیدند و فاصله می گرفتند. کدخدا گفت حالا چه جوری میخوایم ببرینش توی جهاز؟ محمد احمدعلی گفت چه جوری نداره، میبریمش. کدخدا گفت آخه همه جای این بیچاره رو پوشوندین، اینجوری که نمیتونه سوار بشه. زکریا گفت فکرشو نکن، عبدالجواد کولش میگیره و میبره توی جهاز. محمد احمدعلی به عبدالجواد گفت ای عبدالجواد، نمیترسی کولش بگیری و ببریش توی جهاز؟ عبدالجواد گفت از چی بترسم؟ کی از زنش میترسه که من بترسم؟ همه برگشتند و محمد احمدعلی را نگاه کردند. صالح چشم قره رفت. محمد احمدعلی رفت و پشت سر زکریا قایم شد. محمد حاجی مصطفی گفت ده بجنبین تا آب بالا نیامده راه بیفتیم. عبدالجواد جلو رفت و دو طرف زنجیر را گرفت و گفت های زکریا میتونی پاهاشو بگیری که منو اندازه توی دریا؟ زکریا جلو رفت. دیگران هم کمک کردند و عبدالجواد زنش را کول گرفت و زکریا پاهای مریض را که توی چادر تکان می‌خورد چسبید و گفت برو عبدالجواد، نترس بابا، برو جلو. پسر کدخدا و یک جوان دیگر هم رفتند توی آب و در دو طرف عبدالجواد راه افتادند. طرف جهاز. عبدالجواد با قدم‌های شتاب زده آب را به هم می‌زد و می‌پاشید طرف زکریا و زکریا پاهای مریض را بالا گرفته بود و هر وقت که زن عبدالجواد ناله می‌کرد یا فریاد می‌کشید سرش را عقب می‌برد و پاها را محکم‌تر چنگ می‌زد. محمد احمدعلی به محمد حاجی مصطفی گفت حالا خودشو از جهاز نندازه تو دریا. محمد حاجی مصطفی گفت دلت شور نزنه، انشاءالله هیچ طور نمیشه. کدخدا گفت عبدالجواد بی خود عیالشو میبره پیش اسحاق. بالاخره اسحاق جهود و نفس پاک نداره. محمد حاجی مصطفی گفت خب کدخدا اینجور جاها من و تو هیچ کاره ایم. صاحب اختیار شوهره که دلش به کی فتوا بده. حالا دل عبدالجواد به اسحاق فتوا داده. شاید خدا کمک بکنه و شفا پیدا بکنه. محمد احمدعلی گفت ها کدخدا، ها حاجی مصطفی، چه جوری میبرنش توی عامله؟ اینهو میخوان بذارنش تو تابوت. آنها که روی خاک بودن ساکت به تماشا ایستادند. عبدالجواد و زکریا رفته بودند بالای عامله. پسر کدخدا و جوان دیگر بدن مریض را چسبیده بودند و عبدالجواد و زکریا او را مانند مرده‌ای بالا میکشیدند. زکریا رو به ساحل فریاد زد بگین مادر عبدالجواد بیاد. محمد احمدعلی رفت توی آب و قایقک حلبی را کشید جلو خاک و مادر عبدالجواد سوار شد. محمد احمدعلی که عقب توی دریا میرفت مواظب بود که قایقک چپه نشود. وقتی همه سوار شدند کدخدا با صدای بلند داد زد های عبدالجواد، های زکریا، این اسحاق انصاف نداره. اگه وقت دیدی برای دار و ندارت کیسه دوخته مبادا خر بشی ها. هیچ کس چیزی نگفت. از توی دریا صدای زنجیر می آمد. آب بالا می آمد که در گورزه پیاده شدند. هوا خوب بود و دریا خوب نبود. محمد احمدعلی و زکریا رفتن و با یک گاری از ده برگشتن که چرخهای لاستیکی داشت
و 2 الاغ آن را می‌کشید. زن و مادر عبدالجواد را سوار کردند. گاریچی هم رفت بالا و مردها کنار گاری راه افتادند. از حاشیه دریا بالا رفتند و رسیدند به جاده‌ای که داخل آبادی می‌رفت. جماعت بیرون خانه‌ها نشسته بودند که آنها با گاری وارد شدند و توی میدانچه ایستادند. سیدی از داخل یک کپر بیرون آمد و به آنها آب داد. زکریا و عبدالجواد و پسر کدخدا آب خوردند و محمد احمدعلی نخورد. دوباره راه افتادند و از کوچه‌ای گذشتند که یک طرفش خانه‌های گلی بود و طرف دیگرش دیواری که تیغ‌های فراوان داشت. راه سربالایی بود و گاریچی هم پیاده شد و در کنار مردها راه افتاد. زکریا گفت: از آبادی خارج شدیم. خونش کجاست؟ گاریچی گفت: اون ور قلعه. زکریا گفت: تو بیابون؟ گاریچی گفت: آره، برای خودش منزل درست کرده و خونه بسته. زکریا گفت: تو آبادی نمیاد؟ گاریچی گفت: نه، همیشه تو خونه خودشه. زکریا گفت: کاراشو کی میکنه؟ گاریچی گفت: یه مرد و زن سیاه کاراشو میکنن. زکریا گفت: اونام جهودن؟ گاریچی گفت: نه، اونا مال جزیره‌ن. مرده اسمش خمیز و زنه هاجر. زکریا گفت: مریضا رو کجا میبینه؟ گاریچی گفت: دور تا دور خونش کپر بسته و مریضا رو تو کپرها میخوابونه. زکریا گفت: خوب میشن؟ گاریچی گفت: البته که خوب میشن. زکریا گفت: زبان ماها رو بلده؟ گاریچی گفت: ها، بلده. دیگر حرف نزدند. رفتند و رسیدن کنار قلعه که خرابه بود و سنگ‌های باد کرده و سبز رنگ داشت. از توی قلعه صدای زنجیر و صدای سرفه بچه‌ای شنیده میشد. قلعه را دور زدند و رسیدند به جلگه صاف کنار دریا که خانه اسحاق آنجا بود و اطراف خانه را گوش تا گوش کپر بسته بودند. کپرهای کهنه و پاره‌پوره که مدخلشان با شندره‌هایی از باقی مانده یک پرده کرباسی پوشیده بود و داخل بعضی از کپرها یک یا چند نفر نشسته بودند که سر یا پاشان از شکاف حصیرها پیدا بود. گاری را جلوی خانه نگه داشتند و زکریا و گاریچی کمک کردند که عبدالجواد زنش را کول بگیرد. در زدند. پیرمرد سیاهی که شلوار سفیدی پایش بود و حلقه‌ای زنجیر به گردن داشت آمد و در را باز کرد. گاریچی گفت: اسحاق بیداره؟ سیاه گفت: ها، بیداره. گاریچی گفت: یه مریض آوردیم. سیاه جماعت پشت در را نگاه کرد و گفت: بیارین اینجا. و داخل حیاط را نشان داد. اول عبدالجواد و بعد زکریا و پشت سرش دیگران و آخر سر گاریچی و محمد احمدعلی وارد شدند. حیاط 4 گوش و کوچک بود و 2 در باریک و بلند داشت که یکی را قفل زده بودند و از پنجره و دریچه اثری دیده نمیشد. عبدالجواد زنش را روی سکو گذاشت. سیاه از در باز رفت تو. زکریا گفت: ها عبدالجواد، نگاش کن و ببین در چه حاله. از جهاز که پیاده شدین تا اینجا تکونی نخورده، حرکتی نکرده. عبدالجواد به مادرش اشاره کرد. مادر عبدالجواد چادر سیاه مریض را باز کرد و سرش را برد توی چادر و آورد بیرون و اشاره کرد که خبری نیست. همه نشستن روی زمین. محمد احمدعلی همانطور سر پای ایستاده بود. سیاه آمد بیرون و گفت: بیارین تو. زکریا و عبدالجواد مریض را بلند کردند و بردند تو و بقیه نشستن روی زمین. گاریچی محمد احمدعلی گفت: تو هم بشین. محمد احمدعلی نشست و گفت: الان چه کارش میخواد بکنه؟ گاریچی گفت: خدا عالمه، من که نمیدونم. محمد احمدعلی اتاق را نشان داد و پرسید: این توست؟ گاریچی گفت: تو اون یکی که درش قفله. محمد احمدعلی گفت: چه جوریه؟ چرا درش قفله؟ پسر کدخدا گفت: تو چی کار داری به این کارا؟ الان سیاه میاد و بیرونش میاره. گاریچی گفت: این 2 اتاق به همدیگه راه دارن. زکریا سرش را از لای در آورد بیرون و مادر عبدالجواد را صدا کرد. محمد احمدعلی با ترس و لرز دور و برش را نگاه کرد و شروع به دعا خواندن کرد. مادر عبدالجواد رفت و خود را از در نیمه باز به زحمت کشید تو. داخل اتاق تاریک و نمور بود. چند تا حصیر روی زمین پهن کرده بودند. بالای دیوار و بین 2 اتاق دریچه‌ای بود که پرده قرمزی داشت و دریچه دیگری زیر دریچه اولی بود که 4 دست و پا میشد از آن رد شد. پیرزن سیاهی گوشه آخر اتاق نشسته بود و کارد بزرگی به دست داشت و از توی سطل آبی که کنارش بود خرچنگ‌های زنده و درشتی بیرون می آورد و روی سنگ خونالودی که پیش رویش بود می‌گذاشت و منتظر می‌شد.
و وقتی خرچنگ تکان می‌خورد و بازوهایش را می‌جنباند، با ضربه کارد وسط 2 تیکش می‌کرد و می‌خندید. و بعد مشغول تماشا می‌شد تا تکه‌های جدا شده از حرکت بیفتد. آن وقت همه را جمع می‌کرد و توی کوزه بزرگی می‌ریخت. گوشه دیگر اتاق مقداری علوفه خشک ریخته بودند که چیزی زیر آنها می‌جنبید و حرکت می‌کرد. و پیرزن هر چند لحظه دست از کار می‌کشید. بلند می‌شد و با چوبی که در کنار داشت چند ضربه روی علف‌ها می‌زد و می‌آمد و می‌نشست. آن چیز دیگر نمی‌جنبید و حرکت نمی‌کرد. دست و پای مریض را که باز کردن، پیرمرد سیاه آمد و زنجیرها را جمع کرد و برد و از در باز انداخت توی حیاط و برگشت و رفت جلو دریچه. چند لحظه فکر کرد و مردها را نگاه کرد. همه جابجا شدند و خود را مرتب کردند. سیاه با انگشت به چهارچوبه دریچه زد. صدای بسیار کلفتی از آن پشت سرفه کرد. سیاه نشست روی زمین و زانوهایش را بغل کرد و آن چیزی که زیر علف‌ها بود شروع کرد به جنبیدن. همه منتظر بودند که صدایی از توی تاریکی گفت چه خبره؟ سیاه گفت 1 نفر آوردن اینجا. صدا گفت ناخوشه. سیاه گفت خیلی هم ناخوشه. و آنها که توی اتاق بودند به همدیگر چسبیدند. خرچنگ‌ها به جدار سطل پنجول کشیدند. پیرزن با چوب به سطل زد و صداها برید. و بعد جلوتر خزید و قاطی جمعیت نشست. چند لحظه که گذشت، پرده قرمز آرام آرام کنار رفت و صورت استخوانی بسیار بزرگ پیرمردی که ریش سفید و بلندی داشت بالا آمد. عبدالجواد به زکریا گفت زکریا، اگه چیزی پرسید عوض من تو حرف بزن. میزنی؟ زکریا گفت باشه میزنم. پیرمرد که دهان و چشمایش از لای پشمها پیدا نبود پرسید مریض کدوم یکیه؟ زکریا زن عبدالجواد را نشان داد. پیرمرد گفت یکیشین کنار ببینمش. مردها کنار رفتن و زن عبدالجواد را که روی زمین خوابیده بود نشان دادن. پیرمرد گفت نمرده باشه. زکریا گفت نه خیر نمرده، تو جهاز از حال رفته. پیرمرد گفت تو از کجا میدونی که نمرده جاشو؟ زکریا گفت داره نفس میکشه. پیرمرد با صدای بلند گفت ای خمیز، ببین زنده است یا نه؟ خمیز 4 دست و پا رفت طرف مریض و به پیرزن سیاه اشاره کرد. پیرزن کمک کرد و با هم زن عبدالجواد را روی زمین دراز کردند. آن وقت خمیز زن عبدالجواد را که دراز به دراز خوابیده بود وجب کرد و چیزی تو گوش پیرزن گفت و بعد رفت جلو دریچه و گفت زنده است. پیرمرد خندید و گفت بسیار خوب و پرده را انداخت و غایب شد. پیرزن و پیرمرد سیاه از خوشحالی ورجه ورجه کردند و همدیگر را بوسیدند. عبدالجواد گفت چطور شد؟ چرا اینجوری میکنن؟ زکریا گفت من نمیفهمم. خمیز گفت هیس، حرف نزن. زکریا گفت چرا؟ خمیز گفت حرف نزن، داره فکر میکنه و به پشت پرده اشاره کرد. زکریا گفت خب بکنه. همه ساکت شدند. پرده دوباره کنار رفت و کله پیرمرد آمد بالا. این بار قلیانی به دست داشت که تون تون پک میزد و دود غلیظی به داخل اتاق میفرستاد. زکریا به عبدالجواد گفت حالا چی کارش میکنه؟ خمیز گفت ساکت، حرف نزنی. پیرمرد که قلیان را توی مشت میفشرد پرسید پول آوردین؟ عبدالجواد کیسه پول را بیرون آورد و داد دست زکریا. زکریا گفت آره آوردیم. پیرمرد گفت ببینم. زکریا کیسه پول را داد دست سیاه. سیاه کیسه پول را گرفت و داد دست پیرمرد. و پیرمرد کیسه پول را سبک سنگین کرد و گفت با این خوب نمیشه و کیسه را انداخت توی اتاق و پرده قرمز را آویخت. خرچنگ‌ها توی سطل به حرکت در آمدند. عبدالجواد گفت چیکار بکنیم؟ زکریا گفت نمیدونم. عبدالجواد گفت هی زکریا، چاره چیه؟ هر جور شده باهاش راضیش کرد. تو اگه پول همراهت هست به من بده، ولایت که رسیدیم پس میدم. زکریا یک کیسه پول درآورد و گذاشت روی کیسه عبدالجواد و داد دست سیاه. سیاه در را زد. پرده کنار رفت و صورت پیرمرد آمد بالا و کیسه ها را گرفت و سبک سنگین کرد و خندید. زکریا و عبدالجواد یکدیگر را نگاه کردند. پیرمرد پرسید چند نفرین؟ زکریا گفت 6-7 نفر. پیرمرد به خمیز گفت یک کپر بزرگ بهشون بده و سرش را دزدید و پرده را انداخت.
خمیز دریچه پایینی را باز کرد و پیرزن با عجله کوزه خرچنگ‌های خرد شده را تا آخر اتاق آورد و 4 دست و پا خزید و رفت توی اتاق پیرمرد. کپر پاره پاره بود و باد سردی از دریا می آمد. هوا و دریا خوب نبود. همه چیز می آشفت. موجهای بزرگ که توی تاریکی شب می ترکیدند و باد که محکم آب را می کوفت و صدای زنجیر که از این افق تا آن افق کشیده می شد. خنده های ناشناس از همه جای شب و صدای خفه سرفه از توی کپرها و همه محوطه غرق در تاریکی. گاه به گاه که ماه پیدا می شد از توی کپرها کله بیرون می آمد و اطراف را می پایید و دوباره ناپدید می شد. زن و مادر عبدالجواد روی سکوی داخل کپر دراز کشیده خوابیده بودند و دیگران نشسته خواب رفته بودند. تنها محمد احمدعلی بیدار بود که نمی توانست بخوابد. توی کپر راه می رفت و هر وقت که ماه پیدا می شد سرش را از سوراخ کپر بیرون می آورد و اطراف را می پایید. نصفه های شب هلهله باد چنان شدید شد که زکریا هم بلند شد و نشست و محمد احمدعلی گفت تو چرا نخوابیدی؟ محمد احمدعلی گفت نمیذاره بخوابم. زکریا گفت کی نمیذاره بخوابی؟ محمد احمدعلی بیرون را نشان داد. زکریا سرش را برد بیرون. گاری بزرگی وسط کپرها میگذشت و به طرف آبادی میرفت. زکریا سرش را آورد تو و گفت کیا بودن؟ محمد احمدعلی گفت میترسم. زکریا گفت ترس نداره، از چی میترسی؟ پاشو بریم بیرون و ببین که خبری نیست. از کپر آمدن بیرون. باد تندتر شده بود و دور کپرها میچرخید و شندره ها و پرده ها یه جلوی کپرها را میلرزاند. محمد احمدعلی گفت زکریا کجا میریم؟ زکریا گفت میریم کنار دریا. رفتند و رسیدن لب دریا و در امتداد ساحل راه افتادند. جرقه ها و شعله های بنفش رنگ موجهایی که روی هم میغلطیدند دریا را رنگین نشان میداد. زکریا و محمد احمدعلی همانطور که دریا را نگاه می‌کردند آرام آرام به خانه اسحاق نزدیک شدند. محمد احمدعلی به زحمت راه می‌آمد و خودش را پشت سر زکریا قایم می‌کرد که یک دفعه گفت زکریا اونجا رو. با افق دریا را نشان داد. زکریا ایستاد و پرسید چی رو؟ محمد احمدعلی گفت کشتی رو. این یه کوه کی اومده؟ از کجا اومده؟ زکریا گفت کوش آخه؟ محمد احمدعلی گفت اونهاش. زکریا خوب نگاه کرد و گفت حسابی خل شدی. این کشتی نیست، دریاست که بالا اومده. محمد احمدعلی آرام شد و دوباره راه افتادند. و چند قدمی که رفتن محمد احمدعلی گفت زکریا. زکریا گفت باز چه مرگته؟ محمد احمدعلی گفت اینو که دیگه میبینی. زکریا نگاه کرد و قایق بزرگی را دید که به ساحل نزدیک میشد. هر دو در پناه کپری به تماشا ایستادند. قایق آرام به ساحل رسید. اول اسحاق حکیم با قد بسیار بلند و ردای سفید و دراز از توی قایق بیرون آمد و پشت سرش خمیز و هاجر که جسد بزرگی را که دست و پای شبیه آدم‌ها و کله دراز و عجیبی داشت از کف قایق بیرون آوردند. زکریا و محمد احمدعلی عقب رفتند و برگشتند و دوان دوان آمدند توی کپر. داخل کپر هوا گرم بود. همه خواب بودند غیر از گاریچی که بیدار شده بود و سیگار میکشید. آفتاب که زد خمیز و هاجر آمدند جلو کپر سراغ مریض. همه بیدار بودند و مادر عبدالجواد آب تو حلق مریض میریخت. هاجر پرسید بیدارین؟ گاریچی گفت آره بیداریم. هاجر گفت بیارینش. محمد احمدعلی گفت بیاریمش کجا؟ خمیز گفت بیارینش میخواد شروع کنه. گاریچی گفت مگه بیدار شده؟ خمیز گفت اون همیشه خدا بیداره، هیچ وقت نمیخوابه. محمد احمدعلی زد روی بازوی زکریا. زکریا برگشت و محمد احمدعلی را نگاه کرد. باد گرمی کپر را تکان میداد و بوی آفتاب از بیرون شنیده میشد. هاجر و خمیز آمدند توی کپر و همه را نگاه کردند. هاجر گفت زود باشیم بجنبیم. خمیز گفت اگه دیر بشه بهش بر میخوره و دیگه هیچ کاری براتون نمیکنه. زکریا گفت چرا کاری نمیکنه؟ خمیز گفت خب دیگه عادتشه، پیر شده و حوصله نداره. زکریا و عبدالجواد هم دیگر را نگاه کردند و بلند شدند. عبدالجواد مریض را کول گرفت و راه افتاد و زکریا و دیگران هم به دنبالش راه افتادند. محمد احمدعلی گفت هی زکریا من دیگه نیام.
من واسه چی بیام؟ من اینجا بمونم و از کپر مواظبت کنم. گاریچی گفت اینجا مواظبت نمیخواد. زکریا گفت خیلی خوب، تو همینجا بمون. محمد احمدعلی به گاریچی گفت تو هم نرو، تو که کاری نداری، اینجا پهلوی من باش. گاریچی گفت نه، من باید برم ببینم چطور میشه. و دنبال جماعت راه افتاد. باد شب تلی از شن بین کپر آنها و خانه اسحاق درست کرده بود و جماعت مجبور شدن راهشان را دور بکنن و تل شن را دور بزنن و به خانه اسحاق برسن. دور تا دور حیاط چند خم و چندین ظرف عجیب و غریب و مقداری تسمه و زنجیر و 2-3 تا سطل و 2 تا تابوت گذاشته بودند و روی یکی از سکوها آتش زیادی روشن کرده بودند. عبدالجواد و زکریا مریض را توی اتاق بردن و دیگران توی حیاط نشستن. هاجر به مادر عبدالجواد که میخواست وارد اتاق شود گفت تو نرو، زن رو راه نمیده. مادر عبدالجواد گفت پس چرا تو رو راه میده؟ هاجر گفت من سیام و کاراشو میکنم. مادر عبدالجواد رفت توی سایه و نشست وسط گاریچی و پسر کدخدا. هاجر و خمیز رفتن توی اتاق و در را بستن. عبدالجواد و زکریا مریض را کف اتاق دراز کردند و نشستند. دور تا دور اتاق پر بود از ظرف‌های ریز و درشت مسی و کارد و شمشیر فراوان و جور و جور و کشکول و بخوردان‌های گلی و کوچک و بزرگ. و بالای اتاق تشت مسی بزرگی که پر از گل‌های درشت آتش بود. هاجر رفت و آتش را به هم زد و یک مشت علف روی شعله‌ها ریخت. بوی تندی اتاق را پر کرد. بعد سفره سفیدی بالای سر مریض پهن کردند و هاجر چهارپایه کوتاهی را آورد و گذاشت بالای سر مریض. کارها که تمام شد هاجر به خمیز اشاره کرد. خمیز به چهارچوبه دریچه زد و نشست پای دیوار. پرده قرمز کنار رفت و صورت اسحاق پیدا شد که داخل اتاق را ورانداز کرد و خندید و پرده را انداخت. هاجر به خمیز اشاره کرد. خمیز دریچه پایینی را باز کرد و خزید و گوشه اتاق نشست. زکریا و عبدالجواد خم شدند که اتاق اسحاق را نگاه کنند. خمیز با دست به آنها اشاره کرد که این کار را نکنند و آنها صاف نشستند. چند لحظه بعد اسحاق پیدا شد که 4 دست و پا از دریچه پایینی خزید و آمد توی اتاق و بعد بلند شد و راست ایستاد. ردای سفید و بلندی پوشیده بود که روی زمین کشیده میشد و تسبیح بلندی به دست داشت. چینهای فراوان صورتش چشمهایش را پوشانده بود. ریش بلندش را شانه کرده روی شکم آویخته بود. زکریا و عبدالجواد بلند شدند و گوشه اتاق ایستادند. اسحاق آرام رفت بالای سفره و روی چهارپایه نشست و پاهایش را از هم باز گذاشت و اشاره کرد. هاجر و خمیز مریض را گرفتند و کشیدند توی سفره. هاجر چادر مریض را کنار زد و برقه از صورتش برداشت. چشمهای مریض باز بود و بهت زده سقف را نگاه میکرد. اسحاق خم شد و داخل چشمها را نگاه کرد. مریض ناله کرد و دستها را تکان داد. اسحاق اشاره کرد. هاجر گلابدان کوچکی را آورد و چند قطره مایع روی لبهای مریض ریخت. مریض تکان خورد و پاها را جمع کرد. اسحاق خندید و خمیز 4 دست و پا آمد کنار هاجر. و هاجر قیچی بزرگی را داد دست اسحاق. اسحاق موهای شقیقه راست مریض را قیچی کرد و هاجر دست کرد و از داخل یک ظرف مسی خرچنگ زنده و درشتی بیرون آورد و انداخت روی شقیقه مریض. خرچنگ چند لحظه بی حرکت ماند و تا رطوبت روی جلدش آرام آرام خشک شد، پاهای بلندش آهسته به حرکت درآمد و ناخن‌هایش توی پوست شقیقه فرو رفتند. هاجر روی خرچنگ نمک ریخت و خرچنگ شروع به لرزیدن کرد. عبدالجواد گفت چی کار میخواد بکنه؟ اسحاق برگشت و عصبانی آنها را نگاه کرد. و خمیز و هاجر بلند شدند و در اتاق را باز کردند و آنها را از اتاق بیرون کردند. زکریا و عبدالجواد آمدند و نشستند کنار گاریچی. مادر عبدالجواد پرسید چی کار میکرد؟ زکریا شانه‌هایش را انداخت بالا و مادر عبدالجواد دوباره پرسید نفهمیدی چی کار میکرد؟ عبدالجواد گفت مشغول بود و سرش را گذاشت روی زانوها. همه گوش دادند. صدای تکه تکه کردن چیزی شنیده شد و بعد در باز شد و خمیز که آستین‌هایش را بالا زده بود آمد توی حیاط و رفت سر یکی از خم‌ها را برداشت و بو کشید و بعد رفت سر یک خم دیگر و دوباره بو کشید و آن وقت کاسه‌ای از یک مایع سیاه پر کرد و رفت توی اتاق. در را دوباره داخل بستند.
مادر عبدالجواد گفت اون چی بود؟ عبدالجواد گفت نفهمیدم. مادر عبدالجواد گفت تو چی زکریا، تو هم نفهمیدی؟ زکریا گفت لابد به درد کارش میخوره. صدای ناله زن عبدالجواد از توی اتاق شنیده شد. مادر عبدالجواد گفت عبدالجواد پاشو سری بزن ببین چی کار میکنه. عبدالجواد گفت راهمون نمیده. در اتاق باز شد و هاجر آمد توی حیاط و با عجله کارد پهن و یکی از ظرف‌های باریک و بلند را برداشت و رفت توی اتاق و در را بست. صدای سرفه و خنده بلند شد. یکی آواز خواند و بعد خنده هاجر و به فاصله چند لحظه سرفه مردی شنیده شد. عبدالجواد گفت یا ارحم الراحمین و زن عبدالجواد دوباره ناله کرد. مادر عبدالجواد به گریه افتاد. عبدالجواد مادرش گفت گریه نکن، سر و صدا را انداز. در اتاق باز شد. خمیز در حالی که پارچه سفیدی به دستاش آمد و رفت. سر یکی از خمها را برداشت و پارچه را با مایع زردی خیس کرد و برگشت توی اتاق و در را بست. صدای دریا که آشفته بود و همهمه‌ای سنگین و ترسناک داشت از چهار طرف خانه شنیده میشد. هوا جور به خصوصی بود. همه چیز تکان می‌خورد و آنها به خیالشان که توی جهاز روی آب‌ها سرگردانند. مادر عبدالجواد گفت سرم گیج می‌خوره. زکریا گفت دراز بکش درست میشه. مادر عبدالجواد گفت نه نمیتونم، دراز نمیکشم. عبدالجواد گفت حالا که نمیتونی دراز نکش. مادر عبدالجواد پرسید چرا خبری نشد؟ زکریا قاریچی پرسید چند ساعت طول میکشه؟ قاریچی گفت من نمیدونم، غیر از خودش هیچکی نمیدونه. هاجر و خمیز آمدن بیرون. تشت مسی دست خمیز بود که آتش خاموش و زغالهای خاکستر گرفته را کنار سکو خالی کرد و هاجر با انبر دوباره تشت را از آتش تازه پر کرد و هر دو برگشتن توی اتاق. صدای دریا خرابتر بود و تکانها بیشتر شده بود. گرد و خاک زیادی حیاط را پر می‌کرد که نعره زن عبدالجواد همه را به خود آورد. همه بلند شدند. مادر عبدالجواد شروع به گریه کرد و قاریچی از در حیاط رفت بیرون. چند لحظه بعد هاجر و خمیز آمدن توی حیاط و یکی از تابوت‌ها را برداشتند و بردند توی اتاق. نزدیک غروب طوفان خوابید و دریا آرام شد و ماه بیرون آمد و آنها از کپر خارج شدند و روی شنها منتظر قاریچی نشستند که از آبادی برگردد تا راه بیفتند. محمد احمدعلی تب کرده توی کپر افتاده بود. کپرهای دیگر خالی شده بود و باد قبل از ظهر خیلی از کپرها را کنده روی شنها و کنار در آب انداخته بود. و آنها رو به دریا نشسته بودند و تماشا می‌کردند که ناگهان کشتی بسیار عظیمی از افق دریا پیدا شد. با چشم‌های روشن و پرچم‌های رنگارنگ و توپ‌های مسی بزرگ در هر طرف عرشه. یک مرتبه خمیز و هاجر دایره به دست از خانه آمدند بیرون. همانطور که می‌زدند و می‌رقصیدند و آواز هم می‌خواندند. زکریا از جمع جدا شد و رفت طرف آنها و شانه خمیز را گرفت و گفت چه خبره؟ این کشتی از کجا اومده؟ واسه چی اومده؟ خمیز که بیتاب بود و از اضطراب و خوشحالی می‌لرزید گفت از بیت المقدس اومده اسحاق رو ببره. و از عرشه کشتی چند توپ شلیک کردند. کتاب‌های گویای آوای بوف تقدیم می‌کند. کتاب ترس و لرز اثر غلام حسین ساعدی. قصه 4. avayaboof.com عصر صالح کمزاری و پسر کدخدا با جهاز کوچکی رفته بودند روی دریا و در امتداد ساحل می‌گشتند و هیزم جمع می‌کردند. شب دریا ضربه زده بود و هیزم زیادی روی آب آورده بود. صالح که با پاروی کهنه هیزم‌ها را طرف جهاز می‌کشید به پسر کدخدا گفت من هیچ وقت از دریا سر در نمیارم. نمیدونم چه جوریه. حالا همه جمع بشن و عقلاشون رو هم بریزن نمیتونن بفهمن که این همه چوب از کجا اومده. یه چیزی تو دریاست که رو راست نیست.
ظاهر و باطنشونشون نمیده. یه روز خالیه، یه روز پره، یه روز همه چی داره، یه روز هیچی. انگار که با آدمیزاد شوخی میکنه. حالا این همه چوب رو آبه، یه دقیقه دیگه ممکنه یه تیکم پیدا نشه. پسر کت خدا گفت واسه همیناست که بهش میگن دریا. صالح گفت هر چیز هم که رو خشکیه اگه خوب فکرشو بکنی از دریاست. دریا از هیچی واهمه نداره، نمیترسه. اما همه از دریا میترسن. پسر کت خدا که حوصله‌اش سر رفته بود گفت حالا چیکار داری به این کارا؟ فعلا تا میتونی هیزم جمع کن. زیادم تو نخ این حرفا نرو. صالح دماغ شد و پارو را انداخت روی هیزم‌ها که سیگاری آتیش بزند. یک مرتبه چشمش به ساحل افتاد و با صدای بلند گفت هی اونجا رو. پسر کت خدا برگشت و روی ساحل بچه کوچکی را دید که با قدم‌های بلند از آبادی دور می‌شد. صالح گفت می‌بینیش؟ پسر کت خدا گفت بچه کیه؟ صالح گفت نمیدونم، عین آدم بزرگا راه میره. پسر کت خدا گفت خیلی از آبادی فاصله داره، ممکنه مال آبادی نباشه. صالح گفت پس مال کجاست؟ پسر کت خدا گفت خدا میدونه، شاید مال غربتی ها و شهرنشین ها باشه. صالح گفت کدوم غربتی؟ حالا که فصل غربتی ها نیست. پسر کت خدا گفت میگی چی کارش کنیم؟ صالح گفت بریم بگیریمش. پسر کت خدا گفت قایقو نمیشه کشید ساحل. صالح گفت بپر تو آب و برو بگیرش. و پارو را برداشت و هیزم‌هایی را که دور جهاز جمع شده بودند کنار زد. پسر کت خدا پیراهنش را درآورد و پرید توی آب. در حالی که چوب‌ها را کنار میزد و سرش را بالا گرفته بود به طرف خشکی با عجله شنا کرد. و صالح روی هیزم‌ها نشست و چشم دوخت به بچه که با قدم‌های بلند راه می‌رفت و به پسر کت خدا که رو به بچه شنا می‌کرد. پسر کت خدا تا به ساحل رسید و از آب بیرون آمد چند قدمی بیشتر با بچه فاصله نداشت. پیراهن نازک و دورنگی تن بچه بود و موهای وز کرده و پوست شفافش زیر نور آفتاب می‌درخشید. تکه استخوان زیر بغل گرفته بود و بی‌اعتنا به سر و صدای پشت سرش قدم‌های بلند برمی‌داشت و جلو می‌رفت. پسر کت خدا سوت زد. بچه بیان که به عقب برگردد تندتر کرد. پسر کت خدا هم تندتر کرد و نیم دایره‌ای زد و روبروی بچه ظاهر شد. بچه تا او را دید ایستاد. پسر کت خدا هم ایستاد. چند لحظه هم دیگر را نگاه کردند. پسر کت خدا صورت گرد و چشم‌های درشت بچه را نگاه کرد و پرسید کجا میری بابا؟ بچه چیزی نگفت. و پسر کت خدا پرسید بچه کی هستی؟ بچه عقب رفت و ترس صورتش را پر کرد. پسر کت خدا گفت میترسی؟ از چی میترسی؟ بچه ایستاد و اخمایش را تو هم کرد. پسر کت خدا برای اینکه ترس بچه بریزد خندید. بچه با دقت پسر کت خدا را ورانداز کرد و استخوانی را که زیر بازوی راست داشت داد زیر بازوی چپ. پسر کت خدا آرام جلو رفت. بچه تکان نخورد. پسر کت خدا کم خم شد و روی شنها زانو زد. دستایش را باز کرد و آرام بچه را بغل گرفت و بلند شد. پسر کت خدا و بچه صورت همدیگر را نگاه کردند و پسر کت خدا پرسید از کجا میای؟ بچه چیزی نگفت. پسر کت خدا گفت کجا میری؟ بچه لب بالایش را ورچید. پسر کت خدا گفت بچه کی هستی؟ پدرت کیه؟ بچه خندید. پسر کت خدا هم خندید و گفت این چیه زدی زیر بغلت؟ بچه برگشت و دریا را که همهمه خفه‌ای داشت نگاه کرد. پسر کت خدا گفت بلد نیستی حرف بزنی؟ بچه دوباره اخم کرد و لب و لوچه‌اش را ورچید. پسر کت خدا گفت نه کارت ندارم، اخم نکن. هوار صالح بلند شد. آهای. پسر کت خدا برگشت و هوار زد. چه خبره؟ صالح اشاره کرد تا پسر کت خدا بچه را کول گرفت و رفت توی آب. چند قدم که پیشتر رفت پاهایش از زمین کنده شد و شروع به شنا کرد. بچه در حالی که محکم کله او را چسبیده بود پاهایش را توی آب تکان تکان میداد. کنار جهاز که رسیدن صالح خم شد و بچه را گرفت و برد بالا. پسر کت خدا هم خودش را کشید بالا. هر دو چند لحظه به بچه خیره شدند. پسر کت خدا گفت چرا اینجوریه؟ صالح گفت چشماشو نگاه کن. پسر کت خدا خم شد و گفت آره یه چشش یه رنگ و چشم دیگه‌ش هم یه رنگ دیگه. صالح گفت مال کجاست؟ پسر کت خدا گفت حرف نمیزنه، هیچی نمیگه. صالح بچه را برداشت و گذاشت روی هیزم‌ها و گفت چه کارش بکنیم؟
پسر کت خدا گفت چی کارش میخوای بکنی؟ صالح گفت خیال نمی کنم که مال آبادی ما باشه. تو آبادی ما همچو بچه عجیبی پیدا نمیشه. پسر کت خدا پرسید تو مگه همه بچه های آبادی رو میشناسی؟ صالح گفت آره. حالا میگی ببریمش آبادی؟ پسر کت خدا گفت نبریمش چه کارش بکنیم؟ بندازیمش دریا؟ جهاز را برگرداندن و راه افتادن طرف آبادی. دریا به حرکت در آمده بود و چوب‌ها به طرف افق راه افتاده بودند. صالح به پسر کت خدا گفت مواظبش باش نیفته تو آب. پسر کت خدا برگشت و بچه را که روی هیزم‌ها به خواب رفته بود برداشت و کف جهاز خواباند. به ساحل که رسیدند زورقه‌ها و جهازات از دریا برگشته بودند. مردها و زنها مشغول خالی کردن چوب‌ها بودند. زکریا و محمد احمدعلی 2 نفری هیزم‌ها را قپان می‌کردند و کت خدا روی زورقه برگشته نشسته بود و تسبیح می‌انداخت. وقتی جهاز صالح و پسر کت خدا به ساحل رسید، صالح آمد توی آب و بچه را بغل کرد و پسر کت خدا طناب لنگر را گرفت و تاب داد و انداخت روی شنها و پرید توی آب و دوش به دوش صالح به طرف ساحل راه افتادند. از آب که آمدند بیرون عبدالجواد آنها را دید و گفت خسته نباشی صالح. بعد چشمش افتاد به بچه و با تعجب آمد جلو و گفت هی صالح این دیگه چیه؟ صالح گفت یه بچه است. عبدالجواد در حالی که چشمایش گشاد شده بود فریاد کشید هی کت خدا، هی محمد حاجی مصطفی، هی زاهد، هی جماعت، صالح یه بچه از دریا آورده. جماعت بدو آمدن و دور صالح و پسر کت خدا جمع شدن و زل زدن به بچه که راحت بغل صالح نشسته بود. عبدالجواد در حالی که بالا و پایین میپرید و ذوق میکرد گفت هی بچه رو. محمد احمدعلی که دور از دیگران ایستاده بود گفت بچه دریاست؟ آره مال دریاست. کت خدا گفت از کجا گرفتینش؟ محمد حاجی مصطفی گفت ولی این لباس تنشه، مال دریا نمیتونه باشه. زکریا که تازه رسیده بود جماعت را عقب زد و جلو آمد و در حالی که گونه بچه را دست میکشید گفت چه رنگی داره، چه چشمایی داره. محمد حاجی مصطفی گفت راستشو بگین اینو از کجا آوردین؟ صالح گفت داشت رو آب راه میرفت که گرفتیمش. زکریا گفت دروغ میگه، صالح کمزاری دروغ میگه. پسر کت خدا گفت دروغمون کجا بود، مگه ما از دریا نیومدیم؟ محمد احمدعلی گفت دوباره ببرینش تو دریا، بچه دریا بدشگونه. زکریا گفت حالا راستشو بگین، میترسم محمد احمدعلی دوباره بدجون بشه. پسر کت خدا گفت از اون طرف ساحل پیداش کردیم. همه نفس راحتی کشیدند و جلوتر آمدند. کت خدا گفت حالا این بچه مال کیه؟ صالح گفت مال آبادی ما نیستش. زکریا گفت مال قربتی‌ها نباشه؟ پسر کت خدا گفت قربتی‌ها هنوز پیداشون نشده. زکریا گفت پس مال کجاست؟ از کجا اومده؟ پسر کت خدا گفت هیچکی نمیدونه، فقط خدا میدونه. محمد حاجی مصطفی گفت شما وقتی دیدینش چی کار میکرد؟ صالح گفت همینجوری سرشو گرفته بود و میرفت. عبدالجواد گفت یعنی میتونه راه بره؟ صالح گفت چطور نمیتونه؟ بچه رو گذاشت روی زمین و جماعت راه باز کردند. بچه استخوان پاره را گرفت زیر بغل و با قدم‌های بلند به طرف آبادی راه افتاد. جماعت پشت سر او به حرکت در آمدند. محمد حاجی مصطفی گفت عجیبه، چه جوری راه میره؟ صالح گفت آره اما نمیتونه حرف بزنه. زکریا گفت چطور میشه بچه که راه بره لابد حرفم بلده بزنه؟ صالح گفت فعلا این بلد نیست حرف بزنه. کت خدا گفت همینجور داره میره، بریم بگیرینش. پسر کت خدا دوید و بغلش کرد و آمد توی جماعت. همه راه باز کردن و پسر کت خدا نشست روی هیزم‌ها و بچه را گذاشت وسط 2 پایش. یکی از زنها تکه نان به طرف صالح دراز کرد و گفت اینو بده بخوره، ببینم خوردن بلده. صالح نان را داد دست بچه و بچه شروع به سق زدن کرد. همه نفس راحتی کشیدند و نزدیکتر آمدند. کت خدا گفت حالا میگین چیکارش کنیم؟ زکریا گفت یه نفر باید نگرش داره. کت خدا گفت کی نگرش داره؟ زکریا گفت یه نفر که بچه نداره و اجاقش کوره. محمد حاجی مصطفی گفت همه تو آبادی بچه دارن. عبدالجواد گفت این که دیگه قصه نداره، هر شب یه نفرمون نگرش میداریم، شاید پدر مادرش پیدا بشن. کت خدا گفت بعد نگفتی عبدالجواد.
امشب کی میبردش خونه؟ زکریا گفت امشب تو میبریش. شب اول مهمون کت خداست. کت خدا فکر کرد و گفت باشه، قبول میکنم. آفتاب رفته بود و هوا داشت تیره میشد که جماعت بلند شدند و صالح کمزاری بچه را داد بغل پسر کت خدا و به طرف آبادی راه افتادند. چند قدمی که رفتن، محمد احمدعلی خودش را به صالح رساند و گفت هی صالح، زکریا دروغ میگه، اون نمیخواد راستشو بگه. من هول تو دلم افتاده. راستی این بچه را کجا گیر آوردین؟ صالح کمزاری گفت راستش خود منم نمیدونم از کجا گیرش آوردیم. شب بچه را بردن خانه کت خدا. زن کت خدا توی تغار خمیر کرد و نان پخت. کت خدا و پسر کت خدا و محمد احمدعلی جمع شدن دور مهمان که کنار دیوار نشسته پاهایش را دراز کرده بود طرف چراغ. دریا آشفته بود و باد خود را به در و دیوار میکوبید. کت خدا درهای چوبی دریچه ها را بسته بود که چراغ خاموش نشود. شام را که خوردن کت خدا گفت حالا چیکارش بکنیم؟ زن کت خدا گفت بخوابونیمش. کت خدا گفت همچون راحت نشسته که انگار خیال خواب نداره. پسر کت خدا گفت اگه یک دو کلام حرف میزد میشد چیزی ازش فهمید. عیبش اینه که نمیخنده، نه گریه میکنه و نه حرف میزنه. زن کت خدا گفت این که عیب نیستش، بچه هرچی بی سر و صداتر بهتر. پسر کت خدا گفت چیش بهتر؟ زن کت خدا گفت حالا اگه ارو تیز میکرد و گریه را مینداخت بهتر بود. پسر کت خدا گفت خب خوب که نبود، اینجوریش هم خوب نیست. این آدم بزرگا نشسته و بر همه رو نگاه میکنه، آدم ترسش میگیره. صدای باد بیشتر شده بود که در زدن. زن کت خدا گفت یکی اومد. پسر کت خدا بلند شد و در را باز کرد. زن محمد حاجی مصطفی و عروسش دم در پیدا شدن. زن کت خدا گفت بسم الله بسم الله، بفرمایید. زن محمد حاجی مصطفی گفت اومدیم مهمون رو ببینیم. و آمدن تو. خم شدند و به بچه زل زدند و نشستند پای چراغ. کت خدا بلند شد و رفت توی تنشوری که بخوابد و محمد احمدعلی عقب‌تر نشست. زن کت خدا گفت شماها میشناسینش؟ زن محمد حاجی مصطفی گفت نه، من نمیشناسمش. عروس محمد حاجی مصطفی گفت چشماش چرا اینجوریه؟ محمد احمدعلی از گوشه اتاق گفت این آدم بزرگا میمونه. زن محمد حاجی مصطفی گفت میخواین چه کارش بکنین؟ زن کت خدا گفت هیچی، امشب پیش ماست و فردا میفرستم خونه شما. صدای باد بیشتر شد و در زدند. زن کت خدا گفت مهمون اومد. پسر کت خدا بلند شد و در را باز کرد. زن صالح با دخترش پشت در بودن. زن کت خدا گفت بسم الله، خوش اومدین، بفرمایین. زن صالح گفت اومدیم بچه رو ببینیم. و نشستن بغل دست زن و عروس محمد حاج مصطفی. زن کت خدا گفت صالح براتون گفت که چجوری پیداش کردن؟ زن صالح گفت آره یه چیزایی گفت و من حالا اومدم ببینم چجوریه. عروس محمد حاج مصطفی گفت چشماشو ببینی؟ همه خم شدند و نگاه کردند. زن کت خدا گفت کار خدا رو میبینی؟ زن صالح گفت شما میگی مال کجاست؟ زن محمد حاج مصطفی گفت هیچکی نمیدونه مال کجاست، یا مال بیابونه یا مال دریاست. زن صالح گفت میخواین چی کارش بکنی؟ زن کت خدا گفت امشب اینجاست، فردا خونه محمد حاجی مصطفی است و پس فردا میاد خونه شما. صدای باد بیشتر شد و در زدند. زن کت خدا گفت یه مهمون دیگه اومد. پسر کت خدا بلند شد در را باز کرد. مادر عبدالجواد پشت در بود. زن کت خدا گفت بفرما تو مادر عبدالجواد. مادر عبدالجواد آمد تو و گفت سلام علیکم، اومدم ببینم راست میگن که یه بچه از دریا آوردن اینجا؟ پسر کت خدا گفت آره راست میگن، بفرما ببین. مادر عبدالجواد جلو آمد و خم شد و بچه رو نگاه کرد و بعد نشست بغل دست دختر صالح. زن محمد حاجی مصطفی گفت میبینی چه جوریه مادر عبدالجواد؟ مادر عبدالجواد گفت عین عروسکه، تکون نمیخوره. عروس محمد حاجی مصطفی گفت عین آدم بزرگاست. و محمد احمدعلی از توی تاریکی گفت چشماشو ببین مادر عبدالجواد. زن کت خدا گفت امشب اینجاست، فردا شب مهمون محمد حاجی مصطفی و پس فردا شب مهمون صالح و اون یکی شبم مهمون شماست. باد بیشتر شد و در زدن. زن کت خدا گفت به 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 به، اینم یه مهمون دیگه.
پسر کدخدا بلند شد و در را باز کرد. پشت در هیچ کس نبود. باد شدیدی آمد تو و چراغ را خاموش کرد. آفتاب زده بود و مردها هنوز از دریا برنگشته بودند که زن کدخدا بچه را برد در خانه محمد حاجی مصطفی. زن محمد حاجی مصطفی داشت برای گاوها فخاره میپخت که صدای زن کدخدا را شنید و آمد دم در. زن کدخدا سلام علیک کرد و گفت: زن حاجی، برات مهمون آوردم. زن محمد حاجی مصطفی گفت: دست شما درد نکنه، کار خوبی کردی. و دست بچه را گرفت و کشید تو. زن کدخدا گفت: دیشب نمیدونی چه بلایی سر ما آورده. نه خودش خوابیده، نه گذاشته که ما یه چرت بخوابیم و تا صبح هی راه رفته و خواسته سوراخی پیدا کنه و بزنه بیرون. زن محمد حاجی مصطفی گفت: چی کارش کردین؟ زن کدخدا گفت: نزدیک صبح که مردم میرفتن دریا، دست و پاشو بستن و گذاشتنش تو صندوق و من حالا باز کردم و آوردمش پیش شما. زن محمد حاجی مصطفی گفت: نکنه گرسنش بوده؟ زن کدخدا گفت: نه، گرسنش نبود، فقط هوای بیرون به سرش زده بود. هر وقت که باد تکون میخورد آرام و قرارش میبرید و میخواست بزنه بیرون. زن محمد حاجی مصطفی چند لحظه بچه و زن کدخدا رو نگاه کرد و گفت: خدا کنه که امشب مثل دیشب شلوغ نکنه. زن کدخدا گفت: خدا کنه و خداحافظی کرد و رفت بیرون. زن محمد حاجی مصطفی دست بچه رو گرفت و برد زیر سایبان. فخاره توی تغار حلبی جوش آمده بود و بوی تلخ هیزم و هسته خرما همه جا رو پر کرده بود. زن محمد حاجی مصطفی بچه را نشاند کنار دیوار و رفت سر تغار که فخاره را به هم بزند. بچه بی حرکت نشسته بود و روبرویش را نگاه می‌کرد. چشمهایش درشتر شده، نصف بیشتر صورتش را پر کرده بود. زن محمد حاجی مصطفی کنار اجاق نشست و روی زمین و زل زد به بچه و گفت: هی کوچولو، چرا اینجوری نگاه میکنی؟ بچه جواب نداد. زن محمد حاجی مصطفی گفت: حالا اینجا هیچ کی نیست، یواشکی به هم بگو مال کی هستی؟ از کجا اومدی؟ بچه جواب نداد و پا شد آمد کنار زن محمد حاجی مصطفی و نشست به تماشای بالهای کوتاه آتش زیر تغار. زن محمد حاجی مصطفی پا شد و رفت سر تغار. مقداری فخاره ریخت روی یک تکه چوب و آورد گذاشت جلو بچه. صدای گاوی از پشت دیوار شنیده شد و بچه شروع به خوردن فخاره کرد. شب دیر وقت در خانه محمد حاجی مصطفی را زدند. زن محمد حاجی مصطفی بلند شد و در را باز کرد. یک زن و مرد قربتی پشت در بودند. مرد سیگار میکشید و زن توی تاریکی نشسته بود و خورجین بزرگی را میکاوید. زن محمد حاجی مصطفی با عجله برگشت و داد زد: هی حاجی، اومدن سراغ بچه، اومدن ببرنش. محمد حاجی مصطفی که تازه چشمش گرم شده بود بلند شد و آمد دم در. زن و مرد قربتی توی دهلیز به انتظار ایستاده بودند. محمد حاجی مصطفی گفت: سلام علیکم، مرحبا مرحبا، بفرمایین تو. زن و مرد چیزی نگفتن و آمدن تو. زن محمد حاجی مصطفی چراغ را روشن کرد و آورد توی مهمانخانه. قربتی ها نشستند کنار دیوار و محمد حاجی مصطفی دریچه ها را باز کرد که هوا خنک‌تر شود و آمد نشست روبروی مرد قربتی. محمد حاجی مصطفی گفت: بالاخره پیداتون شد. قربتی اول محمد حاجی مصطفی و بعد زنش را نگاه کرد و خندید. محمد حاجی مصطفی گفت: خیلی خوشحالی نه؟ خب دیگه، حالا ما بچه‌تو صحیح و سالم تحویلت میدیم که ببریش خونت. قربتی برگشت و زنش رو نگاه کرد. هر دو نفر خندیدن. مرد قربتی گفت: یه چکه آب داریم به ما بدین؟ زن محمد حاجی مصطفی رفت توی تنشوری و با لیوان بزرگ آب برگشت. زن و مرد قربتی آب خوردند و لیوان خالی رو گذاشتن پای چراغ. زن محمد حاجی مصطفی گفت: شب پیش خواب نرفته بود و حالا حسابی غرق خوابه. هر وقت خواستیم ببرینش بیدارش میکنیم. زن و مرد قربتی همدیگر رو نگاه کردند و چیزی نگفتند. محمد حاجی مصطفی گفت: سال کمزاری و پسر کدخدا رفته بودن روی دریا، پیداش کرده بودن. مرد قربتی گفت: سال کمزاری؟ و زن قربتی صورتش رو کرد به دیوار و حق خنده شانه‌هایش را تکان داد. محمد حاجی مصطفی گفت: شما سال کمزاری رو میشناسین؟ مرد قربتی گفت: نه. محمد حاجی مصطفی گفت: پسر کدخدا رو چطور؟ مرد قربتی گفت: پسر کدخدا؟ و صورتش را با دستها پوشاند و شروع کرد به خنده. محمد حاجی مصطفی هم خندید و گفت: پس اونم نمیشناسین. زن و مرد قربتی بلند شدند.
زن محمد حاجی مصطفی گفت بذاریم بچه رو بیاریم. رفت توی اتاق دیگر و پیش از آن که برگردد قربتی‌ها در را باز کردند و با خنده توی تاریکی گم شدند. آفتاب که زد زن محمد حاجی مصطفی بچه را برد خانه صالح کمزاری. زن صالح رفته بود از برکه آب بیاورد و دخترش نشسته بود و نان به تنور می‌زد. زن محمد حاجی مصطفی بچه را توی حیاط ول کرد و خودش نشست کنار دختر صالح و گفت امروزم نوبت شماست، آوردم که پیشتون بمونه. دختر صالح گفت مادرم حالش خوش نیست، خیال نکنم که نگرش داره. زن محمد حاجی مصطفی گفت خودش گفت؟ دختر صالح گفت با تو تن ننم افتاده، چجوری نگرش داره؟ زن محمد حاجی مصطفی گفت تو نگردار، تو که با تو تنت نیافتاده. دختر صالح گفت من باید مواظب مادرم باشم. زن محمد حاجی مصطفی گفت حالا بذار مادرت بیاد ببینیم چی میشه. حالا یه تکه از اون نون بده دست این. دختر صالح تکه نان برید و داد دست بچه. چند لحظه بعد زن صالح با ظرف آب آمد توی حیاط. زن محمد حاجی مصطفی گفت سلام علیکم زن صالح. این بچه قربتی رو آوردم که نگرش داری. امروز نوبت توست. زن صالح گفت من تنم ناخوشه، دلم میلرزه، نمیتونم تکون بخورم. چجوری نگرش دارم؟ زن محمد حاجی مصطفی گفت اگه نمیتونی نگرش داری بده دخترت نگرش داره. بده صالح نگرش داره. زن صالح گفت چطور میشه امشبم شما نگرش دارین؟ زن محمد حاجی مصطفی گفت محال زن صالح، دیشب نمیدونی چه برای سر ما اومده. دختر صالح گفت چطور شده بود؟ زن محمد حاجی مصطفی گفت نصفه های شب بود که 2 قربتی اومدن در خونه ما رو زدن و اومدن تو و آب خواستن و خوردن و ما به خیالمون که پدر و مادر بچه‌ن، ولی اونا بچه رو نگرفته از خونه زدن بیرون و از همون موقع بچه بیدار شد و راه افتاد و ترس همه ما رو گرفت. بچه هی دور خونه میگشت و خونه عین یه لنج روی آب تکون میخورد و ما رو هم تکون میداد. دختر صالح گفت و شما چه کار میکردین؟ زن محمد حاجی مصطفی گفت و ما هی همدیگر رو صدا میکردیم، من حاجی رو، حاجی پسرش رو و من هر دوتاشونو. زن صالح گفت و بچه چه کار میکرد؟ زن محمد حاجی مصطفی گفت هیچی، همینطور دور اتاق میچرخید و راه میرفت. دختر صالح گفت خیال میکنی کار کی بوده؟ زن محمد حاجی مصطفی گفت به خیالم کار قربتی‌ها بود. همه یک مرتبه ساکت شدند. صدای ساز و کل زدن عده‌ای از کنار دریا شنیده میشد. شب کدخدا و محمد حاجی مصطفی و صالح بچه را بردن پیش زاهد. زاهد جلوی کپر توی تاریکی نشسته بود و کیلیا میجوید. کدخدا با صدای بلند گفت هی زاهد، سلام علیکم، یه مهمون برات آوردیم. زاهد گفت علیکم السلام، خوش اومدین و کار خوبی کردین. صالح گفت مهمون بی درد سریه، نه چیزی میخواد بخوره و نه جای زیادی میخواد که بخوابه. زاهد گفت هر کی میخواد باشه، هر جوری میخواد باشه، مهمون عزیز و رو چشم من جا داره. کدخدا بچه را هل داد طرف زاهد و گفت ولی این مهمون خیلی خیلی کوچولوست. زاهد گفت هیچ عیبی نداره کدخدا و بچه را روی دامنش نشاند و یک مشت کیلیا از توی کیسه بیرون آورد و به مردها تعارف کرد. کیلیا نمیخورین؟ صالح یک تکه کیلیا برداشت و ریخت پشت لپش و محمد حاجی مصطفی گفت عزتت زیاد. مردها با عجله دور شدند و زاهد برگشت و بچه را که چشمایش به شدت می‌درخشید و صورت کوچکش را روشن می‌کرد نگاه کرد. بچه اخم کرد و زاهد گفت چرا اخم می‌کنی؟ از من خوشت نمیاد؟ خب هیچکی از من خوشش نمیاد. حال یه جوری بساز و امشبو تحمل کن. تو هم مثل منی. راستی تو دیگه واسه چی اومدی دنیا ها؟ اومدی گشنگی بخوری؟ تو کپرها بخوابی؟ با بادها هش رو نش بکنی؟ واسه هوایی ها و دیوونه ها دمام بکوبی؟ بچه بلند شد. زاهد خندید و گفت حوصله این حرفا رو نداری نه؟ کجا میخوای بری؟ نرو، همه جا تاریکه، من چراغ ندارم برات روشن کنم. بچه به طرف بیرون راه افتاد. زاهد دوید جلو. در حالی که دستهایش رو به 2 طرف باز کرده بود گفت چیکار میخوای بکنی؟ میخوای بری گم شی؟ میخوای بری تو تاریکی بلایی سرت بیاد؟ میخوای بری برکه ایوب و بیفتی تو آب خفه شی؟ امشب که مهمون منی این کارو نکن. فردا جواب مردمو چی بدم؟ بگم نتونستم یه مهمون کوچولو رو نگه دارم؟ بچه نشست روی زمین. زاهد هم نشست روبرویش و به همدیگر زل زدند.
از برکه ایوب صدای غریبی می آمد. انگار چیزی توی آب دست و پا می زد. زاهد گفت امشب خیلی شب بدیه. میشنوی؟ پاشو بریم توی کپر. بچه بلند شد و یک مرتبه پا به فرار گذاشت. زاهد هم بلند شد و پشت سر او راه افتاد و به هر سایه‌ای که پیش چشمش پیدا میشد چنگ میانداخت و هی پشت سر هم میگفت کجا در میری؟ چی کار میخوای بکنی؟ وایسا، یه دقیقه وایسا، میخوام نون بدم بخوری، میخوام آب بدم بخوری، میخوام برات قطاب بدم، میخوام بچه خودم بکنمت، وایسا وایسا. دم برکه ایوب که رسیدن زاهد پرید و بچه رو بغل کرد. از توی برکه خندیدند. زاهد نفس نفس گفت تو که نمیفهمی چه کارا میکنی. حالا بریم کپر. میخوام برات دهل بکوبم، برات دمام بزنم. نمیخوای برات دمام بزنم؟ نمیخوای برات دهل بکوبم؟ قول بده که دیگه نمیخوای در بری. و الا اون وقت من دست و پاتو میبندم و میذارم توی دمام بزرگ و از جای تاریکی آویزونت میکنم. ظهر محمد احمدعلی رفت در خانه زکریا. زکریا زیر بادگیر نشسته بود و داشت جول ماهیگیری را وصله میکرد. محمد احمدعلی زکریا را صدا زد. زکریا سرش را از سوراخی پای دیوار بیرون آورد و گفت بیا تو. محمد احمدعلی رفت تو و سلام کرد. زکریا گفت چه عجب این وقت روز. محمد احمدعلی لنگوته را از سر برداشت و گفت اومدم ببینم چه کارا میکنی. زکریا گفت دارم جول وصله میکنم. محمد احمدعلی گفت بذار منم وصله کنم. زکریا طرف دیگر جول ماهیگیری را با مقداری نخ دراز کرد طرف محمد احمدعلی. محمد احمدعلی در حالی که جول را روی زانوانش پهن میکرد گفت هی زکریا. زکریا گفت چیه محمد احمدعلی؟ محمد احمدعلی گفت ظهر تو مسجد هیچکی حاضر نشد بچه رو امشب به خونش راه بده. زکریا گفت پس چی کارش میکنن؟ محمد احمدعلی گفت هیچی، ولش میکنن تو آبادی. زکریا گفت حق دارن، همه خونه ها رو به هم ریخته، زندگی همه رو به هم زده. محمد احمدعلی گفت پس من چی کار کنم؟ زکریا گفت میخوای چی کار بکنی؟ محمد احمدعلی گفت اگه بچه رو ول کنم بیرون شب حتما میاد تو کپر من. زکریا گفت از کجا معلوم؟ محمد احمدعلی گفت من میدونم زکریا، حتما میاد تو کپر من. زکریا گفت حالا میخوای چی کار بکنی؟ محمد احمدعلی گفت من نمیتونم تو کپر تو بمونم، میخوام برم رو دریا. زکریا گفت رو دریا چه کار بکنی؟ محمد احمدعلی گفت میرم رو عامله محمد حاجی مصطفی بخوابم. زکریا گفت امشب هوا خوب نیست، دریا شلوغه. محمد احمدعلی گفت پس چیکار کنم؟ تو مسجد که نمیتونم بخوابم، هوایی میشم. زکریا گفت برو پیش زاهد. محمد احمدعلی گفت پیش زاهدم نمیرم زکریا، زاهد نصف شب پا میشه و دمام میکوبه. زکریا گفت پس خونه کی میخوای بری؟ محمد احمدعلی گفت خونه هیچ کی نمیتونه برم. اگه تو بذاری میام خونه تو تنشوری تا صبح میشینم و برات جول وصله میکنم. زکریا گفت باشه، بیا خونه من، برات قلیونم میدم، جولم نمیخواد وصله کنی، فقط راحت بگیر و بخواب و جیغ و دادم راه انداز. محمد احمدعلی گفت قول میدم زکریا که امشب گریه هم نکنم. غروب که شد محمد احمدعلی رفت خانه زکریا و توی تنشوری قایم شد. صالح کمزاری و پسر کدخدا بچه را بردن جلوی مسجد و چند قطاب تو دامنش ریختند و وقتی بچه مشغول خوردن شد هر دو پاورچین برگشتند و فرار کردند. چند لحظه بعد در همه خانه ها بسته شد. شب شلوغی بود و چیزی دریا را به هم میزد و میآشفت که بچه بلند شد و راه افتاد. اول رفت طرف خانه کدخدا و در بیرون را پنجول کشید. کدخدا و زنش که پشت در کمین کرده بودند شروع کردن به دعا خواندن. بچه بلند شد و رفت در خانه محمد حاجی مصطفی. زن محمد حاجی مصطفی که پشت در بود بچه را تهدید کرد و فحش داد و بچه رفت دم خانه عبدالجواد. مادر عبدالجواد که رو پشت بام نشسته بود از سوراخی بادگیر عبدالجواد را صدا کرد. عبدالجواد آمد پشت بام و ظرفی آب سر بچه ریخت. آنگاه همه غریبی از آبادی بلند شد، انگار داشتن زیر زمین را خالی می‌کردند. محمد احمدعلی که توی تنشوری خانه زکریا دراز کشیده بود هول تو دلش افتاد و صورتش را به زمین چسباند و صدای دمام زاهد از پشت برکه ایوب بلند شد. صبح بچه را توی کپر محمد احمدعلی پیدا کردن و آوردن جلوی مسجد.
عبدالجواد رفت کدخدا و محمد حاجی مصطفی را خبر کرد. هوا ابری بود و دریا به صدا در آمده بود که همه آمدند و دور هم جمع شدند. زکریا گفت دیشب تا صبح هیچی نتونسته چشم رو هم بذاره و بخوابه. کدخدا گفت خواب چیه؟ از وحشت داشتیم زهره ترک می شدیم. زکریا گفت چارش اینه که هرچه زودتر شرش از سرمون وا کنیم. عبدالجواد گفت تقصیر صالحه که اینو آورد تو آبادی. صالح گفت من تنهایی نیاوردم، پسر کدخدا با من بود. پسر کدخدا گفت ما چه میدونستیم؟ به خیالمون که یه بچه معمولیه. عبدالجواد گفت چارش اینه که ورش داریم و ببریم تو بیابون و رهاش بکنیم. کدخدا گفت خدا رو خوش نمیاد، گرفتار جونور میشه. محمد احمدعلی گفت هیچ طورش نمیشه کدخدا، این یه بچه مزراتیه، هیچ بلایی سرش نمیاد. زکریا گفت عبدالجواد راست میگه. صالح ورش دار راه بیافتیم، ببریم بذاریم سر راه قربتی‌ها. صالح بچه رو برداشت و مردها همه دنبال هم از آبادی بیرون آمدن. صدای دریا بیشتر شده بود و باد ملایمی روی جاده گرد و خاک میکرد و مردها بیان که کلمه‌ای رد و بدل کنن جلو میرفتن و هر چند قدم به نوبت بچه رو بغل میگرفتن. از پیش تپه ها که گذشتن به کفه شوره‌زاری رسیدن. زکریا گفت اینجا راه قربتی‌هاست. صالح گفت پس میذاریمش این کنار. و بچه رو گذاشتن روی زمین و توبره قطاب رو هم گذاشتن بغل دستش. بچه بی حرکت نشسته بود و کفه را تماشا میکرد که زکریا اشاره کرد و همه آرام دور شدند و از پیش تپه ها گذشتند. عبدالجواد گفت تندتر بریم و تندتر کردند. راه زیادی رفته بودند که زکریا برگشت و پشت سرش را نگاه کرد و یک مرتبه گفت هی داره میاد. همه پشت سرشان را نگاه کردند. بچه با قدم‌های بلند پشت سر آنها راه می‌آمد. محمد حاجی مصطفی گفت داره میاد، چی کار بکنیم؟ صالح گفت راهمون رو کج کنیم. اون وقت پشت سر ما میاد و راه آبادی رو گم میکنه. مردها راهشان را کج کردند و از تپه کنار جاده بالا رفتند و به کمرکش تپه که رسیدند به عقب برگشتند. بچه بی اعتنا به آنها با قدم‌های تند و بلند به آبادی نزدیک میشد. هوا صاف بود و چیز با نشاطی توی دریا میخندید و مردها مضطرب و وحشت زده دور هم جمع شده با بیچارگی چشم به قریه داشتند. کتاب‌های گویای آوای بوف تقدیم می‌کند. کتاب ترس و لرز اثر غلام حسین ساعدی. قصه 5. avayaboof.com. ناگهان دریا ساکت شد و موج‌ها خوابید. باد ملایم و خنکی از شمال روی موتور لنج وزید و مردها که داشتند بلند بلند حرف می‌زدند ساکت شدند و گوش خواباندند. چیز سنگینی از عمق دریا رد می‌شد و رنگ نارنجی ملایمی در آب می‌پاشید. چند لحظه بعد دریا به حرکت درآمد و موج‌ها پیدا شد. چیزی زده بود و گذشته بود. مردها دوباره با اطمینان در حلقه تاریکی که دورشان را گرفته بود پیش می‌رفتند. ماه پیدا نبود. تیرگی غلیظی روی موتور لنج و مردها سنگینی می‌کرد. محمد حاجی مصطفی که کنار اجاق نشسته بود و قلیان می‌کشید گفت چه خبر شده؟ زکریا که پشت سکان نشسته بود و چشم دریا داشت گفت چیزی زد و تموم شد. پسر کدخدا گفت چیزی نبود، همون جوری بود. و صالح که روی صندوق‌ها جنباتمه زده بود گفت هرچی بود از اون پایین گذشت و رفت. کدخدا گفت الحمدلله. محمد احمدعلی گفت حالا که تموم شده بهتر حرفشو نزنیم. عبدالجواد گفت آره حرفشو نزنیم که محمد احمدعلی زهره ترک میشه. محمد احمدعلی گفت من زهره ترک نمیشم. عبدالجواد گفت هی زکریا. محمد احمدعلی دیگه هول نمیکنه، از هیچ چی هم نمیترسه، خیلی هم دل جرأت پیدا کرده. محمد احمدعلی گفت نه خیر، من هیچی هم پیدا نکردم. عبدالجواد گفت پس هنوزم میترسی آره؟ محمد احمدعلی در حالی که خود را عقب میکشید گفت عبدالجواد کاری با من نداشته باش، اینجوری هم نگاه نکن. صالح کمزاری و پسر کدخدا به خنده افتادن. محمد احمدعلی گفت شما دوتا دیگه برای چی میخندین؟
عبدالجواد به صالح کمزاری و پسر کدخدا گفت نخندین، مگه نمیبینین که میترسه؟ محمد احمدعلی گفت نه خیر، من نمیترسم. یک مرتبه صالح با صدای بلند به خنده افتاد. محمد احمدعلی گوشایش را گرفت و سرش را روی زانو گذاشت و به لرزه افتاد. عبدالجواد گفت نگفتم میترسه؟ محمد احمدعلی گفت من از خنده صالح نترسیدم، یکی دیگه از اون ور دریا خندید. کدخدا گفت زیاد سر به سرش نذارین. صدای غریبی از نزدیکی بلند شد. حجم تیره‌ای از توی آب بالا آمد و از کنار لنج با سرعت گذشت و ناپدید شد. همه بلند شدند و دریا را نگاه کردند. صالح کمزاری گفت چی بود زکریا؟ زکریا گفت یه چیز غریبی بود صالح، خوب نفهمیدم. کدخدا گفت دریا همیشه از این چیزا داره، فکرشو نکنی، لازم نیست بفهمیم که چی بود و چی نبود، سلوات بفرستیم. محمد احمدعلی و محمد حاجی مصطفی سلوات فرستادند. همه ساکت شدند. موجهای ریز کنار به کنار لنج بارزنان میخزیدند و پیش میرفتند و گاه چیزی از آب بیرون میپرید و دوباره توی آب میرفت و گاه چشم شفافی از گوشه‌ای پیدا میشد و موتور لنج را نگاه میکرد و بعد پلک میبست. محمد حاجی مصطفی گفت سفر دیگه انشالله ماه پیداست و هوا روشنه. کدخدا گفت انشالله که اینطوره. صالح کمزاری گفت سفر دیگه که شما نیستین و این سفر که سفر اولمون بود همه اومدیم. کدخدا گفت آره این دفعه لازم بود که هممون بیایم. پسر کدخدا گفت بعدش دیگه زکریاست و موتور لنج و هی برو و بیا. کدخدا گفت خدا پشت و پناهش باشه. همیشه خدا زکریا بلاکش ماها بوده. محمد حاجی مصطفی گفت حالا دیگه همه چشم دوختن به این لنج، خدا برکت بده انشالله. بالاخره با کمک رسول علیهم السلام آبادی ما هم صاحب لنج شد. صالح کمزاری گفت انشالله دیگه تابستونا بیکاری و گشنگی نمیکشیم. محمد احمدعلی گفت انشالله که اینطور باشه. کدخدا گفت باز یه نفر رو پیدا کنیم که خط داشته باشه، بدیم یه 5 تن بنویسه بزنیم تو موتورخونه. محمد حاجی مصطفی گفت آره خیلی خوبه، تو بند معلم هر کی لنج بخره این کارو میکنه، من دیدم. یک مرتبه زکریا گفت هی نگاش کنی. همه نگاه کردن. تکه ابر کوچکی بالا سرشان پهن بود که رشته‌های باریکی در حاشیه داشت. زکریا گفت میبینی؟ عبدالجواد گفت ابر. محمد احمدعلی گفت خیال نکنم ابر باشه، یه تکه ابر از کجا اومده؟ تازه چرا اومده وایساده بالا سر ما؟ پسر کدخدا که پایش را توی موتورخانه آویزان کرده بود گفت ابر نیست پس چیه؟ صالح گفت معلوم نیست، ممکنه ابر باشه، ممکنه که ابر نباشه. زکریا گفت داره تکون میخوره، میبینی؟ محمد حاجی مصطفی گفت آره بالای مطاف همیشه خدا یه همچو ابری هست که ناخداها میگن کشتی‌ها رو میکشه تو گرداب و غرق میکنه. محمد احمدعلی گفت نکنه ما رو هم کشیده، نکنه نزدیک مطاف هستیم. همه برگشتند و ناگهان تپه سیاهی را دیدند که آرام آرام و وسط آبها بالا می آمد. محمد احمدعلی گفت یا محمد. و لنج بیان که موتورش خاموش شود یک مرتبه از حرکت ایستاد. زکریا برگشت و با صدای بلند به پسر کدخدا گفت چی کارش کردی؟ پسر کدخدا که روی عرشه ایستاده بود گفت من اینجام، دست موتور نزدم، هیچ کارشم نکردم. همه هراسان بلند شدند و محمد احمدعلی گفت یا ارحم الراحمین گرفتار شدیم و شروع به ناله کرد. زکریا با احتیاط سکان رو رها کرد و بلند شد و گفت یه دقیقه ناله نکن محمد احمدعلی، ببینم چی شده. مردها دور هم جمع شدند. دوباره همه جا ساکت شد و آن چیز سنگین در نقطه دوردستی از زیر آب رد شد و گذشت. محمد حاجی مصطفی گفت خیال نکنم که نزدیک مطاف باشیم. محمد احمدعلی گفت پس این تپه چیه که بالا اومده؟ مگه مطاف همچو چیزی نداره؟ محمد حاجی مصطفی گفت بالای مطاف یه امامزاده است و یه نخل، این که امامزاده نداره. عبدالجواد گفت تو تاریکی که پیدا نیست، از کجا معلوم که اینم داشته باشه؟ محمد احمدعلی گفت اگه مطاف باشه چه خاکی به سر بریزیم. زکریا گفت اگه تو یه دقیقه ساکت باشی من میتونم فکرامو جمع کنم. محمد احمدعلی گفت خدا عمرت بده زکریا، زود باش، من لال میشم و هیچ چی هم نمیگم. زکریا گفت
فانوس بزرگه رو روشن کنیم. پسر کدخدا فانوس بزرگی را آورد. کدخدا و محمد حاجی مصطفی فانوس را روشن کردند. صالح گفت حالا چیکار میکنی زکریا؟ زکریا فانوس را گرفت و در حالی که خم شده بود و دور موتور لنج میگشت دریا را نگاه کرد. کدخدا گفت چیزی میبینی؟ زکریا گفت نه. محمد احمدعلی گفت همش آبه. عبدالجواد گفت پس چرا راه نمیره؟ نکنه موتور توریش شده؟ پسر کدخدا گفت موتور که سالمه. محمد حاجی مصطفی گفت خدا عمرت بده زکریا، خودت نگاهی بکن. زکریا رفت طرف موتورخانه، پاهایش را از سوراخی موتورخانه آویزان کرد و افتاد پایین. پسر کدخدا هم رفت پایین. عبدالجواد فانوس را از آن بالا داد دست پسر کدخدا و بعد همه جمع شدند دور دریچه موتورخانه و به پایین خیره شدند. زکریا روی موتور خم شده بود و گوش میداد. کدخدا گفت هی زکریا، طوریش شده؟ زکریا گفت طوریش نشده، خیال نکنم که طوریش شده باشه. صدای غریبی شنیده شد، انگار چیزی فرو رفت و کف لنج تکان آرامی خورد. همه بلند شدند. لنج آرام آرام راه افتاد و یک مرتبه سرعت گرفت. کدخدا و محمد حاجی مصطفی با هم گفتند هی زکریا، زکریا. زکریا و پسر کدخدا با عجله از موتورخانه آمدند بیرون. زکریا به طرف سکان دوید و اهرم چوبی سکان را به دست گرفت. ولی جهت سکان هیچ تغییری در مسیر لنج نداد. چیزی لنج را میچرخاند و جلو میکشید و چیز دیگری دنباله لنج را بالا و پایین میبرد. محمد احمدعلی گفت نه دیگه، درست نمیشه. عبدالجواد گفت چیکار میکنی زکریا؟ زکریا گفت من کاری نمیکنم، خودش داره میره. یه چیزی ما رو جلو میبره. محمد احمدعلی گفت کجا میبره زکریا؟ کجا میبره؟ زکریا گفت من نمیدونم کجا میبره. عبدالجواد رو به جماعت کرد و گفت چرا بهتتون زده؟ فکری بکنین. کدخدا گفت زکریا باید فکر بکنه. زکریا گفت موتور رو خاموش کنی. پسر کدخدا که روی عرشه آمده بود پرید پایین و موتور رو خاموش کرد. ولی لنج از حرکت باز نایستاد و با همان سرعت پیش میرفت. محمد حاجی مصطفی گفت زکریا این که هنوز داره میره. زکریا داد زد لنگر بندازین. عبدالجواد و پسر کدخدا لنگر بزرگ را توی آب رها کردند. لنج تکان خورد و ایستاد. عرق روی تن همه نشسته بود. پسر کدخدا فانوس را از موتورخانه روی عرشه آورد. مردها دور هم جمع شدند. ناگهان صدای خنده‌ای شنیده شد و همه هراسان برگشتند. صالح کمزاری پرسید چی بود؟ و محمد احمدعلی گفت یه سیاه بود، من دیدمش. از اون گوشه بالا اومد و خندید و دوباره رفت تو آب. مدتی که گذشت دریا آرام شد و ابر سیاه به صورت گاو بزرگی درآمد که پاهایش را زیر تنه سنگینش جمع کرده بود. کدخدا و محمد حاجی مصطفی جلو صندوق‌ها نشسته بودند و قلیان می‌کشیدند. محمد احمدعلی رفته بود بالای صندوق‌ها و پسر کدخدا و زکریا و صالح روی عرشه راه می‌رفتند و عبدالجواد نشسته بود به تماشای تپه که نزدیک آنها بود و گاه به گاه نور قرمزی از قله‌اش به چشم می‌خورد. و محمد احمدعلی خیال می‌کرد که سیاه‌ها توی امامزاده قلیان می‌کشند. زکریا رو به محمد حاجی مصطفی و کدخدا کرد و گفت خیال می‌کنم همه چی رو به راه شده. میشه راه افتاد. کدخدا گفت بهتر نیست صبر کنیم آفتاب بزنه؟ محمد احمدعلی گفت نه، بهتر نیست آفتاب بزنه. زکریا لابد میدونه که میگه راه بیافتیم خیلی بهتره. عبدالجواد گفت چیش بهتره؟ صالح کمزاری گفت منم میگم بهتره، موندن فایده نداره. محمد حاجی مصطفی گفت آره، فردا ظهر باید موقعیه باشیم، جماعت منتظرن. زکریا پسر کدخدا گفت موتور رو روشن کن. پسر کدخدا رفت توی موتورخانه. چند لحظه گذشت و لنج به لرزه در آمد و صدای موتور بلند شد. محمد احمدعلی از بالای صندوق‌ها پایین آمد و زکریا پشت به دیگران و رو به دریا نشست و سکان را توی مشت گرفت. پسر کدخدا و عبدالجواد به طرف لنگر رفتند و طناب را توی مشت گرفتند و صالح شروع به چرخاندن چرخ کرد. چند لحظه بعد لنگر بالا آمد. دور پره‌های لنگر مقدار زیادی کهنه و طناب پیچیده بود و یک زنجیر بلند که انتهای دیگرش توی آب بود. محمد احمدعلی داد زد هی زکریا، یه زنجیر به لنگرمون بستن. زکریا برگشت و نگاه کرد. عبدالجواد زنجیر را از توی پره‌های لنگر خارج کرد و توی آب انداخت.
یک مرتبه همه چیز عوض شد و لنج با سرعت عجیبی به حرکت درآمد. سر و صدای زیادی از همه طرف شنیده شد و آنها 2 مرتبه به چرخیدن افتادند. زکریا 2 دستی سکان را گرفته بود و پسر کدخدا و عبدالجواد صندوق‌ها را به کف عرشه می‌ریختند که توی آب نیفتد و صالح کمزاری از این طرف به آن طرف می‌دوید و صندوق‌ها را می‌غلتاند که تعادل لنج به هم نخورد. محمد احمدعلی دراز شده صورتش را به کف عرشه چسبانده و مرتب داد می‌زد: هی زکریا، زکریا! و زکریا با صدای بلند تکرار می‌کرد: تو گرداب افتادیم، تو گرداب افتادیم. و همه مطمئن بودند که توی مطاف گیر کردند. سپیده زده بود که چیزی توی دریا ترکید. لنج از حرکت افتاد و هلال آفتاب روی آب ظاهر شد. مردها که نرده عرشه و صندوق‌ها را چسبیده بودند چند لحظه به همان حال باقی ماندند و چشم باز کردند. همه خیس بودند و از زور خستگی حال حرکت نداشتند. کدخدا بیان که سر برگرداند پرسید: همه سالمن؟ همه خوبن؟ محمد احمدعلی ناله کرد: من نیستم کدخدا، من دارم میمیرم. زکریا پشت سکان بلند شد و آمد بالای موتورخانه و روی عرشه نشست. باد ملایمی می آمد و دریا بی حرکت بود. عبدالجواد برگشت و دریا را نگاه کرد و گفت: حتما تو مطاف هستیم. دیگران هم برگشتند و تپه‌ای را که از وسط آبها بیرون آمده بود نگاه کردند. قله تپه سوراخ سوراخ بود و هر چند لحظه یک بار دود غلیظی از سوراخ‌ها بیرون می‌زد. محمد حاجی مصطفی گفت: این همون امامزاده است. یه امامزاده اینجا دفن شده که دشمن جاشوهاست. دشمن هر کی که بخواد بیاد و از دریای اون رد بشه. صالح گفت: تقصیر زکریاست که راهو عوضی اومده. زکریا گفت: اگه من راهو عوضی اومدم چرا شماها نگفتین؟ عبدالجواد گفت: سکان دست تو بود، دست ما که نبود. کدخدا گفت: گناه شبه، گناه تاریکیه، گناه زکریا نیست. محمد حاجی مصطفی گفت: من هر چی گفتم شب راه نیفتین شما گوش نکردین. زکریا گفت: آخه ظهر تو موقوعه مردم منتظرمون هستن. صالح کمزاری گفت: خب باشن، ما اول دفعه بود که این راهو می اومدیم، لازم بود مواظب باشی. محمد احمدعلی گفت: از اولش کار بیخود کردیم که لنج خریدیم. محمد حاجی مصطفی گفت: چرا کار بیخود؟ مگه همه نمیخرن؟ همه لنج ندارن؟ تازه خیلی عوض یکی 3-4 تا لنج دارن، کار میکنن و هیچ وقت هم گرسنگی نمیکشن. عبدالجواد گفت: من اگه میدونستم که گیر مطاف میافتیم پولامو نمیدادم. کدخدا گفت: هیچ کی نمیدونست عبدالجواد، اگه میدونستیم که هیچ کی پول نمیداد. پسر کدخدا گفت: حالا از ایناش گذشته فکر دیگه بکنین، فکر اینو بکنین که چجوری از گیر مطاف درریم. صالح گفت: این که معلومه، هر جوری شده باهاش درریم. کدخدا گفت: به نظر من اول باید اموال مردم رو نجات بدیم. عبدالجواد گفت: ابداً، وقتی یه جهازدار غرق میشه هر چی که تو جهازه میریزن تو دریا که بارشون سبک بشه و نجات پیدا بکنن. کدخدا گفت: وضع ما خیلی فرق میکنه عبدالجواد، این اولین سفرمونه، اگه مال مردم رو نتونیم صحیح و سالم بهشون برسونیم دیگه کارمون زاره، هیچکی بهمون اعتماد نمیکنه، بیکار میمونیم. محمد حاجی مصطفی گفت: خدا عمرت بده کدخدا، خوب گفتی، خیلی هم خوب گفتی. عبدالجواد گفت: چرا اعتماد نکنم؟ ما که مال مردم رو نخوردیم. کدخدا گفت: ایناش درست، ممکنه خیال بکنن که لنج ما بدشگونه، اون وقت چی کار کنیم؟ پسر کدخدا گفت: چرا اصلا به فکر جون خودتون نیستین؟ همش فکر موتور لنج و اموال مردم هستین. اول باید خودمون رو نجات بدیم، مگه نه؟ محمد احمدعلی گفت: احسنت، خیلی خوب گفتی، اول خودمون. کدخدا گفت: هم باید خودمون رو نجات بدیم، هم اموال مردم و هم موتور لنج رو. محمد حاجی مصطفی گفت: همه دنیا که دست خود ما نیست، باید دید مطاف چی میخواد، آدم میخواد، لنج میخواد یا اموال مردم رو میخواد. محمد احمدعلی گفت: خدا کنه منو نخواد، خدا کنه که منو نخواد. محمد حاجی مصطفی گفت: خدا کنه که هیچ کی رو نخواد. عبدالجواد گفت: بهتر نیست راه بیافتیم زکریا؟ زکریا گفت: خیال نمی‌کنم بهتر باشه. محمد حاجی مصطفی گفت: پس چیکار کنیم؟ زکریا گفت: بهتره چند نفر سوار ماشوئه بشن و از موتور لنج فاصله بگیرن. اون وقت ما راه بیافتیم. و اگه یه وقت خدایی نکرده نتونستیم از مطاف خارج شیم، اونا برن و مردمو خبر کنن. کدخدا گفت: خدا عمرت بده زکریا، خیلی خوب گفتی، بهتر از این نمیشد گفت. محمد حاجی مصطفی گفت: حالا کی سوار بشه؟
محمد احمدعلی گفت من حاضرم سوار بشم. من دلم میخواد سوار ماشوعه بشم. محمد حاجی مصطفی گفت اگه قرار کسی سوار بشه پیرمردا باید سوار بشن نه تو. زکریا گفت 2 نفر باید سوار بشن که بتونن خوب پارو بزنن، خسته نشن و راه هم گم نکنن. به نظر من صالح و عبدالجواد سوار شن بهتره. عبدالجواد گفت پس راه بیافتیم. صالح کمزاری و عبدالجواد به آخر عرشه رفتن و تناب ماشوعه را باز کردند. اول عبدالجواد و بعد صالح رفتن توی ماشوعه. پاروها را برداشتن و با احتیاط از موتور لنج فاصله گرفتن. همه روی عرشه ایستاده بودند و آن دو را تماشا می‌کردند. زکریا با صدای بلند داد زد: هی عبدالجواد، ما حرکت می‌کنیم. اگه دیدین که نتونستیم خودمون رو کنار بکشیم، شما فوری میرین موقعی و با یه عامله برمیگردین. صالح کمزاری گفت: انشاءالله. زکریا پسر کدخدا گفت: موتور روشن کن. محمد حاجی مصطفی گفت: اول بسم الله بگو بعد روشن کن. محمد احمدعلی چهارزانو نشست و سرش را وسط 2 دست گرفت و زکریا نشست و سکان را در جهت مخالف مطاف به دست گرفت. موتور آرام آرام ناله کرد و غرید و پسر کدخدا کله‌اش را از سوراخی موتورخانه آورد بالا و گفت: حرکت کنین. زکریا گفت: آره. پسر کدخدا پایین رفت. 1 مرتبه موتور لنج از جا کنده شد. در حالی که دیوانه‌وار به حرکت درآمده بود با سرعت زیادی راه افتاد. عبدالجواد و صالح کمزاری شروع پارو زدن کردند و از جریان مطاف خارج شدند. حلقه‌ای از آب دور تپه میگشت و دود شدیدی از سوراخ‌های بالای تپه بیرون میزد. صدای فریاد محمد احمدعلی و پسر کدخدا شنیده شد که چیزی گفتند و آن وقت موتور لنج پشت تپه ناپدید شد. عبدالجواد به صالح گفت: به خداوندی خدا تا 1 ساعت دیگه کارشون ساخته است. صالح گفت: انشالله که ساخته نیست. آنها با عجله به طرف موقعی پارو می‌زدند و هر از چند گاه برمیگشتند و پشت سرشان را نگاه می‌کردند. موتور لنج از طرف دیگر تپه ظاهر شد و آمد و با همان سرعت در طرف دیگر ناپدید شد. صالح گفت: دلم به حال زکریا میسوزه. عبدالجواد گفت: پارو بزن صالح، داره دیر میشه. آفتاب از توی آبها بیرون آمده به طرف مطاف می آمد. باد خنکی از شمال می وزید و چند ماهی دفیل رقص کنان ماشوعه آنها را تعقیب می کردند. دمدمه های ظهر صالح کمزاری و عبدالجواد ساحل را دیدند. لکه های پراکنده نخل ها و سایه های مبهم خانه ها که با بالا و پایین رفتن موج‌ها پیدا و ناپیدا می شدند. صالح و عبدالجواد خسته بودند. عجله می کردند. دریا خوب نبود و آفتاب بالا سرشان می تابید و گاه به گاه لاک پشت های بزرگی جلو ماشوعه می آمدند و با پنجه های نرمشان آب را می شکافتند و کله باریک و درازشان را بیرون می آوردند و به نقطه نامعلومی اشاره می کردند و زیر ماشوعه پنهان می شدند. وقتی لاک پشت ها ماشوعه را رها کردند آنها به ساحل رسیده بودند. عامله بزرگی روی آب بود و چند نفری روی عامله نشسته بودند و چشم به دریا داشتند. و زیر سایبان جلو مسجد عده دیگری چون باطمه زده بود نشسته بودند. عبدالجواد گفت: همه دریا رو نگاه میکنن ولی هیچ کی ما رو نمیبینه. صالح گفت: آفتاب نمیذاره، دریا عین آینه است و هیچی پیدا نیست. عبدالجواد پارو را رها کرد و دستها را دور دهان حلقه کرد و داد زد: هی هی. چند نفر از روی عامله بلند شدند و دریا را نگاه کردند. صدایی از زیر سایبان به آنها جواب داد: هی. آنهایی که روی عامله بودند پیاده شدند و با عجله به زیر سایبان رفتند. عبدالجواد داد زد: هی. و چند صدا از زیر سایبان جوابهای کوتاهی دادند. صالح کمزاری گفت: هول کردن، نمیدونن کی صداشون میزنه. عبدالجواد گفت: تندتر بریم. پارو زدند و عجله کردند. ماشوعه نزدیک عامله رسید. صالح و عبدالجواد چند لحظه استراحت کردند. عبدالجواد لنگش را ورچید و صالح کمزاری ماشوعه را به سینه عامله بست. بعد هر دو پریدن توی آب و وقتی از آب بیرون آمدند عده زیادی چوب به دست دور آنها را گرفته بودند و سیاه پیری که موهای بلندی داشت پشت یکی از بامها دهل می‌کوبید. عبدالجواد و صالح کمزاری که ترسیده بودند عقب رفتند و پیرمردی که چوب بلندی به دست داشت پرسید: شما کی هستین؟ عبدالجواد گفت: ما غریبه نیستیم، ما مال جهاز زکریا هستیم. مردی که عینک کوچکی به چشم داشت پرسید: جهاز کی؟ صالح گفت: جهاز زکریا، ما مال جهاز زکریا هستیم. سیاهی که پشت سر مرد عینکی ایستاده بود گفت: دروغ میگن، جهاز زکریا هنوز نیامده. عبدالجواد گفت:
جهاز زکریا دیشب تو مطاف گیر کرده. ما با ماشوعه اومدیم خبرتون کنیم. مرد عینکی گفت از کجا معلوم که راست میگین؟ عبدالجواد گفت ما راست میگیم. شما باور نمیکنین. مردها همدیگر رو نگاه کردن و چوب‌ها رو پایین آوردن. صالح گفت ما اومدیم خبرتون بکنیم که اگه دیر بکنین هر چی دارین و ندارین تو دریا غرق میشه. همه ساکت ایستاده بودن. هوا به شدت گرم بود و آفتاب از همه طرف روی آنها میتابید. عبدالجواد گفت چرا وایسادین؟ اگه زودتر راه بیافتین شاید بشه کاری کرد. و الا موتور لنج غرق میشه و همه بیچاره میشیم. مرد عینکی رو به دیگران کرد و گفت خیال نمی‌کنم دروغ بگم. بهتر راه بیافتیم. مردها چوب‌ها را زمین ریختند و چند نفری لنگ‌ها را بالا زدند و به طرف دریا راه افتادند. عبدالجواد و صالح کمزاری هم سوار عامله شدند. مردی که روی چانه‌اش تکیه چرم بسته بود، کوزه آبی به آنها داد. صالح آب خورد و پیش از آن که کوزه را به عبدالجواد رد کند، عامله راه افتاد. و صدای چند دهل از چند طرف آنها را بدرقه کرد. زن کدخدا و زن محمد حاجی مصطفی لب دریا کپر کوچکی بسته بودند و زاهد با 2 تا دهل و چند بخوردان توی کپر نشسته بود و پیرزنها دور تا دور زاهد نشسته بودند و بچه‌ها دور کپر جمع شده بودند. عامله‌ها همه روی خشکی بود. هیچ کس روی دریا نبود. هوا خوب بود. آفتاب روی دریا آمده بود و گاه به گاه که کمر دریا سیاهی میزد بچه‌ها دست جمعی فریاد می‌زدند ماهی ماهی. و زاهد یک مشت کیلیا وسط کپر ریخته بود. هر چند وقت انگشتی کیلیا پشت لپش می‌ریخت و آب دهانش را وسط 2 تا پایش تف می‌کرد. زن صالح کمزاری قلیان آورده بود و زن زکریا یک مشت اسپند گوشه کپر ریخته بود و زن کدخدا پهلوی کپر اجاق بزرگی بسته بود و قرار بود که وقتی موتور لنج پیدا شد آش نذری بار کند. دمدمه‌های ظهر بود که پیرزن سیاهی آمد جلو کپر رو سلام کرد و پرسید خبری نشد؟ زاهد گفت هنوز که خبری نشده. پیرزن خم شد و کمی کیلیا برداشت و روی زبانش ریخت و گفت خیال نکنم به این زودیا برسن. زن کدخدا گفت هیچم بعید نیست. شاید همین امروز برسن. شاید هم شب برسن. زن محمد حاجی مصطفی گفت انشالله که برسن و همه را خوشحال بکنن. زن صالح کمزاری گفت هی زاهد تو میگی کی میرسن؟ زاهد گفت اولا که خدا میدونه کی میرسن. ثانیاً من فکر میکنم که امروز و فردا برسن. زن کدخدا گفت انشالله اینطور باشه. زن صالح به زاهد گفت کاش زاهد خط داشت و یه 5 تن مینوشت که میزدیم رو سینه لنج. زن محمد حاجی مصطفی گفت خط لازم نیست. خدا خودش حفظ میکنه. دختر صالح از مادرش پرسید ما رو هم سوارش میکنن؟ زن کدخدا گفت البته که میکنن. قرار شده هفته دیگه همه سوار شیم و بریم زیارت الیاس و دعا کنیم و بز بکشیم و که دریا با همون مهربون باشه. زاهد گفت حیف که من نمیتونم بیام. من اگه رو آب برم خیالاتی میشم. زن کدخدا گفت تو نیا همینجا بمون. دختر صالح گفت محمد احمدعلی میاد پیش تو که حوصله‌ات سر نره. زاهد گفت من به امید خدا هیچ وقت حوصله‌ام سر نمیره. هر وقت تنها بمونم مرده ها رو به یاد میارم. سیاها رو به یاد میارم و خوشحالی میکنم. زن کدخدا گفت انشالله سلامت باشی. زن محمد حاجی مصطفی گفت خدا عمرت بده. و زاهد که کیلیا میخورد و سرش رو تکان میداد با خجالت جواب داد عزتت زیاد، عزتت زیاد. آفتاب تازه بالای تپه رسیده بود که مطاف و موتور لنج از حرکت افتادند و مردها که عرق ریزان لبه عرشه را گرفته بودند برگشتند و شروع به ناله کردند. از وقتی ماشوعه دور شده بود آنها دور مطاف گشته بودند و محمد احمدعلی توی موتورخانه چنگوله شده بود و زکریا سکان را رها نکرده بود و پسر کدخدا صندوق‌ها را از یک طرف به طرف دیگر هل داده بود که تعادل لنج به هم نخورد. چند لحظه گذشت زکریا دست از اهرم سکان برداشت و برگشت طرف مردها و پرسید محمد احمدعلی کجاست؟ محمد احمدعلی از توی موتورخانه نالید من اینجام زکریا، من تو تاریکیم. و سرش را از سوراخی موتورخانه بیرون آورد. کدخدا گفت حالا چه خاکی به سر کنیم زکریا؟ زکریا گفت من نمیدونم، من هیچ نمیدونم. محمد حاجی مصطفی گفت من میگم تا دوباره شروع نشده یه چیزی بخوریم که از گرسنگی تلف نشیم. کدخدا گفت بعدش هم نماز بخونیم و به خدا و رسول متوسل شیم. محمد حاجی مصطفی گفت اصلا و ابدا تو مطاف نباید نماز خون. سیاه بدش میاد و غضب میکنه.
دود غلیظی از سوراخ‌های تپه زبانه کشید و محمد احمدعلی با ترس و لرز التماس کرد: حرفشو نزنین، اسمشو نیارین. صدای خنده‌ای شنیده شد و پسر کدخدا سفره را وسط عرشه پهن کرد. محمد حاجی مصطفی خودش را کشید طرف سفره و گفت: من دلم نمیخواد اینجا بمیرم. همه جا دلم میخواد بمیرم، اما تو مطاف دلم نمیخواد بمیرم. محمد احمدعلی که روی عرش آمده بود گفت: من هیچ جا دلم نمیخواد بمیرم حاجی، من میترسم. محمد حاجی مصطفی گفت: اگه ما بمیریم آبادی زیر و رو میشه. هیچکی باورش نمیشه که من یا زکریا یا کدخدا مردیم. محمد احمدعلی شروع به گریه کرد. زکریا گفت: گریه نکن محمد احمدعلی، هنوز هیچکی نمرده. پسر کدخدا گفت: من خیال نمیکنم که اتفاقی بیفته. همچی به نظرم میاد که داره با همون شوخی میکنه. کدخدا گفت: همه اینا قضا و قدره، کاری هم نمیشه کرد. ممکنه همینجا بمیریم و ممکنه هم هست که نمیریم. اگه هم که مردیم خدا رحمتمون بکنه، ببخشدمون. اون دنیا جزای خیر به هممون بده. زکریا گفت: هنوز که نمردیم کدخدا، اگه مردیم و رفتیم اون وقت خدا رحمتمون بکنه. محمد احمدعلی گفت: راست گفتی زکریا، خیلی هم خوب گفتی. انشالله که اینطور باشه. زکریا لقمه بزرگی گرفت و کشید کنار. کدخدا و محمد حاجی مصطفی کنار سفره نشستن و محمد احمدعلی و پسر کدخدا سر سفره نیامدن. کدخدا گفت: شما چرا نمیایین؟ محمد احمدعلی گفت: من میلم نمیکشه، هیچ چی میلم نمیکشه. فقط دلم میخواد برگردم رو خاک. پسر کدخدا که جلو صندوق‌ها دراز شده بود از زکریا پرسید: خیال میکنی که صالح و عبدالجواد به موقعیه رسیده باشن؟ زکریا گفت: خدا میدونه، شاید رسیده باشن و شاید هم نرسیده باشن. کدخدا گفت: خدا کنه تا دوباره شروع نشده اونا برگردن. یک مرتبه محمد احمدعلی داد زد: اونهاش. همه برگشتند و نگاه کردند. در انتهای افق لکه سیاهی دیده میشد. محمد حاجی مصطفی گفت: دارن میان. و کدخدا دستهایش رو به آسمان گرفت و گفت: شکر. همه بلند شدند و به تماشا ایستادند. سیاهی نزدیکتر شد و یک مرتبه فواره‌ای از آب به هوا برخاست. محمد احمدعلی در حالی که توی موتورخانه میخزید گفت: یه نهنگ داره میاد، یه نهنگ گنده داره میاد. چند نهنگ بزرگ به مطاف نزدیک میشدند. آفتاب طرف مغرب بود که تپه پیدا شد. دریا آشفته بود و آنها هم همه مطاف را از دور میشنیدند که دور خود میپیچید و نعره میکشید و به جلو میخزید و گاه به گاه دود غلیظی از سوراخ‌های تپه بالا میرفت. ابر سیاه آمده دست و پا جمع کرده بالای مطاف ایستاده بود. نزدیک گرداب که رسیدن موتور لنج را روی آب ندیدند. صالح کمداری داد زد: هی عبدالجواد نیستن. عبدالجواد گفت: دیر رسیدیم، بیچاره شدیم. و مردی که تکه‌ای چرم روی چانه‌اش بسته بود گفت: یعنی رفته زیر آب؟ صالح کمداری گفت: خیال میکنم که همچی باشه. مرد پیری که با دو دست یکی از پاروها را چسبیده بود گفت: نکنه بیرون اومده باشن. عبدالجواد گفت: چه جوری؟ مگه میشه از اینجا بیرون اومد؟ و مرد ریشویی که روی چلیک خالی نشسته بود گفت: هیچ هم بعید نیست. عبدالجواد گفت: خیال نمی‌کنم، اگه بیرون اومده بودن که تو راه می‌دیدیمشون. مرد عینکی به عبدالجواد و صالح خیره شد و گفت: یه وقت دروغ نگفته باشین. صالح و عبدالجواد همدیگر رو نگاه کردند و مردها پاروها را رها کرده به آن دو خیره شدند. یک مرتبه صالح داد زد: اونهاشون. موتور لنج از پشت تپه پیدا شده بود و با تلاطم موج‌ها پیش می آمد. مردها به طرف سینه عامله هجوم بردند و روی دریا خم شدند. موتور لنج که چپ و راست میشد و صدها موج ریز و درشت بالزنان اطرافش میچرخیدند آمد و از جلوی آنها گذشت و آنها سایه چند نفری را دیدند که کف عرشه دراز کشیده بودند و با تکان لنج این ور آنور میشدند. عبدالجواد و صالح دستها را دور دهان حلقه کرده و داد زدن: های های های، و چند صدای خفه به آنها جواب داد. مردی که تکه‌ای چرم روی چانه‌اش بسته بود گفت: چیکار کنیم؟ عبدالجواد گفت: باید صبر کنیم که آروم بگیره. و آنها منتظر نشستند. موتور لنج چندین بار آمد و با سرعت گذشت و پشت تپه ناپدید شد و هر بار چندین صدا با ناله از آنها کمک خواست تا اینکه آفتاب روی دریا رسید و هوا رنگ عوض کرد و چیزی در ته دریا تکان خورد. مطاف از حرکت ایستاد و موتور لنج چند بار دور خود چرخید و متوقف شد. عبدالجواد گفت: عجله کنیم. و مردها پاروها را برداشتند و شروع به شکافتن آب کردند.
و چند لحظه بعد به کنار موتور لنج رسیدند. زکریا که پشت سکان خوابیده بود سرش را بلند کرد. عضلات صورتش آب شده، چشمهایش گود افتاده و کله‌اش کوچکتر از همیشه دیده میشد. چند لحظه عامله را نگاه کرد و بعد آرام آرام بلند شد و ایستاد. صالح با عجله پرید روی موتور لنج و پرسید: همه سلامتن؟ کدخدا و محمد حاجی مصطفی که روی عرشه خوابیده بود غلط زدند و به طرف صالح برگشتند و محمد احمدعلی از توی موتورخانه ناله کرد. مرد عینکی و مردی که تکه‌ای چرم روی چانه‌اش بسته بود روی عرشه آمدند و پیرمردی که جلو عامله پارو به دست ایستاده بود پرسید: صندوق‌ها سالمن؟ پسر کدخدا که پای صندوق‌ها نشسته بود گفت: آره، خاطر جمع باش. و مرد ریشو که روی چلیک نشسته بود گفت: هی عبدالله، اول صندوق‌ها رو بیاریم. پاروزن‌ها با عجله رفتن روی لنج و صندوق‌ها رو توی عامله آوردن. محمد احمدعلی که از سوراخی موتورخانه بیرون آمده بود گفت: فقط صندوق‌ها رو میبریم؟ ماها رو نمیبریم؟ مرد عینکی گفت: شماها رو هم میبریم. محمد احمدعلی با عجله دوید طرف عامله. محمد حاجی مصطفی نیمخیز شد و گفت: کدخدا پاشو تا دیر نشده خودمون رو نجات بدیم. کدخدا که سرش را وسط دو دست گرفته بود بلند شد و با کمک پسرش به طرف عامله راه افتاد. صالح گفت: هی زکریا، تا شروع نشده بیا رو عامله. زکریا گفت: موتور لنج رو چیکار کنیم؟ مرد عینکی گفت: اول جون خودتو نجات بده. زکریا گفت: دار و ندارمون رو فروختیم و یه لنج خریدیم، حالا بدمش دست آب و خودمو نجات بدم؟ صالح گفت: آخه کاری از دست تو یکی بر نمیاد. زکریا گفت: چرا بر نمیاد؟ این همه مدت سکان تو دستم بود و مواظب بودم که مطاف نبلدش. کدخدا گفت: حالا چیکار میخوای بکنی؟ زکریا گفت: من باید اینجا بمونم. محمد حاجی مصطفی پرسید: ما چه کار کنیم؟ زکریا گفت: شما برین و با 2 عامله برگردین، اون وقت لنجو میبندیم به عامله ها، شاید بتونیم بکشیمش بیرون. محمد احمدعلی گفت: پس تو میخوای بمونی؟ زکریا گفت: آره. محمد احمدعلی گفت: تک و تنها؟ زکریا گفت: آره، من باید بمونم. مرد عینکی گفت: آب خوردن داری؟ زکریا گفت: آره. مرد عینکی گفت: نون چی؟ زکریا گفت: نونم دارم. مرد ریشو که روی چلیک نشسته بود پرسید: چیز دیگه نمیخوای؟ توتون و کیلیا نمیخوای؟ زکریا گفت: نه، زود برگردیم. مردها پارو زدن. عامله چرخید و به طرف دیگر برگشت. همه زکریا رو نگاه کردند. زکریا جعله آب را برداشت و رفت طرف سینه لنج. نشست و اهرم سکان را به دست گرفت. لنج سبک شده بالا آمده بود. انگار روی چیز شفاف و لغزانی قرار گرفته بود. عامله که دور شد آفتاب غروب کرد. صدای تام تام غریب و تهدیدآمیزی از ته مطاف بلند شد. عین صدای دمام زاهد که روزهای جمعه پشت قبرستان شنیده میشد. دمدمه‌های غروب لنج بزرگی روی آب پیدا شد. دختر صالح و پیرزن سیاه که پشت بام خانه عبدالجواد نشسته بودند بلند شدند و آمدند پایین و بنای فریاد را گذاشتند: اومدن! آن وقت همه ریختن بیرون و با عجله دویدن لب دریا. لنج بزرگی روی افق بود و داشت به طرف آبادی پیش می آمد. زن صالح رفت توی کپر و زاهد را که خواب رفته بود بیدار کرد. زاهد دوحل بزرگش را برداشت و آمد لب آب و وقتی لنج را دید شروع کرد به بالا و پایین جستن و دوحل زدن. زنها و بچه‌ها خوشحالی می‌کردند و کف می‌زدند و یا الله می‌خواندند. زن محمد حاجی مصطفی که کف می‌زد و خوشحال بود گفت: خیلی خوب شد، چه به موقع رسیدم. زن صالح گفت: امشب همش خوشحالی می‌کنیم، هیچکی نمی‌خوابه. زن کدخدا با کمک پیرزن سیاه زیر دیگ بزرگ را روشن کرد و مشتی نمک توی دیگ ریخت. زن زکریا در حالی که میچرخید و کل میزد از جلوی صف جماعت میگذشت و تکه‌ای نبات به همه میداد. زن محمد حاجی مصطفی گفت: شلوغ نکنین، خسته میشین و وقتی مردا رسیدن دیگه نمیتونین بزنین و برقصین. زن زکریا گفت: نه خیر، خسته نمیشین، تا آفتاب بزنه میزنیم و میرقصیم، خسته هم نمیشین. زاهد دوحل میکوبید و با پاهای برهنه‌اش روی شنها بالا و پایین میپرید و دور جماعت میچرخید. موتور لنج نزدیک شد و در فاصله نزدیکی ایستاد. زاهد دوحل را کنار گذاشت. زنها هلهله کردند و دست تکان دادند. چند ماهی دفیل دور موتور لنج پیدا شدند و رقصیدند. بچه‌ها خندیدند و ساکت شدند. زن کدخدا گفت: کاش یه قایق براشون میبردیم. زاهد گفت: خودشون ماشوئه دارن، الان سوار میشن و میان. زن زکریا گفت: چرا هیچی نمیگن؟ چرا تکون نمیخورن؟ چرا هیچکی نمیاد؟ همه جلوتر رفتن. عده‌ای سیاه پوش که روی عرشه نشسته بودند بلند شدند و صف بستند و به تماشا ایستادند. زن محمد حاجی مصطفی گفت: اینا کیه؟
زن کدخدا گفت چه قد و بالایی دارن. زن زکریا گفت حرف نمیزنن، هیچی نمیگن. زن صالح از زاهد پرسید زاهد تو میگی اینا کیان؟ زاهد گفت اینا چند نفر سیاه پوشن. زن صالح گفت چیکار میخوام بکنن؟ زاهد گفت معلوم نیست که چیکار میخوام بکنن. زن کدخدا گفت تو نمیشناسیشون؟ زاهد گفت خیال نمیکنم بشناسمشون. دختر صالح گفت من میترسم، من از اینا میترسم. زاهد گفت از اینا نترس، صبر کن ببینیم چیکار میخوام بکنم. چند لحظه که گذشت موتور لنج به صدا در آمد و لنج برگشت و به طرف دریا راه افتاد و پیش از اینکه آفتاب برود در افق دریا ناپدید شد. آفتاب زده بود که عامله ها نزدیک تپه رسیدند. مطاف آرام شده آهسته دور تپه میچرخید و از موتور لنج خبری نبود. هوا خوب بود و دریا موج نداشت. چند پرنده دریایی هم مدت‌ها پیش بالای عامله میچرخیدند و شلوغ میکردند. کدخدا گفت بیچاره شدیم، لنج غرق شده، زکریا غرق شده. و صالح از روی عامله دیگر گفت زکریا رو مفت از دست دادیم، بی خود گذاشتیم رو به لنج بمونه. محمد حاجی مصطفی گفت هممون خاک به سر شدیم، بیچاره شدیم، دار و ندارمون رفت، مفلس شدیم. عبدالجواد گفت بیچاره زکریا، بدبخت زکریا. مردی که عینک به چشم داشت پرسید حالا میخواین کجا برگردیم؟ کدخدا گفت هر چه زودتر برگردیم بهتره. صالح گفت من میگم بهتره یه بار دور مطاف بگردیم، شاید لنج اون طرف تپه باشه. محمد حاجی مصطفی گفت احسنت، خوب گفتی. و اون وقت عامله ها پشت سر هم به طرف دیگر مطاف راه افتادند. چیزی نرفته بودند که ناگهان عبدالجواد داد زد هی اونجا رو. همه برگشتن و زکریا را دیدند که سوار تخت پاره‌ای روی آبها افتاده است. پسر کدخدا پرید توی آب و کمک کرد. زکریا را سوار عامله کردند. مردی که تکه‌ای چرم روی چانه‌اش بسته بود به زکریا آب داد و محمد حاجی مصطفی نشست روبروی زکریا. در حالی که شانه‌های او را گرفته بود تونتون می‌پرسید هی زکریا چطور شد؟ زکریا چشمایش را باز کرد و گفت رفت زیر آب. محمد حاجی مصطفی گفت پس چطور شد تو نرفتی؟ زکریا گفت منو نمیخواست، موتور لنجو میخواست و چشمهایش را بست و به خواب رفت. کدخدا گفت زود باشین راه بیافتیم. مرد ریشویی که روی چلیک نشسته بود و قلیان میکشید گفت کدوم طرف؟ محمد حاجی مصطفی گفت طرف آبادی ما. مرد ریشو سر تکان داد و عامله ها راه افتادند. دمدمه های ظهر موتور لنج بزرگی پیدا شد که چند بیرق سیاه و قرمز بر هر طرفش بسته بودند و صورتک های غریبی از سینه و عقب عرشه آویزان بود. موتور لنج با سرعت آمد و از نزدیک عامله ها گذشت. عده‌ای روی عرشه صف بسته بودند. همه آنها سیاه پوش بودند و قد بلندی داشتند و با دقت عامله ها را تماشا می‌کردند. صدای شیپوری از داخل لنج به گوش می‌رسید و سیاه پوش‌ها خوشحال و خندان با عجله به طرف مطاف پیش می‌رفتند. کتاب‌های گویای آوای بوف تقدیم می‌کند. کتاب ترس و لرز اثر غلام حسین ساعدی، قصه ششم، بخش اول. avayaboof.com آخرهای شب محمد احمدعلی از کپر زاهد آمد بیرون. زاهد قلنج کرده بود و زکریا محمد احمدعلی را فرستاده بود که برایش جوشانده درست کند و شکمش را چرب کند. وقتی زاهد خواب رفت محمد احمدعلی بلند شد و یک مشت کیلیا از توبره زاهد برداشت و آمد بیرون. باد اول شب خوابیده بود و همه جا ساکت بود و ماه کوچک و قرمز بالای برکه ایوب آویزان بود. محمد احمدعلی چند لحظه ایستاد و نخل‌های باغ محمد حاجی مصطفی را تماشا کرد که با شاخه‌های آویزان گوش تا گوش هم ردیف شده بودند. محمد احمدعلی چند قدم به طرف برکه ایوب رفت و بعد ایستاد و با خود گفت همه جا ساکته، انگار یه خبری میخواد بشه. و سرانگشتی کیلیا پشت لپش ریخت و فکر کرد بهتره از کنار برکه نرم، وقتی همه جا ساکته ممکنه خبری باشه. برگشت و کپر زاهد را دور زد و به طرف ساحل رفت. کنار دریا که رسید پشت سرش را نگاه کرد. ماه کوچکتر و قرمزتر شده بود و چیز تیره‌ای اطرافش را گرفته بود.
محمد احمدعلی با قدم‌های بلند در امتداد ساحل به طرف خانه‌اش راه افتاد. چند قدمی نرفته بود که دوباره گرفتار شد. ایستاد و نفس‌های بلندی کشید و با احتیاط دریا را نگاه کرد و ناگهان سیاهی بزرگی را روی افق ایستاده دید. هول جانش را پر کرد و چند لحظه منتظر شد. صدای بریدن چیزی از دور به گوش رسید و چند لکه نورانی از شکم سیاهی توی دریا پخش شد. محمد احمدعلی برگشت و در حالی که به طرف آبادی می‌دوید شروع به داد و هوار کرد. چند صدا پشت دیوار به گوش رسید و محمد احمدعلی بی‌اعتنا از کوچه‌ای به کوچه دیگر پیچید و خود را به خانه زکریا رساند و شروع به کوبیدن در کرد. های های زکریا! صدای زکریا از توی بادگیر به گوش رسید. هی محمد احمدعلی! محمد احمدعلی فریاد کشید. بیا بیرون زکریا! و زکریا توی بادگیر جواب داد. باز چه مرگته؟ محمد احمدعلی گفت بیا بیرون. زکریا پرسید زاهد طوری شده؟ محمد احمدعلی گفت بیا بیرون. چند نفری توی تاریکی پیدا شدن. صدای کدخدا از کوچه بغلی شنیده شد. هی محمد احمدعلی، خدا ذلیلت بکنه، بازم که داد و هوار رو انداختی. محمد احمدعلی که آرامتر شده بود گفت داد و هوار رو ننداختم، هول تو دلم افتاده. محمد حاجی مصطفی که پشت سر محمد احمدعلی ایستاده بود گفت این دفعه هول چی تو دلت افتاده؟ پسر کدخدا گفت کاش این هول تو رو خفه میکرد و همه ما راحت میشدیم. زکریا فانوس به دست پیدا شد و گفت زاهد طوریش شده؟ محمد احمدعلی گفت نه زاهد طوریش نشده، یه چیزی اومده رو دریا. زکریا گفت مگه تو دریا بودی؟ محمد احمدعلی گفت نه اومدنی دیدمش. زکریا گفت مگه قرار نبود پهلوی زاهد بمونی؟ محمد احمدعلی گفت وقتی اون خواب رفتم بلند شدم و اومدم. زکریا گفت میخواستی پیش اون کپه مرگتو بذاری؟ محمد احمدعلی گفت آخه اون با چشای باز خواب رفت و من نتونستم پیشش بمونم. کدخدا گفت میخواستی از پشت برکه برگردی، چیکار داشتی که بری کنار دریا؟ محمد احمدعلی گفت نمیشد، برکه خیلی ساکت بود. پسر کدخدا خندید و گفت تو که از همه چیز واهمه داری، اگه صدا باشه میترسی، اگه صدا نباشه میترسی، باد بیاد میترسی، باد نیاد میترسی، شب میترسی، روز میترسی، نمیذاری یه شب جماعت راحت بخوابم. محمد احمدعلی گفت به خداوندی خدا اگه شما هم جای من بودید میترسینی. هنوزم اون رو آبه، باور نداریم؟ بریم ببینیم. زکریا گفت خیلی خوب، راه بیفت بریم ببینیم چی رو دریاست. هوا تاریک‌تر شده بود و ماه بالای برکه ایوب با شعله‌های کوچک و بنفش میسوخت. زکریا و محمد احمدعلی جلوتر و دیگران پشت سر آنها راه افتادند طرف دریا. از کنار میدانچه جلو مسجد رد شدند و خانه صالح کمزاری را دور زدند و رسیدند به بلندی شنریزی که پشت خانه صالح کپه شده بود و از آنجا تمام دریا دیده میشد. جماعت تپه را بالا رفتند و در انتهای افق سیاهی بزرگی را دیدند با لکه‌های روشنی که در چند جهت دریا را روشن کرده بود. محمد احمدعلی با صدای لرزان گفت دیدین که من دروغ نمیگم؟ همه ساکت به تماشا ایستادن. کدخدا گفت چی میتونه باشه؟ محمد حاجی مصطفی گفت انگار وایساده و تکون نمیخوره. صالح کمزاری گفت به خیالم یه لنج غریبه است و دارن قلیون میکشن. زکریا گفت این خیلی گنده تر از لنجه، به خیالم یه کشتی بزرگه. صالح پرسید از کجا اومدن؟ عبدالجواد گفت از مطاف نیومده باشن. محمد احمدعلی گفت یا محمد رسول الله. کدخدا گفت انشالله که از مطاف نیومده. محمد حاجی مصطفی گفت واسه چی اومده رو دریای ما؟ زکریا گفت معلوم نیست، فعلا که کاری به کار ما ندارن. کدخدا گفت میگین چی کار کنیم؟ زکریا گفت هیچ کار، بریم بگیریم بخوابیم، یه ساعت دیگه باید بریم دریا و تور بریزیم. صالح گفت صلاح نیست بریم بخوابیم. عبدالجواد آره اعتبار نداره، اگه نرو همینجا باشه حتی رو دریام نمیشه رفت. زکریا گفت چرا نمیشه؟ عبدالجواد ممکنه اتفاقی بیفته، طوری بشه. محمد احمدعلی گفت آره زکریا، تو رو خدا نرو ببینیم چی میشه.
کدخدا گفت راست میگن زکریا، صبر کنیم بهتره. و همگی روی تپه به انتظار نشستند. سپیده که زد کشتی پیدا شد. با بدن کشیده و دراز روی آبها خوابیده بود و عده‌ای روی عرشه در حرکت بودند. با عجله می رفتند و می آمدند. جماعت همچنان روی تپه شنی نشسته بودند. زنها و بچه ها کنار ساحل منتظر ایستاده بودند. پسر کدخدا و صالح رفته بودند پشت بام خانه صالح و از آنجا دریا را تماشا می کردند. دریا داشت رنگ عوض می کرد که یک مرتبه فریاد صالح بلند شد. هی هی! کدخدا گفت چه خبره؟ صالح گفت دارن میان طرف ساحل. چند لنج را افتاده دارن میان طرف ما. محمد احمدعلی گفت یا ارحم الراحمین، من میدونستم که اینطوری میشه. زکریا گفت بذاریم بیاین ببینیم چطور میشه. کدخدا پرسید هی صالح، چند لنج میاد؟ پسر کدخدا گفت 3 تاش که خوب پیداست. عبدالجواد که بغل دست محمد حاجی مصطفی نشسته بود گفت راست میگه، 3 تاش خوب پیداست. همه بلند شدند و منتظر ایستادند. محمد حاجی مصطفی گفت خیال میکنیم کیان؟ عبدالجواد گفت من اصلا نمیدونم کیان. کدخدا گفت خدا کنه که نخوام بلایی سر ما بیارن. محمد حاجی مصطفی پرسید حالا میگین چیکار کنیم؟ زکریا گفت باید صبر کنیم. عبدالجواد گفت یعنی دست رو دست بذاریم و تکون نخوریم؟ زکریا گفت حالا که ما نمیدونیم واسه چی میان، تا نیومدن که معلوم نمیشه. محمد حاجی مصطفی گفت وقتی اومدن و دیدیم که خیال دیگه دارن، اون وقت چی؟ زکریا گفت مثلا چه خیالی؟ محمد حاجی مصطفی گفت اگه خواستن باغاتو غارت کنن. زکریا گفت با این همه دم و دستگاه اومدن که باغات ما رو غارت کنن؟ محمد حاجی مصطفی گفت هیچ بعید نیست، خیلی اتفاق افتاده، مگه نه کدخدا؟ تازه باغاتو ول کنیم، اگه خواستن خودمونو غارت کنن، یه عده رو بزنن و بکشن، اون وقت چی؟ عبدالجواد گفت خدا کنه که نیومده باشن سربازگیری، اون وقت همه‌مونو میبرن. محمد احمدعلی گفت بهتره بزنیم و از آبادی بریم بیرون. محمد حاجی مصطفی گفت بریم کجا؟ محمد احمدعلی گفت بریم که نتونن ما رو بگیرن. کدخدا سرش رو بالا برد و از صالح پرسید هی صالح، هنوزم دارن میان؟ صالح گفت آره خیلی هم عجله دارن. محمد حاجی مصطفی گفت هی کدخدا، من میگم اگه خواستم بلایی سر یکی بیارن، همه باید دست به یکی بشیم و جلوشونو بگیریم. کدخدا گفت فکر خوبیه، همین کارم باید کرد. محمد احمدعلی گفت اگه خواستم بلایی سر من بیارن چی؟ هیچ کس جواب نداد. پسر کدخدا پشت بام گفت آهسته کردن، دارن میرسن. و محمد حاجی مصطفی با صدای بلند داد زد زنا برن خونه، برین خونه هاتون. کدخدا هم نهیب زد یالا زود باشین، بچه‌ها رو برین خونه ها. زنها با عجله توی کوچه ها ناپدید شدند. کدخدا پرسید خودمون چی؟ خودمون نریم؟ محمد حاجی مصطفی گفت بهتره بریم توی مسجد جمع بشیم. صالح گفت من نمیام، من همینجا میمونم ببینم چی میشه. پسر کدخدا گفت منم نمیام، میمونم پیش صالح. محمد حاجی مصطفی گفت اگه طوری شد ما رو هم خبر کنید. و مردها با عجله کنار خانه صالح پیچیدن و به طرف میدانچه رفتند. صالح کمزاری و پسر کدخدا پشت بام دراز کشیدند و چشم دوختند به لنج هایی که روی دریای روشن به طرف ساحل می آمدند. پسر کدخدا نفس زنان آمد توی میدانچه. مردها که جلو مسجد جمع شده بودند بلند شدند. محمد حاجی مصطفی پرسید چطور شد؟ پسر کدخدا گفت راهشون رو عوض کردن و رفتن اونور خونه سالم احمد، دارن پیاده میشن. کدخدا گفت یعنی از اون طرف میخوان بیان آبادی؟ پسر کدخدا گفت خیال نمیکنم بیان تو آبادی، انگار همونجا میخوان بمونن. زکریا پرسید بمونن که چیکار کنن؟ پسر کدخدا گفت من نمیدونم چیکار میخوان بکنن، ولی اونقدر چیز به خودشون آوردن که خدا میدونه. زکریا پرسید چی آوردن؟ پسر کدخدا گفت 10-12 تا چادر، صندوقای بزرگ و یه عالم خرت و پرت دیگه. محمد حاجی مصطفی گفت کیا هستن؟ چه جورین؟ پسر کدخدا گفت من نمیدونم کیا هستن،
یه عده سیاه و یه عده آدمای عجیب و غریب، کلاههای جوراجور سرشون و لباسای رنگ و رنگی به تن دارن. محمد حاجی مصطفی گفت عرب نیستن؟ پسر کدخدا گفت نه عرب نیستن، مال جزایر هم نیستن، اصلا معلوم نیست مال کجا. حالا دارن کار خودشونو میکنن. کدخدا گفت لنجاشون رو چیکار کردن؟ پسر کدخدا گفت لنجا برگشتن طرف کشتی. به خیالم کاری به کار ما ندارن. صالح گفت اگه خواستین میتونیم بریم پشت بوم خونه اون و تماشاشون کنیم. زکریا گفت آره اگه اون کاری به کار ما ندارن ما میتونیم بریم تماشاشون بکنیم. مردها راه افتادن طرف خانه صالح. محمد حاجی مصطفی گفت بازم بهتره که به چشمشون دیده نشیم. زکریا گفت چرا؟ برای چی این کارو بکنیم؟ محمد حاجی مصطفی گفت احتیاط شرطه. یه وقت دیدی که وضع عوض شد. تازه از کجا معلوم که نمیخوان کلک بزنن؟ زکریا گفت میل خودته، تو هر جوری که میخوای بکن، ولی من از این که دیده بشم واهمه ندارم. همه رسیدن جلوی خونه صالح. زکریا از کوچه گذشت و رفت روی تپه شنی. عبدالجواد هم رفت روی تپه شنی. کدخدا و محمد حاجی مصطفی رفتن توی حیاط خانه زکریا. از نردبان کنار دیوار آرام خزیدند و رسیدند پشت بام. صالح بلند شده نشسته بود و چهارچشمی آن طرف خانه صالح محمد را نگاه میکرد. محمد حاجی مصطفی گفت هی صالح چی رو نگاه میکنی؟ صالح گفت اونا رو، و خندید. کدخدا پرسید واسه چی میخندی صالح گمزاری؟ صالح جواب نداد. کدخدا و محمد حاجی مصطفی سرشان را بالا گرفتند. پشت خانه صالح محمد عده زیادی با کلاههای جور و جور داشتن چادر برپا میکردند. همه در تکاپو بودند، عجله داشتند. چادرهاشان رنگ و رنگ بود. صندوقهای زیادی روی ساحل چیده بودند که زیر نور آفتاب اول صبح مثل اکلیل می درخشیدند. زکریا که روی تپه شنی ایستاده بود برگشت و به محمد حاجی مصطفی گفت هی حاجی، اینا خیال نکنم که واسه غارت تو آمده باشن. اینا خودشون همه چی دارن. محمد حاجی مصطفی گفت پس اومدن اینجا چی کار؟ زکریا گفت من که نمیدونم، خدا میدونه. کدخدا گفت من خیال میکنم که عوضی اومده باشن. زکریا گفت شاید تو راست میگی، عوضی اومدن. عبدالجواد گفت نکنه اومدن شکار ها کدخدا؟ کدخدا گفت احسنت، حتما همینطوری که تو میگی، اینا به خیال شکار اومدن اینجا. یک مرتبه پسر کدخدا داد زد هی نگاه کنین، و دریا را نشان داد. همه برگشتن. لنج‌ها دوباره به ساحل نزدیک می‌شدند. یکی از لنج‌ها با چند چتر بزرگ و رنگارنگ جلوتر می‌آمد و عده‌ای عینک به چشم زیر چترها ایستاده بودند و روی لنج دیگر باز مردانی که کلاه‌های حصیری به سر داشتند و روی صندوق‌های بزرگی نشسته بودند. صالح پشت بام داد زد خدا منو بکشه اگه دروغ بگم، حتما خبرایی هست. زکریا روی تپه گفت خیال نکنم که خبرای بدی باشه. صالح گفت فکر میکنم میخوان یه مدت اینجا بمونن. محمد حاجی مصطفی گفت اگه کاری به کار ما ندارن هر قد دلشون میخواد بمونن. لنج‌ها نرسیده به ساحل ایستادن. چند سیاه با تخت بزرگی از کنار چادرها رفتن توی آب و جلوی لنج بزرگ ایستادن. آنهایی که زیر چترها بودند رفتن روی تخت و لم دادن به نرده‌هایی که دور تخت بسته بودند. و زکریا گفت من میرم ببینم از کجا اومدن. هیچ کس چیزی نگفت. زکریا به طرف اردوی غریبه ها راه افتاد. دمدمه های غروب همه جلو مضیف صالح محمد جمع شدند. هیچ کس داخل آبادی نمانده بود. مردها جلوتر و زن و بچه عقب‌تر چنباتمه زده غریبه ها را تماشا می‌کردند. محمد احمدعلی پشت سر زکریا نشسته بود و زاهد بی آنکه کسی خبرش کرده باشد آمده بود روی سکوی کناری مضیف دراز کشیده بود و چشم به چادرها داشت. باد خنکی از دریا می اومد و آفتاب که توی آبها می رفت سایه بزرگی را از برجستگی آن طرف ساحل روی چادرها پهن می کرد. داخل چادر بسیار بزرگی چند دیگ بار گذاشته بودند و چند سیاه با پیشبندهای سفید در حالی که دستمال به دهان بسته بودند در دیگها را بر می داشتند و محتوی دیگها را بررسی می کردند. بیرون چادر روی اجاقی ماهی سرخ می شد و چند مرد پشت چادر چیزی را اره می کردند. از داخل چادرهای وسطی صدای خنده چند زن و مرد به گوش می رسید. زاهد که روی سکو دراز کشیده بود گفت
چه بوهای خوشی میاد. میشنفی کت خدا؟ کت خدا گفت آره، به خیالم امشب ضیافت دارن. زکریا گفت خوش به حالشون، تا دلشون بخواد میتونن بخورن. محمد حاجی مصطفی گفت بوی قلی ماهی و فلفل دیوونم میکنه. زنها همه کردن کاش به ما میدادن، کاش ما هم میخوردیم. محمد احمدعلی گفت دلم ضعف میره، اگه منو بذارن همه رو میخورم. عبدالجواد گفت خیال میکنین چی دارن میپزن؟ محمد حاجی مصطفی گفت هر چی بخوان میپزن، قسم میخورم که قلی ماهی هم درست میکنن. محمد احمدعلی گفت انشالله پلو هم میپزن. پسر کت خدا گفت من میگم بهتره پاشیم و بریم، اینجا نشستن فایده نداره، چیزی بهمون نمیرسه. کت خدا گفت من دلم نمیاد برم. محمد حاجی مصطفی گفت منم همینطور، یه عمره که اینجور چیزا ندیدم. محمد احمدعلی گفت من از این بوها کیف میکنم، دلم ضعف میره. محمد حاجی مصطفی گفت منم همینطور. زکریا گفت حاجی دیگه فکر نمی‌کنی میخوان بلایی سرت بیارن؟ محمد حاجی مصطفی گفت نه دیگه، خیالم راحته. کت خدا گفت کاش میشد 2 کلام باهاشون حرف بزنیم. محمد حاجی مصطفی گفت اگه اولش رفته بودیم و باهاشون چاخ سلامتی کرده بودیم شاید امشب یه چیزی بهمون میرسید. صالح گفت هنوزم دیر نشده، میشه رفت و چاخ سلامتی کرد. زکریا گفت خیال نمی‌کنم زبون ما سرشون بشه. صدای ساز غریبی از توی چادرها بلند شد. همه ساکت شدند و گوش دادند. عبدالجواد برگشت و به زاهد گفت هی زاهد، میشنفی؟ زاهد بلند شد و نشست و سرش رو تکان داد و گفت آره میشنفم. محمد احمدعلی گفت خیال میکنی چه جوریه؟ زاهد گفت خیال میکنم هوایی باشن. زکریا گفت پس چرا دهل نمیکوبن؟ زاهد گفت اینا مال جنگل نیستن، دهل دوست ندارن. صدای گریه بچه‌ای بلند شد. کت خدا عصبانی برگشت و نهیب زد ساکتش کن. زنی بلند شد و رفت و صدای گریه بچه برید. چند مرد بلندقد میز بزرگی را آوردند و جلوی چادرها باز کردند. آن وقت چند سیاه تعداد زیادی ظرف روی میز چیدند. محمد احمدعلی گفت به خداوندی خدا میخوان شروع کنن. صالح گفت آره میخوان بخورن. عبدالجواد گفت به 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 به، همین الانه شروع میشه. زکریا گفت اونا میخوان بخورن، شما چرا خوشحالی میکنید؟ محمد احمدعلی گفت خوبه دیگه، خوردن که بد نیست. صالح گفت من یکی دوست دارم ببینم چه جوری میخوان بخورن. زکریا گفت معلومه، لقمه میگیرن و بعد میذارن تو دهنشون و میخورن. محمد احمدعلی گفت انشالله که اینجوری باشه، انشالله که خوب بخورن. کت خدا گفت محمد احمدعلی بهتره تو کم جنب بخوری و خفه خون بگیری تا ببینیم چه غلطی میخوان بکنن. سیاها از توی چادر ظرفای پر از غذا رو روی میز بردن. باد خاموش شده بود. هوا داشت تاریک‌تر میشد که صدای قرشی بلند شد و همه چادرها یک مرتبه روشن شد. محمد حاجی مصطفی گفت سلام بر محمد. چند نفر آهسته صلوات فرستادن. زکریا گفت خیال میکنم اینا میخوان تا صبح بیدار بمونن. کت خدا گفت بذار بیدار بمونن زکریا، بذار هر کار دلشون میخواد بکنن. صدای زنگی بلند شد و سیاها که دور میز حلقه زده بودند کنار رفتند. آنگاه 3 مرد و 3 زن قد بلند با لباسهای رنگارنگ از توی چادرها آمدن بیرون. زنها حجاب نداشتند و زلف رویشان ریخته بودند. محمد احمدعلی بیتاب شد و گفت هی زناشون نگاه کنی. محمد حاجی مصطفی گفت به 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 به، میبینی کت خدا؟ محمد احمدعلی به زاهد گفت هی زاهد، میبینی؟ زنا رو میبینی؟ زاهد گفت آره میبینم، خوش به حالشون. محمد احمدعلی گفت اینا لابد خیلی کیف دارن، نه زاهد؟ زاهد گفت خیال میکنم اینجوری باشه. محمد احمدعلی گفت این شیرماهی صاف و صوفن. زکریا گفت تو دیگه چی میگی محمد احمدعلی؟ به تو که چیزی نمیرسه. محمد احمدعلی گفت آره میدونم، من که نمیخوام چیزی بهم برسه. صالح گفت ولی من میخوام، به خدا من میخوام چیزی بهم برسه، من خیلی دوست دارم، خیلی از کیف کردم خوشم میاد. کت خدا گفت کی خوشش نمیاد صالح؟ همه خوششون میاد. زنها و مردهای غریبه دور میز ایستادند و میخندیدند. کت خدا گفت به خداوندی خدا اینا یه کاری هستن، بالاخره میبینی.
آنها دور میز نشستند و شروع به خوردن کردند. صالح گفت از اینجا خوب دیده نمیشه. من یکم میرم جلوتر. و همانطور که نشسته بود چند قدمی جلوتر خزید. زکریا گفت صالح راست میگه، از اینجا خوب دیده نمیشه. و خزید پلو دست صالح. محمد حاجی مصطفی گفت حالا که شعبان رفتین جلو بد نیست منم بیام. و خزید پلو دست زکریا. عبدالجواد گفت حالا که اینطوره منم میام. آن وقت همه خزیدن جلو. محمد حاجی مصطفی گفت حالا خوب میبینی صالح؟ صالح گفت اگه جلوتر برم بهترم میبینم. چند قدم خزید جلو و همه خزیدن. زکریا گفت صالح خیلی حرف خوبی میزنه، اگه جلوتر بریم خیلی بهتر میبینیم. و همه یک مرتبه خزیدن جلو. کدخدا گفت زیاد جلوتر نریم بهتره، ممکنه ما رو ببینن و بدشون بیاد. زکریا گفت چرا بدشون بیاد؟ ما که نمیریم غذاشون رو بخوریم، ما میریم فقط نگاهشون بکنیم. محمد حاجی مصطفی گفت آره یه نگاه کوچولو میکنیم و سلام، بعد اومدن نداره. و همه خزیدن جلو. صالح کمزاری گفت به امام زمان من تا اون جلو میخوام برم، من جلو نفسمو نمیتونم بگیرم. و همه خزیدن جلو و در چند قدمی میز قرار گرفتن. غریبه ها دور میز نشسته بودند و حرف میزدند. روی میز از غذاهای جور با جور انباشته بود و آنها با بیمیلی گاه تکه‌ای به دهان میگذاشتند و بعد میخندیدند. محمد احمدعلی به عبدالجواد گفت کاش من یه لقمه از اونا میخوردم. زاهد گفت کاش یه لقمه من میخوردم. ناگهان یکی از زنها برگشت و تا آنها را دید بلند شد و با تعجب و وحشت گفت ها؟ همه آنهایی که دور میز نشسته بودند بلند شدند و ایستادند و جماعت از شدت ترس همدیگر را چسبیدند و با چشمان وحشت زده منتظر ماندند. جلوی خانه صالح محمد که برگشتند خیلی از شب گذشته بود. پاتیل‌های پر غذا را جلوی در مضیف چیدند. اول کدخدا در حیاط را هل داد و به زنها که پشت سرش ایستاده بودند اشاره کرد که وارد شوند. زنها و بچه‌ها با عجله ریختند توی حیاط. محمد حاجی مصطفی گفت در مضیف رو باز کنین و غذاها رو ببریم تو. محمد احمدعلی در مضیف رو باز کرد. غذاها رو بردن تو. داخل مضیف تاریک بود و بوی خاکستر از همه جا شنیده میشد. مردها دوباره برگشتن روی پله‌ها. کدخدا گفت چراغ لازمه. صالح گفت الانه ترتیبشو میدم. رفت توی حیاط و چند لحظه بعد با فانوس روشنی برگشت و دوباره همه وارد مضیف شدند. صالح فانوس را به چنگک چوبی کنار اجاق آویزان کرد. آن وقت پاتیل‌ها را کشیدند جلو روشنایی. زکریا خم شد و داخل یک از پاتیل‌ها را نگاه کرد و گفت اصلا نمیشه فهمید که این خوراکی‌ها رو از چی درست کردن. محمد احمدعلی دست برد و لقمه‌ای برداشت و گفت حالا من یه لقمه بخورم شاید بفهمم از چی درست کردن. محمد حاجی مصطفی عصبانی شد و گفت هیچکی دست تو پاتیل نکنه. کدخدا گفت یه دقیقه جلو نفستون رو بگیریم ببینیم چی میشه. محمد حاجی مصطفی گفت اگه اینا مسلمون نباشن غذاشون رو نمیشه خورد. زکریا گفت چرا نمیشه خورد؟ غذا که کافر و مسلمون نداره. محمد احمدعلی گفت میشه خورد، خیلی هم خوب میشه خورد. کدخدا گفت انشالله که همشون مسلمونن. اگه مسلمون نبودن که این همه خوراکی بهمون نمیدادن. صالح گفت هی محمد احمدعلی مزهش خوب بود؟ محمد احمدعلی که انگشتانش را میلیسید گفت من نمیدونم چجوری بود ولی اگه بذارن من 1000 لقمه دیگه هم میخورم. محمد حاجی مصطفی گفت اگه تو 1000 لقمه بخوری که دیگران نباید دست به دهن ببرن. کدخدا گفت آره به همه باید برسه، همه باید بخورن. اگه یکی نخواست میتونه سهمشو ببخشه. زاهد گفت هر که سهمشو به من ببخشه خدا 1 در دنیا و 1000 در آخرت عوضش بده. زکریا گفت من عوض نمیخوام، من سهم خودمو میخوام. زنها از پنجره‌های باز توی مضیف خم شده بودند و همهمه میکردند. محمد حاجی مصطفی برگشت و گفت چه خبرتونه؟ یه دقیقه صبر کنیم ببینیم چیکار میکنیم. زنها غرغر کردند و عقب‌تر رفتند. پسر کدخدا گفت چیکارشون داری حاجی؟ گرسنه‌شونه، میخوام بخورن. محمد حاجی مصطفی گفت چی رو بخورن؟ اول باید تقسیم بشه تا بعد. محمد احمدعلی لنگوته‌اش رو روی زمین پهن کرد و گفت سهم منو بریزین این تو. صالح خندید و مردهای دیگه لنگوته‌هایشان رو روی زمین پهن کردند. زکریا گفت حالا کی تقسیم بکنه؟ کدخدا گفت تو خودت زکریا، هم مقسم خوبی هستی و هم انصاف سرت میشه. زکریا آستین‌های لباسش رو بالا زد و گفت خیلی خوب، حالا که انصاف سرم میشه این کارو میکنم.
و مشت‌هایش را از غذا پر کرد و ریخت توی لنگوته محمد حاجی مصطفی. محمد حاجی مصطفی گفت خدا عمرت بده و زکریا گفت عزتت زیاد و دوباره مشت‌هایش را پر کرد و ریخت توی لنگوته کدخدا. کدخدا گفت زکریا این بار مشتاتو خیلی کوچیک گرفتی. زکریا گفت خیال میکنی مشت من کوچیک و بزرگ نمیشه. محمد حاجی مصطفی گفت گلایه نکن کدخدا، سهم تو خیلی چربتر از مال منه. و محمد احمدعلی به عبدالجواد گفت خدا کنه وقتی نوبت من میرسه مشتای زکریا خیلی بزرگ بشه. عبدالجواد لنگوته‌اش رو جلو برد و زکریا مشت‌هایش رو پر کرد و داخل لنگوته او خالی کرد. عبدالجواد لقمه غذا داخل دهان گذاشت و مزه مزه کرد. محمد حاجی مصطفی گفت چطور عبدالجواد، خوشمزه است؟ عبدالجواد گفت خودت که داری، بچش ببین چه جوریه. محمد حاجی مصطفی گفت آخه حیفم میاد. زکریا همچنان مشت‌هایش رو پر می‌کرد و داخل لنگوته ها می‌ریخت. کدخدا گفت حساب زن و بچه‌هام دستت باشه زکریا. زاهد گفت حالا گناه ما چیه که زن و بچه نداریم؟ محمد احمدعلی. محمد احمدعلی گفت چون زن و بچه نداریم باید کم بخوریم. همه زنها بیشتر شد. زکریا برگشت و نگاه کرد. جماعت هم برگشتن و نگاه کردند. زنها جلوی پنجره جمع شده بودند و دستهایشان را وسط اتاق دراز کرده بودند و مینالیدند. کدخدا بلند شد و داد زد بریم خونه هاتون، الان نمیاریم بخورید. و صدای ضعیفی از توی تاریکی گفت سهم پیرزنا یادتون نره. و زاهد گفت به بیچاره هام رحم کنین و بیشتر بدین. محمد احمدعلی تازه به خواب رفته بود که صدای صحبت دو نفر را بیرون کپر شنید. بلند شد و سرش را از لای حصیرها بیرون آورد. عبدالجواد و پسر کدخدا را دید که به طرف ساحل می رفتن. محمد احمدعلی گفت هی عبدالجواد کجا میرین؟ پسر کدخدا گفت میریم دریا ماهی کشی. محمد احمدعلی گفت هنوز خیلی مونده مگه نه عبدالجواد؟ عبدالجواد گفت آره خیلی مونده. محمد احمدعلی گفت پس چرا زودتر راه افتادین؟ پسر کدخدا گفت میخوایم یکم گپ بزنیم. محمد احمدعلی از کپر بیرون آمد و همراه آنها راه افتاد. پسر کدخدا پرسید تو برای چی اومدی؟ محمد احمدعلی گفت منم میخوام یکم گپ بزنم. عبدالجواد گفت ما نمیخوایم گپ بزنیم، ما میخوایم بریم ببینیم اون طرفا چه خبره. محمد احمدعلی گفت باشه منم میام. هر سه به طرف چادرها راه افتادن. عبدالجواد گفت خیال میکنم حالا همه خواب باشن. پسر کدخدا گفت خواب باشن، ما که کاری به کار اونا نداریم. محمد احمدعلی گفت یه وقت بعدشون نیاد. عبدالجواد گفت اگه میترسی بهتره با ما نیایی. محمد احمدعلی گفت نه من نمیترسم. چند قدمی نرفته ساحل را دیدن که چوب به دست به طرف خانه سالم احمد میرود. عبدالجواد گفت هی صالح این وقت شب کجا؟ صالح کمزاری گفت میرم ببینم اون طرفا چه خبره. شما ستا کجا میرین؟ پسر کدخدا گفت ما میریم ببینیم چه خبر است. محمد احمدعلی گفت خدا کنه یه چیزی به همون بدن. پسر کدخدا گفت 2 ساعت پیش زهر مار کردی، هنوزم میخوای؟ پشت خانه سالم احمد که رسیدن زکریا و محمد حاجی مصطفی و چند مرد دیگر را دیدن که جلوی مضیف نشسته خیمه و خرگاه تازه واردین را تماشا میکردند. چادرها روشن بود و هنوز عده‌ای میرفتند و میآمدند. صدای خنده چند زن و مرد از دور شنیده میشد. زکریا تا آنها را دید گفت چرا نرفتیم بخوابیم؟ صالح گفت ما اومدیم تماشا، شماها اینجا چیکار میکنین؟ محمد حاجی مصطفی گفت ما هم اومدیم تماشا. صالح کمزاری و محمد احمدعلی بغل دست زکریا نشستند و عبدالجواد و پسر کدخدا چند قدم جلوتر چنباتمه زدند. دریا صاف و روشن بود و کشتی بزرگ با چراغ‌های روشن روی افق ایستاده بود. کدخدا که تازه رسیده بود گفت بالاخره از کارشون سر در آوردین یا نه؟ محمد حاجی مصطفی گفت انشالله که سر در میاریم، یکم حوصله میخواد. صالح کمزاری گفت ای به کار اینجاست که نمیتونیم باهاشون حرف بزنیم. زکریا گفت چرا؟ عده زیادشون زبون ماها رو بلدن، میشه با اونا حرف زد. چند لحظه که گذشت زاهد پیدا شد. کدخدا گفت هی زاهد تو که حالت خوش نبود، تو دیگه واسه چی اومدی اینجا؟ زاهد گفت خوابم نبرد کدخدا، گفتم ممکنه خبری بشه و چیزی بهتون بدن و کلاه سر من بره. محمد احمدعلی گفت خاطر جمع باش، هنوز هیچ خبری نشده. زاهد گفت یعنی میخوای بگی چیزی بهتون ندادن؟ زکریا گفت نه که ندادم.
زاهد گفت باور کنم. کدخدا گفت میخوای بکن، میخوای نکن. زاهد رو به محمد احمدعلی کرد و گفت ای محمد احمدعلی، اگه یه وقت من اینجا نبودم و خبری شد، تو یادشون بیار که یه جنگلی بدبختم هست که یه اون پشت برکه ایوب گرسنگی کشیده. محمد احمدعلی گفت انشالله این کارو میکنم. چند لحظه گذشت، تمام جماعت آبادی آمدند و دور تا دور خانه سالم احمد نشستند. زکریا گفت هی کدخدا، انگاری امشب هیچکی خوابش نمیاد. کدخدا گفت خب حقشونه، نبایدم خوابشون بیاد. پسر کدخدا گفت چند دقیقه دیگه باید بریم دریا. صالح گفت من یکی که امشب خیال دریا رفتن ندارم. زکریا گفت منم همینطور، منم نمیخوام دریا برم. محمد حاجی مصطفی گفت فردا چی کار میکنین؟ چی میخورین؟ زکریا گفت انشالله چیزی به همون میرسه که گرسنه نمونیم. عبدالجواد گفت انشالله که میرسه. زاهد گفت انشالله انشالله. صالح کمزاری گفت حالا که قرار شد دریا نریم، بهتر نیست چند قدم جلوتر بریم؟ محمد حاجی مصطفی گفت احسنت، خیلی خوب گفتی. همه بلند شدند و پاورچین به طرف چادرها راه افتادند. سپیده که زد، سیاه قد بلندی که پیراهن قرمز تنش بود آمد بیرون و جماعت را دید که تنگ هم روبروی چادرها نشستند. چند لحظه صبر کرد و با قدم‌های بلند به طرفشان آمد. چند نفر خواستن عقب‌تر بروند که زکریا گفت عقب نرین، کاری با ما نداره. محمد احمدعلی گفت بعدش اومده زکریا، از چشاش پیداست. زکریا گفت اعتنا نکنین، خودتون رو بزنین به بیخیالی. سیاه تا جلوی جماعت رسید و گفت برای چی جمع شدین اینجا؟ زکریا گفت هیچی، همینجوری. سیاه گفت همینجوری که نمیشه، لابد این وقت صبح برای کاری اومدین. زکریا گفت نه، برای هیچ کاری نیومدیم، همینجور اومدیم و نشستیم. سیاه گفت مگه شما کار و زندگی ندارین؟ زکریا گفت امروز نداریم. سیاه گفت مگه دریا نمیرین؟ زکریا گفت دریا؟ نه، دریا نمیریم. سیاه پرسید پس این همه جهاز ماهی کشی مال کیه؟ زکریا گفت خیال میکنم مال ما باشه. سیاه گفت پس در این صورت دریا میرین مگه نه؟ زکریا گفت آره، گاهی وقتا میریم و گاهی وقتا نمیریم. سیاه گفت امروز چرا نرفتین؟ زکریا گفت راستش امروز دلمون نخواست بریم دریا. سیاه گفت پس چرا اومدین اینجا نشستین؟ زکریا گفت اینجا خوبه، اینجا رو دوست داریم. سیاه گفت جای دیگر رو دوست ندارین؟ زکریا گفت راستش نه، اینجا رو خیلی بیشتر دوست داریم. سیاه گفت همه جا که یه جوره. زکریا گفت آره خوب گفتی، همه جا یه جوره. سیاه گفت پس پاشین و برین جای دیگه. زکریا گفت عزتت زیاد، اینجا راحتیم. سیاه گفت من میدونم اومدین اینجا که چادرها رو تماشا کنیم مگه نه؟ زکریا گفت خیال میکنم اینجوری باشه. سیاه گفت پس لازم نکرد چادرها رو تماشا کنیم، پاشین و برین جای دیگه. زکریا گفت ممکنه چادرها رو تماشا کنیم، ممکن هم هست که دریا رو تماشا کنیم یا آسمون رو یا یه جای دیگر رو. محمد احمدعلی گفت به خداوندی خدا من همش دریا رو نگاه میکردم. زاهد گفت من اصلا هیچ جا رو نگاه نکردم. سیاه گفت دروغه، همش دروغه، من میدونم شما داشتین چادرها رو نگاه میکردین. یالا پاشین اینجا بریم. صالح گفت ما نمیریم، ما همینجا میمونیم، کاری هم به کار کسی نداریم. عبدالجواد گفت اینجا مال خود ماست. سیاه گفت نمیشه، یالا پاشین برین جای دیگه، زود باشین. زکریا گفت ما که با تو دعوا نکردیم، تو چرا دعوا میکنی؟ سیاه گفت یالا زود پاشین بریم. کدخدا گفت خیلی خوب، دعوا نکن، پا میشیم و میریم. همه بلند شده آرام آرام دور شدند و سیاه برگشت و رفت توی یک از چادرها. جماعت ایستادند و پشت سرشان را نگاه کردند. صالح گفت هی زکریا، سیاه رفت. زکریا گفت برگردیم سر جامون. و مردها دوباره برگشتند و سر جای اولشان نشستند و چشم دوختند به چادرها. صالح گفت هی زکریا، آشپزخونه شروع کرده. کدخدا گفت خدا رو شکر. محمد احمدعلی گفت چه دودی را انداختن، انشالله که زیاد بپزن و انشالله که خودشون نخورن و بدن ما بخوریم.
محمد حاجی مصطفی یک مرتبه گفت پیداشون شد. 2 نفر سیاه با پیراهن‌های قرمز از چادر بیرون آمده آنها را نگاه می‌کردند. زکریا گفت نگاهشون نکنین، هیچ جا رو نگاه نکنین. محمد احمدعلی گفت نگاه نکنین پس چیکار کنیم؟ زکریا گفت سراتون رو بندازین پایین. همه سرهاشان رو پایین انداختن و چشمها را بستن. چند لحظه بعد هر دو سیاه جلو جماعت رسیده بودند. سیاه اول گفت شما که برگشتین. زکریا سرش را بالا آورد و گفت چی؟ سیاه گفت برای چی برگشتیم؟ زکریا گفت برگشتیم؟ از کجا برگشتیم؟ سیاه اول گفت مگه نرفته بودیم؟ زکریا گفت نه کجا رفته بودیم؟ ما هیچ جا نرفته بودیم. هیکت خدا، مگه ما جایی رفته بودیم؟ سیاه دوم گفت مگه نمیدونی که اینجا حق نداریم بشینین؟ زکریا گفت نه نمیدونیم. سیاه دوم گفت پس بدونین شما نباید اینجا بشینین. زکریا گفت بشینیم چطور میشه؟ سیاه اول گفت معلومه، بیدار میشن و بعدشون میاد. زکریا گفت خیال نمیکنم بعدشون بیاد. سیاه اول گفت بهتره پاشین و گورتون رو گم کنین. سیاه دوم گفت اگه نریم وای به حالتون. زکریا گفت اگه نریم؟ سیاها داد زدن یالا یالا پاشین زود باشین. کدخدا گفت خیلی خوب دعوا نکنیم، پا میشیم و میریم. محمد حاجی مصطفی گفت خیلی خوب، جا که قحط نیست. پا شدند و راه افتادند و سیاها برگشتند و رفتند توی چادر. جماعت برگشتند و پشت سرشان را نگاه کردند. محمد احمدعلی گفت هی زکریا رفتن. کدخدا گفت حالا چیکار کنیم؟ زکریا گفت برگردیم. و پاورچین برگشتند و سر جای قبلی نشستند. محمد احمدعلی یک مرتبه گفت یا رسول الله. 10-15 سیاه در حالی که شلاق‌های بلندشان را دور سر می‌گرداندند با عجله به طرف آنها می‌آمدند. جماعت بلند شدند و پا به فرار گذاشتند. نزدیک آبادی که رسیدند برگشتند و پشت سرشان را نگاه کردند. سیاه‌ها رفته بودند. صالح گفت رفتن، پیداشون نیست. عبدالجواد گفت رفتن تو چادراشون. محمد احمدعلی گفت برگردیم. جماعت دست همدیگر را گرفتند و با احتیاط به طرف چادرها راه افتادند. کتاب‌های گویای آوای بوف تقدیم می‌کند. کتاب ترس و لرز اثر غلامحسین ساعدی، قصه 6، بخش 2. avayaboof.com نزدیک غروب محمد احمدعلی و صالح گمزاری آمدن توی مسجد. محمد حاجی مصطفی که جلو محراب نشسته بود پرسید چه خبرها؟ صالح گفت خبرهای خوش. کدخدا گفت خوش خبر باشی، چی شده؟ محمد احمدعلی گفت یه عالمه غذا، یه عالمه خوراکی تا دلتون بخواد. زکریا گفت راستی؟ محمد احمدعلی گفت به خداوندی خدا، اونقدر غذا که اگه تا 2 هفته بخوریم تمامی نداره. زکریا گفت کوش؟ صالح گفت همه رو ریختن جلو خونه سالم احمد. کدخدا گفت پس چرا نیاوردین؟ صالح گمزاری گفت کاری 1 نفر 2 نفر نیست، باید هممون بریم. محمد حاجی مصطفی گفت پس پاشین، چرا نشستین؟ و همه بلند شدند و راه افتادند. محمد احمدعلی گفت دست خالی نمیشه، ظرف لازمه. زکریا به محمد احمدعلی گفت حالا تو برو خونه ما و 3 زنبیل بردار بیار، 2 برای من، 1 هم برای خودت. کدخدا گفت من میرم یه تاغار بیارم. محمد حاجی مصطفی گفت من 2 تاغار میارم. و توی مسجد آمدن بیرون. هوا داشت تاریک میشد. صدای دریا از همه طرف به گوش میرسید. زاهد با عجله به طرف خانه سالم احمد راه افتاد. صالح گمزاری گفت هی جنگلی، مگه تو ظرف لازم نداری؟ زاهد گفت من ظرف لازم ندارم، هرچی بهم برسه همه رو میخورم و تموم میکنم. اول شب مردها آمده زیر سایبان مسجد جمع شده بودند. فانوس بزرگی وسط میدانچه روشن بود و مردها هر کدام 1 یا 2 زنبیل در کنار داشتند. کدخدا گفت خیلی وقت دریا نرفتیم. صالح گفت
آره خیلی وقته. کدخدا گفت میدونی چقدر ماهیت دست دادیم؟ زکریا گفت حالا که هیچکی ماهی لازم نداره. محمد حاجی مصطفی گفت آره وقتی همه سیرن ماهی میخوایم چیکار؟ عبدالجواد گفت من حوصله دریا رفتن رو ندارم. گردنم من بزنن من دریا برو نیستم. صالح گفت دریا برای گرسنه ها خوبه. الحمدلله ما که سیر هستیم. و دست به شکم برآمده و بزرگش کشید. محمد احمدعلی گفت دریا دیگه فایده نداره. مگه نه کدخدا؟ کدخدا گفت من نمیدونم. شاید تو راست میگی. شاید هم که راست نمیگی. صدای دریا از فاصله خیلی دور به گوش میرسید. طرفای عصر مردها جلوی مسجد نشسته بودند که چند سیاه از کوچه پیدا شدند و پشت سر آنها همان 3 زن و 3 مرد با عده‌ای که به دنبال داشتند. جماعت بلند شدند. محمد حاجی مصطفی گفت هی زکریا اگه چیزی پرسیدن تو جوابشونو بده. زکریا گفت خدا کنه که چیزی نپرسن. محمد احمدعلی گفت برای چی اومدن اینجا زکریا؟ زکریا جواب نداد. سیاه‌ها جلوتر آمدند. آنها مهربان بودند و میخندیدند. کدخدا جلوتر رفت و گفت خوش اومدین. خیلی خوش اومدین. محمد احمدعلی گفت بپرس ببین برای چی اومدن. زکریا زد به بازوی محمد احمدعلی و محمد احمدعلی ساکت شد و عقب رفت. یکی از سیاه‌ها گفت اینا اومدن که همه جا رو ببینن. کدخدا گفت همه جا رو ببینن؟ هی زکریا میخوان همه جا رو ببینن. زکریا جلو آمد و گفت کجا رو میخوان ببینن؟ سیاه گفت همه جا رو. زکریا گفت مثلا کجا رو؟ سیاه گفت تمام آبادی رو، خونه ها رو. محمد حاجی مصطفی گفت نگفتم بالاخره. و صالح کمزاری زد بازوی محمد حاجی مصطفی و محمد حاجی مصطفی ساکت شد و عقب‌تر رفت. زکریا از سیاه پرسید برای چی میخوام ببینن؟ سیاه گفت همین جوری خوششون میاد که همه جا رو تماشا کنن. زکریا گفت خونه ها رو میگم. سیاه گفت از خونه ها خوششون میاد. میخوام ببینن چه جوری زندگی میکنی. زکریا گفت مثل همه. محمد احمدعلی با صدای بلند گفت به خدا ما هیچ کاری نکردیم. ماها بیچاره ایم، فقیریم، کاری به کار ما نداشته باشین. سیاه گفت نترسین، اونا کاری به کار شما ندارن. اونا فقط میخوان تماشا کنن. اونا جاهای اینجوری رو دوست دارن. سیاه دیگر گفت تازه اگه نخواستین اونا حرفی ندارن، برمیگردن و میرن. سیاه اولی گفت تازه اگه برگردن و برن به ضرر شماها تموم میشه. شماها فقیرین، بیچاره این. ممکنه دلشون بسوزه و چیزی بهتون بدن، کمکتون کنن. و چشمک زد. محمد احمدعلی دوید جلو و گفت پس اول خونه منو ببینی. تو رو خدا بگو اول خونه منو ببینی. من از همه بیچاره ترم، فقیرترم، هیچی ندارم. کدخدا گفت یه دقیقه ساکت شو محمد احمدعلی، بذار زکریا حرف بزنه. سیاه گفت اونا میخوان همه خونه ها رو ببینن. اونا چیزای عجیب و غریب و دوست دارن. زاهد که عقب‌تر از همه ایستاده بود جلو آمد و گفت خونه من عجیب و غریب‌تر از همه خونه هاست. من زاهدم، جنگلی هستم. 2 هول دارم، آواز میخونم و 20 تا بیشترم خیزران هندی و مسقطی دارم. صالح گفت اونا خیزران نمیخوان، 2 هول دوست ندارن. زاهد گفت من براشون میخونم، خوبم میخونم. برای همه اینا خوندم، 100 دفعه 1000 دفعه بیشتر خوندم. و جماعت رو نشان داد. زکریا به زاهد نهیب زد یه دقیقه آروم بگیر زاهد. یکی از زنها که موهایی بسیار بلند داشت جلو آمد و چیزی به سیاه گفت. سیاه هم جواب داد. و همه آنها دور هم جمع شدند و حرف زدند و خندیدند. کدخدا پرسید هی زکریا چی میگن؟ برای چی میخندن؟ زکریا گفت من نمیفهمم چی میگن. سیاه آمد طرف جماعت و گفت اونا میگن چند خونه رو ببینن کافیه. عبدالجواد گفت پس اول خونه منو تماشا کنین. دست سیاه را گرفت و به طرف خانه خودش راه افتاد و همه پشت سر آنها راه افتادند. از پیچ کوچه گذشتند و وارد خانه عبدالجواد شدند. توی حیاط چند تور ماهیگیری به دیوارها بند کرده بودند و یک کبانه بزرگ و 2 تا جعله آب روی سکویی گذاشته بودند. مادر عبدالجواد پشت بام نشسته بود و با آس دستی گندم آرد می‌کرد. عبدالجواد جلو رفت و در اتاق را باز کرد. همه آمدن جلو در و داخل اتاق را نگاه کردند. یکی از آنها چیزی گفت و بقیه خندیدند.
همان زن آمد توی اتاق و رفت طرف تاقچه ها و ایستاد جلو چند خنجری که به دیوار کوبیده بودن. بقیه هم آمدن تو و به تماشا ایستادن. عبدالجواد گفت اینا خنجرن، خیلی چیزای خوبی هستن. و یکی از خنجرها رو برداشت و داد دست همان زن موبلند. زن موبلند خنجر را از غلاف کشید بیرون. یکی از مردها چیزی گفت. بقیه خندیدند و غلاف خنجر را دست کشیدند. عبدالجواد گفت من اینا رو خیلی دوست دارم. از جزایر برام آوردن. سیاه برگشت و با دیگران حرف زد. مردی که غلاف خنجر را به دست داشت چیزی به سیاه گفت. سیاه برگشت و از عبدالجواد پرسید حاضری اینو بفروشی؟ عبدالجواد گفت البته که حاضرم، خیلی هم دلم میخواد که بفروشمشون. سیاه خندید و یک مشت پول ریخت تو دست عبدالجواد. سالک کمزاری از پشت سر جماعت گفت بالاخره کارتو کردی عبدالجواد. عبدالجواد به سیاه گفت این دوتای دیگه هم دارم، اینا خیلی خوبن، نمیخوای بخری؟ کدخدا جماعت رو کنار زد و جلو رفت و گفت نه خیر، نمیخواد بخره، پررویی بسه دیگه عبدالجواد، دیگرانا باید چیزی گیرشون بیاد یا نه؟ بعد دست سیاه را گرفت و گفت حالا میریم خونه ما و اون وقت میبینین که من چیا دارم. و سیاه را کشید بیرون. همه خندیدند و پشت سر کدخدا و سیاه را افتادند. از خانه عبدالجواد که آمدن بیرون، زکریا جلو رفت و به جماعت گفت بعد خونه کدخدا نوبت منه، از حالا بگم که یادتون باشه. دمدمه های غروب نوبت کپر زاهد بود. آنها با چند گپه، خنجر، ظرف بارود، کاسه سفالی، اصحاب و قهوه جوش و حبانه و چراغ فتیله‌ای همراه جماعت آبادی از پشت برکه گذشته به کپر زاهد نزدیک شدند. زاهد جلوتر از همه راه می آمد و تون سرش را تکان میداد. جلوی کپر که رسیدن، زاهد دستایش را به هم مالید و گفت اینجا خونه زاهده. زاهد قهوه و قهوه جوش و ظروف باروت نداره. زاهد فقیره. عوضش چیزای بهتر داره. زاهد دمام داره، دهل داره، 20 تا بیشتر خیزرون داره، کلیای خوبی هم داره. وارد کپر شد و با کیسه آمد بیرون. مشتی کلیا در آورد و جلو جماعت گرفت. آنها با تعجب همدیگر را نگاه کردند. زاهد گفت خیلی خوبه، هیچ کی مثل من کلیای خوب نداره. هر کی بخوادم بهش میدم. 1000 دفعه بیشتر به این محمد احمدعلی دادم، به صالح و کدخدا دادم، به همه‌شون دادم. خیلی خوبه، یه ذره بردارین؟ و سر انگشتی کلیا برداشت و پشت لپش ریخت و سرش رو تکان تکان داد. یکی از آنها خم شد و کلیا را بو کرد و لبهایش رو ورچید. و سیاه گفت اینو نمیخوان، اینو دوست ندارن. زاهد گفت خیلی خوب، حالا که کلیا دوست ندارن خیزرون نشونشون میدم. رفت توی کپر و با چند خیزران بلند آمد بیرون. خیزرانها را جلو چشم جماعت گرفت و گفت اینا خیلی خوبن، هیچ جا پیدا نمیشه. 2 تاش مال مسقط، بقیه رو از هند برام آوردن. همش خوبه، خاصیت دارن. یکی از مردها اشاره کرد. سیاه مشتی پول داد به زاهد و خیزرانها رو گرفت و زد زیر بغل. زنها وارد کپر شدند و در حالی که با همدیگر حرف می‌زدند، دهل‌های کوچک و بزرگ زاهد را تماشا می‌کردند. زاهد گفت اینا همش مال منه. همه اینا مال خودمه. زاهد فقیره، سیاه، جنگلیه، اما این همه دهل داره. دلتون میخواد براتون بزنم؟ سیاه با زنها حرف زد. زنها خندیدن و با سر اشاره موافق کردند. زاهد دهل بزرگی را برداشت و از کپر آمد بیرون. همه دور او حلقه زدند. زاهد دهل را به شانه آویخت و گفت هی کدخدا، چی براشون بزنم؟ کدخدا گفت هر چی که دوست داری بزن. زاهد گفت یه چیز خوب میخوام بزنم. زکریا گفت تو تا شروع کنی اینا راهشون رو میکشن و میرن. زاهد گفت انشالله که نمیرن، میستن و گوش میدن و یه نظری هم به این سیاه فقیر میدن. حالا میخوام براشون یا الله بزنم. محمد حاجی مصطفی گفت یا الله خوب نیست، یه چیز دیگه بزن. زاهد گفت راست گفتی حاجی، بهتر من مولودی بزنم و شما هم بخونید. و دستایش را با آب دهان تر کرد و چوبهای دهل را توی مشتهایش گرفت. در حالی که سرش را چپ و راست میبرد بالا و پایین، میپرید، شروع به کوبیدن دهل کرد. در همین لحظه سر و صدای زیادی از پشت کپر شنیده شد. همه برگشتند و زنهای آبادی را دیدند که دایره زنان و رقص کنان از پشت برکه ایوب پیدا شده به طرف آنها می آمدند. نیمه های شب نزدیک کشتی رسیدند. دریا شلوغ بود و آنها عرق ریزان عامله را کشیده آورده بودند. چند چراغ کوچک روی عرشه روشن بود و هیچ صدایی از داخل کشتی به گوش نمی رسید. صالح گفت هی زکریا،
اگه یکی رو کشتی باشه چی؟ زکریا گفت خیال نمی کنم کسی باشه. عبدالجواد گفت تازه اگه هم باشه که ترس نداره. پسر کدخدا گفت چطور ترس نداره؟ زکریا گفت میگیم اومدیم تماشا، طوری هم نمیشه. عبدالجواد گفت دست خالی برگردیم؟ زکریا گفت بریم ببینیم چی میشه. و شروع کردم به بالا رفتن از پله ها. هیچ صدایی از داخل کشتی به گوش نمی رسید و آنها با احتیاط روی عرشه رسیدند. بوی غریبی شنیده می شد. مردها از کنار نرده گذشته وارد دالان باریکی شدند که 2 در فلزی داشت. زکریا ایستاد و گوش داد. بعد یکی از درها را باز کرد، سرش را برد تو و با دست به دیگران اشاره کرد. همه رفتن تو. اتاق بزرگی بود با گلمیخ‌های فلزی و 4 صندوق که در گوشه آخر اتاق روی هم چیده بودند. زکریا گفت زود باشین، عجله کنین. صالح یکی از صندوق‌ها را کول گرفت و از دالان گذشت و به طرف عرشه راه افتاد. نزدیک پله‌ها 3 مرد دیگر هر کدام با یک صندوق به او رسیدند. با احتیاط پله‌ها را پایین رفتند و صندوق‌ها را داخل عامله جا دادند. چند لحظه بعد دوباره به بالا برگشتند و از روی عرشه گذشتند و وارد دالان شدند. زکریا در دیگر را گرفت و کشید. در باز شد. اتاق خالی نبود. روی تخت کوتاهی سیاه لاغری نشسته بود و چپق می‌کشید. سیاه تا مردها را دید خندید و گفت این تو چیزی نیست. یه مشت طناب و چند قوطی حلبی اون گوشه است. خیال نمی‌کنم به دردتون بخوره. صالح که بغل دست زکریا ایستاده بود گفت به درد من یکی میخوره. من خیلی طناب لازم دارم. رفت تو و طناب‌ها را جمع کرد و زد زیر بغل. بعد از اتاق آمدن بیرون و از دالان گذشتند. روی عرشه که رسیدن 2 سیاه دیگر را دیدند که به نرده‌ها تکیه داده بودند. در گوشی با هم حرف می‌زدند و می‌خندیدند. کدخدا و محمد احمدعلی با یک پاتیل بزرگ وارد چادر آشپزخانه شدند. چند سیاه پای اجاق‌ها روی نیمکتی نشسته بودند و چپق می‌کشیدند. کدخدا گفت سلام علیکم، غذا حاضره؟ یکی از سیاه‌ها که پیشبند سفیدی بسته بود گفت خیال نکنم که حاضر باشه. کدخدا جلو رفت، در دیگ را برداشت و نگاه کرد و گفت حاضره، خیلی هم خوب حاضره. و بعد محمد احمدعلی اشاره کرد. محمد احمدعلی پاتیل را جلو برد و کدخدا کفگیر بزرگی را برداشت و مقدار زیادی غذا توی پاتیل ریخت و در دیگ را گذاشت و گفت عزت زیاد. سیاها گفتند خوش اومدین و خندیدند. کدخدا و محمد احمدعلی از چادر آشپزخانه بیرون آمدند و به چادر دیگر نزدیک شدند. محمد احمدعلی سرفه کرد و از کنار پرده سرش را برد تو. مرد قد بلندی روی تخت دراز کشیده بود و کتاب می‌خواند. محمد احمدعلی گفت سلام علیکم، اینجا چیز به درد بخوری گیر ما میاد؟ مرد سرش را تکان داد و خندید. محمد احمدعلی به کدخدا گفت این از اوناست که زبون ما سرش نمیشه. کدخدا و محمد احمدعلی وارد شدند و همه جا را نگاه کردند. بالای تخت و روی میز پای کوتاهی یک جعبه شیرینی گذاشته بودند. کدخدا جعبه را برداشت و به مرد گفت خدا حافظ. مرد دست تکان داد و آنها از چادر آمدند بیرون و به طرف چادر سوم رفتند. توی چادر هیچ کس نبود. مقدار زیادی اسباب اساسی عجیب و غریب روی هم چیده بودند. محمد احمدعلی گفت هی کدخدا، تو از این چیزا سر در میاری؟ کدخدا دور چادر گشت و گفت نه به خدا، هیچ سر در نمیارم. محمد احمدعلی گفت منم همینطور. خیال میکنی به چه درد میخورم؟ کدخدا گفت خدا عالمه، من که نمیفهمم. محمد احمدعلی پاتیل را گذاشت روی زمین و یکی از اسبابها را جلو کشید که میله بلندی بود با یک کاسه مانندی که وارونه به انتهای میله بسته بودند. محمد احمدعلی به کدخدا گفت خیال میکنی این به چه درد میخوره؟ کدخدا گفت نمیدونم، شاید یه چیز خیلی خوبیه، شایدم نیست. محمد احمدعلی گفت آره، منم خیال میکنم که یه چیز خوبی باشه، شاید بشه این تو آش خورد. کدخدا گفت این تو که نمیشه آش ریخت، میریزه پایین، مگه نه؟ محمد احمدعلی فکر کرد و بعد میله را طوری روی زمین خواباند که کاسه رو به بالا ایستاد و به کدخدا گفت خیال میکنم این کارو میکنن، یکی این میله رو میگیره و نگه میداره، دیگران هم جمع میشن و آش میخورن. کدخدا گفت احسن، تو خوب فهمیدی. محمد احمدعلی گفت من اینو دوست دارم، با خودم میبرم. بعد میله و پاتیل را برداشت. هر دو از چادر آمدن بیرون.
توی چادر چهارم 2 نفر از زنها کنار میزی نشسته بودن و قهوه میخوردن و یک سیاه روبروی آنها ایستاده بود. کدخدا وارد شد و گفت سلام علیکم، اینجا چیزی پیدا میشه که به درد ما بخوره؟ سیاه گفت چی مثلا؟ کدخدا گفت هر چی باشه، فرق نمیکنه، ظرف، لباس، خوراکی، سیگار، هر چی که خوب باشه لازمش داریم. سیاه با زنها حرف زد. زنها خندیدن. سیاه به کدخدا گفت ما نمیدونیم شما چی میخواین که بهتون بدیم. کدخدا داخل چادر را ورانداز کرد. چند قدم جلوتر یک لنگ کفش راحتی افتاده بود. کدخدا خم شد و لنگ کفش رو برداشت و گفت این خوبه، من اینو میخوام، عزتت زیاد. زنها خندیدن. کدخدا و محمد احمدعلی به طرف چادر پنجم راه افتادند. غذا را که خوردن از سر پاتیل‌ها بلند شدند و با زحمت خود را به زیر سایبان مسجد کشیدند و دراز به دراز کنار هم افتادند. محمد حاجی مصطفی گفت من دیگه نفسم در نمیاد. کدخدا گفت من که دارم میترکم، نمیتونم دست به شکمم بزنم. زکریا گفت من همه جام پر شده، همه جام پر غذا شده، شکمم، سینم، دستام، پاهام، کلم، همه جام پر غذاست. زاهد که مینالید و غلط میزد گفت من تا 1000 سال دیگم نخورم گرسنم نمیشه. محمد احمدعلی گفت من یه جور دیگه شدم، هیچکی نمیتونه منو بلند کنه، اگه بلندم کنن تالاپی میافتم زمین. صالح گفت ببینین عبدالجواد چی شده، انگار بادش کردن. عبدالجواد گفت از خودت خبر نداری، عین گاو مرده میمونی. زکریا گفت همه اینطوری شدیم، از بس خوردیم که همه چاق شدیم، گنده شدیم، گرد شدیم. کدخدا گفت خونه منم عین خودم شده، همه جا پره، اونقدر چیز جمع شده که خدا میدونه. محمد حاجی مصطفی گفت من چیزایی گیرم اومده که اصلا نمیدونم چیکار کنم. زکریا گفت خونه همه همینطوره، حالا بهتره فکر خودمون باشیم. کدخدا گفت میگی چیکار کنیم؟ صالح گفت بهتره تکون نخوریم و همینجوری بمونیم ببینیم چی پیش میاد. عبدالجواد گفت راست میگه، بلند شدن خطرناکه، تازه کی میتونه بلند شه؟ زکریا گفت از بس چربی به خوردمون دادن که اینجوری شدیم. محمد احمدعلی گفت پس چرا خداشون مثل ما نشدن؟ زاهد گفت این دیگه کار خداست. زکریا گفت نه زاهد، کار خدا نیست، خداشون که به اندازه ما نمیخورن. میخورن؟ محمد حاجی مصطفی گفت خیال میکنم اگه یه مدت اینجوری پیش بره هممون یه شکل دیگه بشیم. صالح گفت چه جوری؟ محمد حاجی مصطفی گفت از ریخت آدمیزاد درآییم. کدخدا گفت آخ که دارم میمیرم. زکریا گفت وای که دارم خفه میشم. زاهد گفت کاش میتونستم یه جوری خودمو خالی کنم. عبدالجواد گفت آره کاش چند تا سوراخ تو بدنم بود که یه مقدارش میریخت بیرون و راحت میشدم. و دست جمعی شروع به ناله کردن. چند لحظه بعد زنها از کوچه روبرو پیدا شدن. همه آنها تغییر شکل داده، چاق شده، گرد شده، باد کرده بودند و به کندی روی زمین میغلطیدند و به جلو میخزیدند. همه آنها قاشق‌های چوبی بزرگی به دست داشتند. مدتی طول کشید که دور پاتیل‌ها جمع شدند و بعد ناله کنان قاشق‌ها را پر می‌کردند و توی حلقشان خالی می‌کردند. زن کدخدا گفت یا امام زمان خودت کمک کن، دیگه جا ندارم. و زن محمد حاجی مصطفی گفت کاش شکم دیگه داشتم، کاش 2 شکم دیگه داشتم. زن زکریا گفت حالا که چاره نیست بهتره ناله نکنیم و بخوریم. زن صالح گفت راست میگه، بخوریم. چند دقیقه که گذشت زنها قاشق‌ها را رها کردند و پای پاتیل‌ها دراز کشیدند و شروع به ناله کردند. زن صالح با صدای بلند داد زد هی صالح، چه خاکی به سر بریزم، دارم میترکم. صالح از زیر سایبان جواب داد پاهاتو جمع کن و آروم نفس بکش. زن صالح گفت مگه میشه، مگه میتونم پاهامو جمع کنم، همه جام پر شده، دستام، پاهام، کلم، سینم، همه جام پر غذا شده، مگه میتونم نفس بکشم؟ دمدمه های غروب چند سیاه با پاتیل های پر غذا وارد میدانچه شدند. جماعت همچنان با شکم های برآمده روی زمین افتاده بودند. یکی از سیاه ها داد زد هی چه خبرتونه؟ بلند شین، وقت شامه. سیاه دوم گفت
غذای امشب یه چیز دیگه است ها. سیاه سوم گفت امشب از هر شب دیگه چربتر و خوشمزه تره. پاشین، یالا پاشین. محمد احمدعلی از زیر سایبان گفت هیچکی نمیتونه تکون بخوره و بلند شه. سیاه دوم گفت هر جوری شده باید بلند بشین، غذا سرد میشه و مزه میفته. کدخدا گفت یه دقیقه مهلت بدین، من دارم میترکم. محمد حاجی مصطفی گفت رحم کنین، انصاف داشته باشین. سیاه گفت محاله، اینا برای شما پختیم، نمیتونیم که دور بریزیم. سیاه سوم گفت نعمت خدا رو که نمیشه حروم کرد. صالح گفت نترسین، مطمئن باشین همه رو میخوریم، نمیذاریم نفله بشه. عبدالجواد گفت این غذای لامصب شما عین آهک به دل روده میچسبه و دفع نمیشه آخه. سیاه دوم گفت از بس که خوبه، از بس که مقویه. کدخدا گفت هممون باد کردیم. عبدالجواد گفت من دارم یه نهنگ میشم. محمد احمدعلی گفت من از یه گاو گنده تر شدم. محمد حاجی مصطفی گفت 4 تا اسب نمیتونه منو بکشه و ببره. و زنها با التماس ناله کردن رحم کنین، رحم کنین. سیاه سوم گفت همه اینا درست، شما راست میگین، اما شامو چیکار کنیم ها؟ زن صالح گفت میخوریم، 1 ساعت دیگه همه رو میخوریم. سیاه اول گفت خاطر جمع. زکریا گفت خاطر جمع، خاطر جمع. سیاه سوم گفت یه وقت کلک نزنی. زکریا گفت چه کلکی؟ خوردن نخوردن که کلک نداره. سیاه ها پاتیل های پر را کنار پاتیل های خالی چیدند و از میدانچه بیرون رفتند. چند روز بعد دمدمه های صبح جماعت در حالی که دست به دست هم داده هوای همدیگر را داشتند به طرف اردوی غریبه ها راه افتادند. همه نفس نفس می زدند و از شدت چاقی نمی توانستند قدم های بلند بردارند. نزدیک خانه سالم احمد که رسیدند محمد احمدعلی با صدای بلند گفت هی زکریا، هی کدخدا، نگاه کنی؟ همه برگشتند. اردو ور چیده شده بود و نشانه‌ای از غریبه ها در ساحل پیدا نبود. محمد حاجی مصطفی گفت چطور شده؟ زکریا گفت انگار رفتن. همه برگشتند و دریا را نگاه کردند که خالی بود و اثری از کشتی و عامله ها دیده نمیشد. کدخدا گفت کجا رفتن؟ صالح گفت معلوم نیست. عبدالجواد گفت خیال نکنم که برای همیشه رفته باشن، انشالله که بر میگردن. محمد احمدعلی گفت اگه بر نگردن چی کار کنیم؟ کدخدا گفت من نمیدونم. زکریا گفت اگه بر نگردن که وای به حالمون. زاهد گفت وای به حال من از همه بیچاره ترم. شماها میتونین برین دریا و ماهی بکشین، ولی من چه کار میتونم بکنم؟ صالح گفت من که دریا نمیرم. عبدالجواد گفت منم همینطور، من دیگه ماهی کشی بدم میاد. محمد احمدعلی گفت من عادت کردم که همیشه چیزای خوب بخورم. کدخدا گفت من همین حالاش گرسنه‌ام شده. زکریا گفت من یه غذای خوب میخوام، یه غذا که خیلی چرب باشه. محمد احمدعلی گفت من از همه‌شون میخوام، من دیگه شوربا دوست ندارم. کدخدا گفت حالا که هیچ کدوم از اینا نیست چیکار کنیم؟ محمد حاجی مصطفی گفت بریم لب دریا منتظر بشیم، شاید برگردن. و آنها در حالی که هیکل چاق خود را به زحمت جلو می‌کشیدند به طرف ساحل راه افتادند. دریا جمع شده از آبادی فاصله گرفته بود و به باتلاق میمانست که در حال خشکیدن است. نور آفتاب اول صبح رنگ اکریلی غلیظی روی افق داشت و قایق غریبه‌ای با یک بادبان سیاه روی آبها سرگردان بود و نمی‌دانست در کدام جهت برود. وقتی زکریا از انباری خانه محمد حاجی مصطفی بیرون آمد، چراغ‌ها خاموش شده، همه خواب رفته بودند. زکریا که کیسه سنگینی را به دوش می‌کشید و دور و برش را نگاه می‌کرد، پاورچین از حیاط گذشت و وارد کوچه شد. هوا جور غریبی روشن بود و ماه درشت با شعله‌های بنفش و ارغوانی بالای برکه ایوب مشتعل بود. زکریا از میدانچه رد شد و به در خانه خود رسید. آبادی در خواب سنگینی بود و تاریکی غلیظی خانه‌ها را پوشانده بود. زکریا در را هل داد و به طرف انباری آخر حیاط رفت
و کیسه را پشت در گذاشت و به اتاق برگشت. زکریا تازه دراز کشیده بود که همهمه غریبی از بیرون شنید. بلند شد و با دشنه‌ای خود را به حیاط رساند. در انباری باز و صدای تقلای کسی از درون تاریکی به گوش می رسید. زکریا جلوتر رفت. یک مرتبه صالح با توبره سنگینی از انباری آمد بیرون. زکریا گفت وایسا ببینم صالح قمزاری، اومدی اینجا چی کار کنی؟ صالح گفت هیچی، داشتم اینجا رد می شدم. زکریا گفت از تو انباری من؟ صالح گفت آره، همینجوری میرفتم بالا، گفتم سریم به اینجا بزنم. زکریا پرسید اینا چیه که جمع کردی؟ صالح گفت هیچی، یه مش خرت و پرت و آتشخال. زکریا دشنه را بالا برد و گفت همین الانه شکمتو سفره میکنم تا دیگه دست به خرت و پرتای من نزنی. صالح قمزاری چند قدم عقب‌تر رفت و یک مرتبه کیسه را پرت کرد طرف زکریا و پا به فرار گذاشت و زکریا در حالی که نعره میکشید به دنبال او از خانه آمد بیرون. به صدای فریاد زکریا کدخدا بیدار شد و رفت توی تنشوری که لنگوته‌اش را بردارد. ناگهان عبدالجواد را دید که گوشه‌ای نشسته مشغول خوردن است. کدخدا گفت ای عبدالجواد، تو خونه من چی کار میکنی؟ عبدالجواد گفت هیچی، گشنم بود گفتم بیام اینجا یه چیزی بخورم. کدخدا گفت بیا اینجا یه چیزی بخوری؟ مگه اینجا خونه توست؟ مگه اینا مال توست که میخوری؟ و یک مرتبه به طرف عبدالجواد حمله کرد. عبدالجواد از زیر پنجه‌های کدخدا فرار کرد و آمد توی کوچه و کدخدا با نعره پشت سر او آمد بیرون. بیرون همه به هم ریخته بودند، نعره میکشیدند، فحش میدادند. زنها رفته بودند پشت بامها و سنگ میپراندند. زکریا دشنه به دست دور خانه‌اش میدوید و فریادهای بلند میکشید. هر کی بیاد این طرف شکمشو پاره میکنم، شکمشو پاره میکنم. و محمد حاجی مصطفی که آمده بود زیر سایبان مسجد با فریاد جواب داد هی زکریا، انباری من خالی شده، من میدونم این کاری کیه، صالح بهم گفته، بذار آفتاب بزنه اون وقت حسابتو میرسم. و پسر کدخدا در حالی که تبر کهنه‌ای به دست داشت از حاشیه دیوارها پاورچین به طرف محمد حاجی مصطفی نزدیک میشد. شب تیر و دیرپایی بود و ماه بالای برکه ایوب سوخته و تمام شده بود. پایان کتاب ترس و لرز. audiobook.com